نام کتاب میم نابغه نگونبخت. نویسنده باران خاموشی. نشر آوای بوف، دانمارک. سال انتشار 2020. ویرایش و بازبینی قاسم قرداغی. راوی نسیم. تاریخ اجرا مهر ماه 1400. تعداد صفحات 135 صفحه. موضوع رمان ممنوعه. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقای فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام بستر خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمامی فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید، در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. avayaboof.com بخش 1. مسئولیت در رویا شروع می شود. هاروکی موراکامی. کافکا در کرانه. دو مانع بزرگ در راه شناخت مسائل و مشکلات زندگی وجود دارد. یکی شرم است که حجابی در برابر هوش و ذکاوت ایجاد می کند و دیگری ترس است که با پیشبینی مخاطرات مانع اقدام می گردد. دیوانگی با استادی کامل این دو مانع را از میان بر می دارد. اراسموس در ستایش دیوانگی. نبوغ آقای میم از همان دوره جنینی مشخص شد. اولین کسی که نبوغ او را دریافت مادرش بود. سر شبی تابستانی بود. هوا خفه و گرم. زیر پشه‌بند پشت بام زن هیجان زده به سمت شوهرش که تا حد ممکن به گوشه پشه‌بند خزیده بود چرخید. شانه پرموی او را که از زیر رکابیش بیرون زده بود تکان داد و به مرد که ناراحت با چشمان پرخواب برگشته و بدون هیچ حرفی پرسان او را نگریسته بود زمزمه کنان و البته هیجان زده گفت: میدونی عباس آقا، فکر میکنم بچه‌مون نابغه است. شوهر گیج و مست خواب بی هیچ حرفی او را از لای چشمان نیمه بسته همچنان نگریسته بود. زن دستی نوازش آمیز به شکم برآمده اش که سلس پایینی آن از زیر پیرهن ململ سفید با گلهای ریز صورتی بیرون زده بود کشید. با نگاهش رد دستش را تعقیب کرده و تکرار کرده بود: نابغه است، به حضرت ابوالفضل نابغه است. و وقتی بالاخره شوهر کم حوصله یک کلمه گفته بود: زن که پس از 15 سال و 6 ماه و 2 روز زندگی کردن با مردش میدانست که منظور شوهرش از این واژه 3 حرفی خشک و کوتاه به این معنی است که: عزیزم چرا فکر میکنی بچه‌مون نابغه است؟ یا گلم چطوری فهمیدی؟ یا چیزی شبیه این. گفته بود: برای اینکه هیچ کاری نمیکنه، ساکت مثل فیلسوفا فقط دور خودش چرخ میخوره و آه میکشه، نه لگدی، نه دست و پا زدنی. و شوهر خمیازه کشیده و حرفش را قطع کرده بود: خب بچه آزمایشگاهی بهتر از این در نمیاد دیگه، میخوای برات بابا کرم برقصه؟ و در حالی که نیمخیز میشد تا از کاسه خاکشیر نبات ایاس بالای سرش قلوبی بنوشد و پشتبندش سیگاری روشن کند، با طعنه افزوده بود: همچین گفتی نابغه که فکر کردم کتاب صدمنی اون تو نوشته داده بیرون. پوکی محکم به سیگارش زده و دودش را از لای توری پشه‌بند بیرون فرستاده بود. تازه گیرم نابغه، چیش به من میرسه غیر قسط آزمایشگاه. زن لب ورچیده و خودش را آنورتر کشیده بود تا بوی سیگار وادار به اوق زدنش نکند.
و در حالی که همچنان سر پسرش را از روی پوست قاچ خورده شکمش نوازش می‌کرد، چشم به آسمان پرستاره دوخت. ستاره هایی که لابد قرار بود پسر نابغه گلش کشف کند، بر آنها فرود آید. کسی چه می‌داند؟ شاید یکی از آنها را به اسم او نامگذاری کند و حتی او را به دیدن ستاره‌اش ببرد. هر کاری از این پسر ساکت و آرام که او تنها ضربان قلبش و آهای گاه به گاه و عمیق فلسفیش را از جداری شکمش میشنید برمی آمد. پسر؟ از کجا میدانست پسر است؟ همسایه ها می گفتند. حالا نظر و نیازها، گریه و زاریها، اشکهایش بر معجر این امامزاده و آن پیر به کنار، خودش خواب پسر دیده بود. پسری که بعد از ناامید شدن از 1000 جادو و جنبل و درمان خانگی، توصیه خاله و خانباجی، تحمل قرولند مادر شوهر و خواهر شوهر، نظر و نیاز امامزاده عینعلی زینعلی و شابدالعظیم و حتی سفر مشهد پابوس امام رضا، بالاخره با اخذ وامی از اداره شوهر در آزمایشگاه رویان مهر تخمه‌اش را در شکمش نشانده بودند. بخش 2. جنون تجربه است در زمینه زبان، تجربه‌ای که در آن انسان با حقیقت اخلاقی خود با قواعد مناسب با سرشت و حقیقت خود روبرو می شود. میشل فوکو. تاریخ جنون. و تو ای خواننده، ای خانمی که روی تخت دراز کشیده و صفحه اول این کتاب را باز کرده ای تا شروع به خواندن کنی. نه، این کتاب تو نیست. از شکم برآمده‌ات معلوم است که بارداری، درست مثل مادر قهرمان قصه ما، مادر نابغه که هنوز نامی جز مادر ندارد و قرار نیست هم نامی داشته باشد، چه نامی بهتر از مادر. اما تو ای خواننده محترم، حتی شکل و قیافه او را هم نمیدانی. قصه هنوز به آنجا نرسیده که تو بدانی این زن، این مادر قهرمان قصه به بالا بلند است یا کوتاه، زیباست یا قیافه‌ای معمولی دارد. تنها میدانی زنی است با جنینی تپنده در شکم و این به تو مجال میدهد که او را به شکل خود بسازی یا هر شکل آرمانی که در نظر داری. فعلا او تنها یک مادر است، آن هم هنوز قطعی نیست. بهتر است بگویم زنی است باردار، متحیر از اعجاز طبیعت، درست مثل خودت. و طبعا تو از این تصادف محض خوشحال و گیجی. 3 روز پیش بود، سر صبح، که شوهر دست و پاچلفتی و عاشقت کیف و ظرف غذایش را برداشته و گفته بود: اصلم، چیزی میخوای بگو، سر راه برگشتن از اداره بگیرم. و تو میخواستی داد بزنی، با تمام وجودت داد بزنی: 3 کارتیه، احمق جون، معلومه چی میخوام، پرسیدن نداره که. یا حداقل یه انگشتر با برلیان درشت، علنگو پیچ و رینگی، خلاصه یه تیکه طلا، هر چی باشه ولی سنگین. بچه نخستتان است شما هم، میدانم، ولی به زور جلوی خودت را گرفتی، حرفت را برگرداندی. چند تا کتاب روانشناسی و تربیت بچه برام بگیر، حالا که بیکارم وقت خوبیه برا خوندن. و بعد اضافه کرده بودی چند تا CD موسیقی هم بگیر، لایت باشه. شوگو خانم میگه برا بچه خیلی خوبه موسیقی گوش بده، درک اومد کم گریه میکنه. شوهرت خم شده و لبهایش را بر موهای کنار شقیقه‌ات نزدیک کرده بود، موهایی که از فرط تب و عرق شبانه به گیجگاهت چسبیده بودند. سری با دماغ به هم کشیده خودش را عقب کشیده و گفته بود: حتما عزیزم، باشه گلم. و توی آسانسور همچنان که از بوی عرق مشمئز کننده تنت در هم بود خود را شماتت کرده بود. بوی مادریست دیگه لابد، احمق، مبادا متوجه شده باشه. او همیشه تو را در بهترین حالت دیده بود، آرایش کرده، شانل به زیر گلو و نرم بناگوش زده. آخر هنوز 1 سال هم نشده است که ازدواج کرده اید. میخد همین که در شکم داری هنوز کوبیده نشده، پیازت کونه نکرده، دست زیاد است. شوهر خوشگل داشتن نمیگذارد آدم آب خوش از گلویش پایین برود، مخصوصاً وقتی که بچه مایه‌دار هم باشد. و این همکارهای خانمش نمیدونی خواهر چه قرتی هایی هستند. و شوهرت، خانم محترم، آن روز در حالی که هنوز بوی تند تنت در دماغش مانده بود، شاید برای اولین بار
نگاهش را بلند کرده بود. از عطر تلخ و مطبوعی که در دماغش پیچیده بود مست شده بود. با نگاهش تاب مطبوع و آهنگین باسن خانم منشی را تعقیب کرده بود. خانم منشی که در مانتو کوتاه و چسب کازیه را جلویش گذاشته و بی حرفی دور شده بود. مشتاق و اندکی هیجان زده در حالی که آب دهانش را قورت می‌داد، خرامیدن او را تا پشت میز کارش تعقیب کرده بود. اما تقریباً بلا فاصله و شرمگین از خیالات واهی سرش را بر پرونده جلوی میزش خم کرده بود. خودش را لعنت کرده بود. او نمیخواست با جای پدر هوسباز و عیاشش بگذارد. او زیر دست مادرش بزرگ شده بود. گل سرسبد و دلبندش بوده و هست. میخواست و میخواهد تو را خوشبخت کند. حالا گیرم کمی دروغ هم پیش از ازدواج به تو گفته باشد. دروغ که نه، کمی حقیقت را نگفته. پدرش حاج عزت الله که مادر او را عزیز و همکاران حاج عزت و دوستان همپیاله عزت خالی مینامندش تقریباً هست و نیست. حضورش همچنان با شکوه و محسوس است. با سبیل جوگندمی تاب داده، با ربط و شامر با شکوه قرمزش، با کرواتی که همیشه و همواره حتی وقتی لباس راحتی بر تن کرده به گردن دارد، با عطر مطبوع توتون پیپ گران قیمتش وقتی که تو را برای بوسیدن در آغوش میگیرد و همچنان که گونه بر گونه‌ات میساید حس می‌کنی که کمی بیشتر از حد معمول تو را در آغوشش فشار می‌دهد، اما فی الواقع او نقشی چندان در حیات اقتصادی خانواده ایفا نمی‌کند. شیئی دکوری است، چون گلدان بزرگ چینی کنار کتابخانه چوبی یا حتی خود کتاب‌ها و کتابخانه. در واقع چندین سال پیش از آن که حتی تو پای به این خانواده به ظاهر شاد و خوشبخت و مرفه بگذاری، هست و نیست خانواده را پای جلسات دوستانه پوکر به باد داده. اگر نبود همت و زرنگی مامان که شبی در حالت سرخوشی نوعی مستی ناشی از برد کمایه و کوتاه مدت قمار به زور قول گرفته بود خانه ولنجک را به نام خودش سند بزند، شاید همین عمارت قدیمی را هم از کف داده بود. خانه‌ای که وقتی برای اولین بار به آن پای می نهادی از وفور اشیای دکوریش به حیرت می افتادی. ولی خانم خواننده، باور کن او می‌خواهد تو را خوشبخت‌ترین زن دنیا کند، چون مادرش را دوست دارد و پا به پای مادرش در الواتی‌ها و بدمستی‌های پدر گریه کرده. دلیلش هم همین که یک کار پاره وقت دیگر به عنوان حسابرسی شرکت تا برداشته که تو نمی‌دانی و حتی پول بنزین ماشین را هم از مسافرکشی در مسیر کارش در می‌آورد. با این وصف سفارش صبح تو یادش مانده بود. بله، یادش بود. بی ضربه در زدن کنار دستش این بود که تا جا پارکی روبروی کتاب فروشی سر راه دید کنار کشید. دوان وارد شد و چند کتاب در مورد تربیت کودک از قفسه مخصوص روانشناسی کودک برداشت. پرورش کودک از بی بسم الله تا تای تمت. آنچه درباره نفخ نوزاد باید بدانیم. چگونه کودک خود را تربیت کنیم. میبینی؟ همه این کتاب‌ها که کنار دراورت بوی نوی میدهد و بعضی هاشان هنوز سلوفان دورش هم باز نشده؟ بله، همه اینها را گرفته. حالا گیرم که حواسش نبوده و این کتاب را، همین کتاب که به صفحه 3 رسیده ای را هم اشتباهاً از قفسه رمان‌ها برداشته. خب عجله داشته، پارک ممنوع کرده، ترس جریمه و پلیس و تازه کدام پدری در آرزوی داشتن کودک نابغه نیست؟ او چه می‌دانسته که این کتابی در مورد پرورش ذهن نوزاد و راه‌های نابغه کردن او نیست، بلکه کتاب قصه‌ای است مثل صدها کتاب قصه دیگر از نویسنده‌ای ناشناس و گمنام. از کجا با آن عجله میبایست این را بفهمد؟ خب، اما حالا تو که فهمیده‌ای، دریافته‌ای که این کتاب نه در مورد نحوه کشف و پرورش نبوغ نوزاد است، نه حتی درباره روش پوشک کردن صحیح صحبت می‌کند. درباره شیوه آروغ گرفتن بعد شیر جزئیات را نمی‌گوید. به دنبال طرح نقش اسباب بازی لوگو و عروسک باربی در پرورش ذهن کودک نیست. خب، معطل چی هستی؟ دورش بیانداز دیگر. همان اول گفتم این کتاب تو نیست. برو سراغ کتاب‌های دیگر کنار پاتختیت. فکر می‌کنی این شگرد نویسنده است؟ نه. نویسنده مدرن هم نسخه برابر اصل نویسنده‌های قدیمی است. علایقی همچون نخستین نویسنده رمان مدرن، سروانتس و حتی جادوگران قصه‌گوی کهن دارد.
همه‌شان خواب خواننده و شنونده بیشتر و بهتر را می‌بینند. سیری ناپذیرند. حتی اگر هیچ وسوسه زمینی نداشته باشند، وارسته باشند، سالک دنیا و بی‌اعتنای به آن باشند، ولی باز هم یک تمنا دارند، چشم و گوش بیشتر و بازتر. به هر حال چه می‌شود کرد؟ کاریست شده. شوهر تو این کتاب را خریده، پول آن را هم داده و برخلاف آنچه تو فکر می‌کنی، برای هر تومانش باید کلی منت رئیس را بکشد تا اضافه کارش کم نشود. یا دوستان پدرش در شرکت تا که کار حسابرسی دفاتر شرکتشان را به او سپردند. دوستانی که به خاطر باقلاپلوهای با گوشت بره‌ای که در خانه‌شان خورده اند، او را برای کار حسابرسی، تنظیم دفتر فروش سوری، خلاصه کارهایی که آدم باید هم به آشنا بدهد چون کمی خاکستری است، استخدام کردند. وقتی با سفارش و دستخط پدر برای کار پاره وقت به آنها رجوع کرده است، در مبل چرمیشان فرو رفته و نامه را دست به دست چرخاندند. بین خودشان به آهستگی پچ پچ کردند، در حالی که او، شوهر تو، ایستاده دم در، انگشت دستها در هم به احترام و امیدوار انتظار می کشد. پشت سرش گفتند: چه بهتر از پسر حاج عزت، همپالگی سابق خودمون. گیره هم حالا چند صباحی دستش کج نشسته. بوز آورده، آن هم تقصیر خودشه. هرس کورش کرده بود. ولی خب، مزه باقلاپلو با گوشت بره، دنده کباب‌هایی که تا سر میز آورده میشد بخار اشتها انگیز ازش بلند میشد، هنوز بیخ دندانمان است. و دسر بعد شام و از همه مهمتر، ران سفید و خوشتراش کدبانوی منزل که در دامن مشکی تنگ اندکی بالا رفته تا بیخ ران و سفیدی هوس‌انگیز سینه‌هایش وقتی که برای تعارف تهدیگ جلویشان خم می‌شد. و دوست دیگر کمی تمسخرآمیز اما امیدوار دست به موهای کم پشتش کشیده و اضافه کرده بود: راستی چرا سابق؟ الان وقت خوبی است، وقت قلاب انداختن. هنوز 1-2 سال بیشتر از آن دوره‌های قمار و شام نگذشته. زنش هم به چشم خواهری بر رویش خوب است. شاید بشود چکشی زد. خدا را چه دیدی؟ من میگم کار را به پسره بدیم. به هر حال ضرری نداره. به نظر حسابدار قابلی هم میاد. تازه مؤدب هم هست. و اینطوری است که با منت دفاتر را به دست شوهر معذب و عرقریزانت، پسر همبزم سابقشان میدهند و 1001 سفارش که مواظب باشد و دست بجنباند. پایان سال مالی نزدیک است و شوهر تو، پسر خجول گوگول مگولیت، قول میدهد. دفاتر را به پهلویش میچسباند، عقب میرود و تشکر میکند. خب، شوهر تو با چنین وضعی پول این کتاب را داده، پس هم که نمیگیرند. همان بالای سر صندوقدار درشت زده، کالای فرهنگی پس گرفته نمی شود. خودش هم که از زور خستگی نای کتاب خواندن ندارد. می بینی مرا در چه وضعیتی قرار داده ای خانم خواننده؟ با یک هوس بیجا که مثلا خودت را بی تفاوت به طلا جلوه دهی، مثلا با شعور و روشن فکر باشی؟ هرچه باشد من وجدان که دارم، نویسنده هستم که باشم، پس مجبورم به خاطر راحتی وجدان خودم هم که شده یک درس روانشناسی به اندازه پولی که شوهرت برای خرید این کتاب اشتباهی پرداخت کرده به تو بدهم. به تو ای خانم محترم که با زرنگیت، همان که در جمع‌های خودمانی سیاست زنانه مینامید، به جای کارتیه هوس مطالعه کتاب نوزاد کرده ای. بله، این پند را بخوان و بعد کتاب را ببند و دورش بیانداز. پند هم این است: نابغه هم مثل دانه، مثل بذر میماند. هر چقدر هم خوب، با ژن‌های عالی، اصلاح شده، ضد عفونی شده و با گواهینامه تضمین کیفی محصول باشد، نیاز به زمان و مکان مناسب دارد تا به بار بنشیند و محصول خوبی بدهد. بله خانم خواننده. و شما بقیه خواننده‌های عزیزی که در هر کتابی نخست به دنبال نکته اخلاقی آن هستید، پند این کتاب همین است. همین بود، تمام شد. کتاب را ببندید. وقتتان را هدر ندهید. به تلگرام و وایبر و فیسبوکتان سر بزنید. پست اینستاگرامتان را بروز کنید. نگران تعداد لایک ها باشید. بقیه این کتاب صرفاً 2 بار تأکید کردم. برای بار 3 هم میکنم. صرفاً دوز و کلک هایی است که نویسنده سوار کرده تا در شما حس تعلیق و اینکه بعدش چه خواهد شد را به وجود آورد. آن را حفظ کند و تا آخر کتاب، تا صفحه پایان، شما را به دنبال خود بکشاند. بخش 3.
کاش خدا نشانه ای شفاف به من نشان میداد. مثلا حسابی پرپول در یک بانک سوئیسی. وودی آلن. دفاع از دیوانگی. آمدنش به این دنیا در بدترین زمان ممکن صورت گرفت. اوج جنگ شهرها سال 66. پدرش جرأت نداشت بگوید که این چه وقت درد گرفتنت بود؟ هنوز که با حساب خودت 34-5 روزی مانده است. جای غر زدن نبود. تازه کی گوش میداد. بیمارستان قلقله بود. آمبولانس ها آژیر می کشیدند و مجروح دست و پا شکسته و خاکالود می آوردند. مبهوت مردمی را که در همان نزدیکی در ساختمان چند طبقه‌ای بمب خورده بود دم در اورژانس پیاده می کردند. به زحمت از آژانس با کمک زن همسایه پیاده شد. کیسه آبش گویا پاره شده بود. پدر بعد از دادن کرایه با عجله ماشین را دور زد و زیر بازوی دیگرش را گرفت. در آن هیاهو که خر صاحبش را نمی شناخت، خدایی بود که دکتر زایمانی بود که به بهانه ای از بیمارستان به بخش اورژانس آمده بود و داشت با تلفن دیواری حرف می زد. داد می کشید تا صدایش به آن طرف خط برسد. پرستار پرونده به دست که آنها را به بخش زایمان می برد، خوشحال به زن گفت: عجب شانسی دارین، دکتر تنها دکتر زنان و زایمان بیمارستانند. نیم ساعت پیش گفتن برای کاری دارن میرن بیرون بیمارستان. و مرد دوید سمت دکتر که همچنان در گوشی حرف میزد. کودک نابغه از همان ابتدا خوش شانس بود. دکتر به زحمت بیرونش کشید. سرش نسبت به جثه‌اش بسیار بزرگتر بود و موهای قرمزش علی‌رغم زودرس بودنش انبوه. تمایلی به آمدن به جهان ناشناخته جدید نداشت. آنجا که بود در فضایی سایه روشن بهترین مکان برای تعمق در فلسفه هستی بود. در سازوکار آفرینش این جهان مادی و شناور در بخار متافیزیکی. عادتی که بعدها نیز در سرتاسر دوره حیاتش جز لحظاتی گذرا از آن دست نکشید. همواره در جستجوی مکانهای دنج بود. گوشه های نیمه تاریک و ساکت تا جنباتمه بزند نگاه مات و بی هدفش را به نقطه ای نامعلوم بفرستد و فکر کند. گاه به گاه با پشت ناخن انگشت سبابه دست چپش لبه پایینی پلکش را بخاراند و دستش در حین پایین آمدن پشه‌ای نامرئی جانوری موهوم را از خود بتاراند. دکتر بی‌حواس بند ناف ضخیم و خونی را که چون طناب دار گلوی نوزاد پیچیده شده بود باز کرد. قیچیش زد. بی آنکه توجه کند که در چند ثانیه گذشته نوزاد ساکت مانده و تنها با نگاهی خیره به او می‌نگرد. آن جسم گرم تپنده و خونین را چون لاشه چکی برگشتی به آغوش پرستار سیاه چرده کنارش انداخت. و این پرستار بود که متوجه سکوتش شده بود. بی آنکه نگاه تیزش را ببیند، انگشت زمخت نشانه اش را به حلق نوزاد فرو کرد و از انتهای کامش تکه‌ای چسبناک و قهوه‌ای وعفن چون آدامس روزها جویده شده را بیرون کشید و با پشت دست دیگرش به کپلهای قرمز نوزاد ضربه زد. نابغه از ضربه خشن پرستار جا خورد. افکارش را که از چند ساعت پیش مشغول حل سومین معادله فوریه با روشی میان بر بود رها کرد و باقی مانده قیگرم و خاکستری رنگ معده‌اش را به سمت صورت پرستار نشانه رفت. پرستار کارکشته در آخرین لحظه سرش را کج کرد و قیغلیز بر دامن روپوش سفید دکتر که با عجله در حال درآوردن دستکش‌هایش بود پاشیده شد. دکتر زیر لب غرید: زن قحب مادر به خطا. و معلوم نشد با نوزاد است یا با معمار که از صبح سمج شده و میگفت تا پولی نرسد ما بقیه میلگردهای ساختمان تخلیه نمی شود. روپوشش را با نفرت کند و در همان اتاق روی سینی جفتهای خونالود که مثل بره تودلی لخته بسته بودند انداخت و از اتاق خارج شد. نابغه در لابلای جیغ‌های مصلحتی که از ترس ضربه خوردن ناخوشایند بر کپلش و به منظور جلب اطمینان پرستار می‌کشید، لبخندی از روی رضایت زد و دکتر عصبانی و غرولند کنان را که با شتاب به سمت در چرخان رختکن می‌رفت با نگاه بدرقه کرد.
نابغه نخستین انتقامش را از ساکنان این جهان دون، این دنیای نابجا و نابهنگام برای او گرفته بود. بخش 4. به همت کشتی تن را شکستم تا چه پیش آید، در این دریای بی پایان نشستم تا چه پیش آید. ز بیتابی گره نگشود از کار سپند من، مربع در دل آتش نشستم تا چه پیش آید. به تنگ هوشیاری ساختن از من نمی آید، گهی دیوانه گاهی نیم مستم تا چه پیش آید. نرفت از پیش کاری چون به دست و پا زدن صایب، دو دست سعی را بر پشت بستم تا چه پیش آید. صایب تبریزی، غزل 3185. راستش قرار نبود او در این مکان و این زمان متولد شود. زمانی به غایت گیج در نیمه‌های انقلابی معنوی که با هدف پاکسازی دنیا از هرچه پلشتی و مبارزه با سلطه طاغوت‌های زمان آغاز شده و حالا به تدریج می‌رفت که به واپسین و خونین‌ترین انقلاب تاریخ بدل شود و مادی‌ترین جامعه دیده شده تا آن زمان را که تقریباً با پول هر چیزی را از خون آدمیزاد تا بهشت برین و حوری‌های طاق و جفت آن میشد خرید پای ریزی کند و مکانی گیج در کشوری جهان سومی که تقریباً تمام دستاوردهای بشری جامعه متمدن را به جز اسلحه و البته دستگاه‌ها و داروهای پزشکی که التیام بخش بواسیرهای خونریز سرانش بود به دیده تحقیر و تنفر مینگریست. ادعای مدیریت بر جهان داشت. سرسخت‌تر و بی‌پرواتر از همتا و رقیبان کمونیستش که دوران زوال را طی می‌کرد به پیش می‌تاخت و سنگرهای حماقت و وقاحت را بر زمینه‌ای از صداقت پایان ناپذیر پیروان پرشورش توامان فتح می‌کرد. دانشمندان و استادان را از پشت میزهای دانشگاه و لابراتورهای سرد و سفید آزمایشگاه به مزرعه فرستاده بود تا در کار درو به روستاییان ریشخند زده و بدگمان کمک کنند. روستاییانی که فرزندانشان هر کدام با اوورکوتی آلمانی و کلاشی به دست راهی شهرها و جذب کمیته‌های انقلاب شده بودند و خود تکیه زده بر دیوار کاهگلی میدان روستا رفته رفته عزت نفس سرکوب شده در زیر هزاران سال بردگی اربابها را کنار می نهادند و هنوز ناباورانه و محتاط اما امیدوار با پوزخندی بر لب رستگاری را در کثیفی هرچه بیشتر جامه و ریش انبوه و پلشتی زبان و رفتار می دیدند. در چنین زمانه گیج و غریبی تنها اتفاقی ناخواسته سبب شد که لکلک‌های خسته و عرقریز که از دور دست‌های شرق پرواز کنان او را به دندان گرفته و به سمت غرب می‌بردند، در نیمه راه با توانی با فرشتگان محاسب خواب‌آلود او را در اورژانس بیمارستان شهدا رها کرده و کودکی دیگر را از زهدان مادر بیرون کشیده و سبکبارتر ادامه مسیر دهند. آن اتفاق ناخواسته چیزی نبود جز تصادفی محض جهشی ژنتیکی در ژنوم 1366 که باعث ستبر شدن استخوان‌ها شده و در نتیجه گردن لکلک‌های نگونبخت قاصد را زیر بار سنگین خم کرده و نفسشان را به شماره انداخته بود. عاملی که سرنوشت نابغه میم را و جهان پیرامونی او را تا حدودی تغییر داد و سبب شد لکلک‌ها او را بارون میم هافمن 17 را با نوزادی نحیفتر و سبکتر عوض کنند و پروازشان را به سمت قصر بارون هافمن پدر لمیده بر تپه‌ای سرسبز در دل بهشت زمردین ایالت باویر آلمان با این کودک خوشبخت تصادفی ادامه دهند. داخل پرانتز همینجا باید تا یادم نرفته بگویم که ذات بی‌عیب کبریایی بعدها متوجه این تبانی و قصور در وظیفه شده و هم فرشتگان محاسب و هم لکلک‌های نوزادرسان را به مجازاتی در خور رساند، اما سرشت خداییش مانع از آن بود و هست که عواقب اشتباه را از جامعه انسانی نیز با اتخاذ تصمیمی مناسب و درخور پاک سازد. شاید اشراف او به قانون تغییرات پی در پی و ناآگاهی از نتایج آن تغییرات مانع این کار شد.
تغییراتی که چون انداختن سنگی در برکه باعث ایجاد و گسترش موجهای در هم رونده و حضلولی‌های منحنی پیچان می‌گشت و حتی با وقوف به ریاضیاتی پیشرفته در حد عرش کبریایی محاسبه و پیشبینی تمام نتایج محتمل را دشوار و ناممکن می‌گردانید. و این گونه بود که بارون میم هافمن که تا 16 نسل پشتش با شجره‌نامه و اسناد مثبتی مشخص و معین بود و میبایست در خاندانی اصیل بزرگ شود، به آقای میم تنها بدل گشت. به جای بالیدن در آغوش خانواده‌ای ثروتمند، در فقر بزرگ شد. به جای پدری فاضل که با تکیه بر ثروت ناشی از کشتزارهای بیکران ساخته شده، به جای جنگل‌های انبوه و کم حاصل فندق وحشی و کارخانه‌های رویده در حاشیه آن زمین‌ها، دلمشغولیاتی علمی داشت و مادری هنردوست که محفل بعد از ظهرهایش مأمن مشهورترین هنرمندان جامعه آلمان بود، به دامن خانواده‌ای افتاد که نانآور خانواده به زحمت و با پرداخت 5000 تومان رشوه به سمت آبدارچی اداره ثبت املاک رسیده بود. هرچند که بعدها و با گذراندن مشقتبار کلاس‌های شبانه و اخذ سیکل در اواخر عمر کاریش به عنوان پرتمطراق کارمند دونپایه بایگانی نائل آمده بود. از مادر بی سواد که جز ذهنی مالیخولیایی و خیال پرور همه چیزش را سر تشت رختشویی گذارده بود، چیزی نگویم بهتر است. میم نابغه نگونبخت. نویسنده باران خاموشی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. بخش 5. اگر زمانی دراز به اعماق نگاه کنی، آنگاه اعماق هم به درون تو نظر می اندازند. نیچه. طبیعی است که آنها پس از رهایی از گیجی وحشت‌آور بیمارستان بی‌نظم و حشرف و پرداخت هزینه‌های نچندان کم آن، به خانه که رسیدند، با دقتی بیشتر و وسواسی افزونتر به نوزاد قنداق پیچشان نگریستند. قنداقش را باز کردند و از سر تا پا به دقت بررسیش کردند. مادر عاشق بود و جثه درشت و موهای قرمز بچه را نشانه‌های محکمی بر الهامی که در پشت بام به او شده می‌دید و او را به این نتیجه قطعی تر رسانده بود که لابد اینها نیز از علایم همان نبوغ موعودند. پدر اما مادی‌تر و شکاک به نوزاد می‌نگریست. درشتی جثه وایکینگی نوزاد با دماغ عقابیش آنقدر تعجبش را بر نمی انگیخت تا موهای نارنجی هویجیش. تا جایی که به یاد می آورد، در خانواده منفرد و پراکندگشان چنین رنگ مویی سابقه نداشت. مشکوکانه و زیرچشمی به زنش می نگریست که چون عاشقی گیج بر روی نوزاد خم شده و سینه بلوری و درشتش را در دهان مشتاق و حریص نوزاد چپانده بود. سخت بود باور این بر شیطان حرامزاده لعنت. سعی کرد افکار مزاحم را از ذهنش چون مگس‌های سمج دور کند، اما نمی‌شد. به خود دلداری می‌داد شاید چند ماه که گذشت رنگ موهایش برگردد. محتاطانه به دماغ کوفته‌ای خودش دست می‌کشید و به دماغ خمیده و عقابی بچه می‌نگریست و کونه سیگار بهمنش را زیر دندانهایش می‌خایید. اوایل اینطور نبود که از ظاهر یا رفتار میم نوزاد به نبوغ درخشانش پی برد. او نیز چون دیگر نوزادان بیشتر عمر کوتاهش را به خواب می‌گذرانید و در بیداری نیز همچون همتایانش اندیشه ای جز مکیدن حریصانه پستان پرشیر و رگ کرده مادر و کثیف کردن بیوقفه کهنه‌های قنداقش نداشت. کهنه‌هایی که مادر در لابلای سیر کردن شکم نوزاد نابغه اش و سر زدن به دیگ غذا آنها را چون ماشین لباسشویی خستگی ناپذیر در تشت آب چنگ میزد و بر بند طناب میگستراند تا در آفتاب بیرمق پاییزی خشک شوند. آنچه در ذهن آقای میم میگذشت نمود بیرونی پیدا نمیکرد. در خوابهایش پیوسته چون قاصدکی سرگردان
از این شاخه به آن شاخه میپرید و در حین شیر خوردنش که بیشتر وقت بیداریش به آن میگذشت نیز آن کار را ادامه میداد. تنها در حین آروغ زدن و یا کثیف کردن کهنه پوشکش بود که نوزاد بارقه‌ای از آنچه در ذهنش میگذشت را نشان میداد. مازاد علوم بشری و حشو و زواید بی انتهای آنها را به شکل مدفوعی بدبو و چرب، اضافاتی ثقیل و هضم نشده بیرون میداد. شرح‌ها و تفسیرهایی که تأثیری جز بغرنج کردن شاخه‌های علوم و ارعاب دانش‌پژوهان جوان نداشت. مادر اگر بی سواد نبود که بود، می توانست در لابلای آن بوی سرگیجه آور و رنگ‌های درخشان و چون طلای مذاب زرد و سرخ شاش‌های بلا انقطاع فرزند دلبندش تکه‌هایی از غامض‌ترین و در عین حال حجو‌ترین بخش‌های دانش بشری را ببیند. متونی که دانشمندان و فیلسوفان عمرشان را بر آنها گذاشته و با دود چراغ خوردن‌های شبانگاهی در ملغمه‌ای از واژه‌های دشوار و دیر هضم حقایق ساده و درخشان به ارث رسیده از گذشتگان را پیچانده و دیر باور و ثقیل کرده بودند. کودک همه این فضولات مازاد را از تن خویش می‌راند و جوهر و عصاره علوم مختلف را در لابلای سلول‌های خاکستری مغز رشد یابنده اش ذخیره می‌کرد. شاید مادر اگر اندکی گوش موسیقایی داشت، در لابلای آروغ‌های فرزندش قادر به شناخت فالش‌ها و زوائد سمفونی‌های درخشان می‌شد. قطعه‌های تاریک و بی‌هماهنگ موومان‌هایی از آثار موسیقیدانان مشهور جهان. کودک با نبوغ ذاتی خویش و با تکیه بر کروموزوم‌های درخشان به ارث برده از اجداد موسیقیدان آلمانیش، آنها را از بخش‌های درخشان همان اثر جدا کرده و چون نفیر ترومپتی ناکوک در لابلای آروغ‌هایش به هوا می‌فرستاد. توانایی انتزاع و تجرید موضوعات به ظاهر نامرتبط از 9 ماهگی در او پرورش یافت. نابغه آن روز را دقیقاً به خاطر داشت. روزی که مادر برای خرید نان و سبزی به کوچه زد و او را در کنار پدرش تنها گذاشت. عباس آقا بچه را به شکل موجودی نفرت انگیز و از آن بدتر مزاحم می‌دید که صرفاً برای آن پا به دنیا نهاده بود که زندگی مشقتبار را بر او تلخ‌تر کند. به ویژه آنکه قرمزی موی بچه شکی بر دل او انداخته بود که چون خاری هر لحظه بیشتر و بیشتر در اعماق قلبش فرو می‌رفت. زن در شب‌های جمعه به 1000 بهانه از شستن ظرف‌ها بگیر تا چلاندن و پهن کردن کهنه‌های بی پایان بچه و بالاخره لالایی خواندن و خواباندنش حضورش در بستر را به تأخیر می‌انداخت، به امید آنکه مرد از خستگی خوابش برده باشد. بعد هم که راهی بستر می‌شد، آهی از نارضایتی می‌کشید و ساکت مثل جنازه تر زیر جثه سنگین مرد تیرهای چوبی سقف را می‌شمرد. تنش بوی شاشه بچه می‌داد و لکه‌های شیر ترشیده در شکاف سینه‌اش جا خوش کرده بود. پدر به محض اینکه زنش خانه را ترک کرد به شتاب به سراغ همسایه بالایی رفت و به همراه وسیله‌ای که نوزاد تا به حال در فضای خانه ندیده بود برگشت. از کیف اداریش شیئی غریب بیرون آورد و در دهان دستگاه که زیر تلویزیون جا خوش کرده بود گذاشت و دکمه‌اش را فشرد. عصر ویدیوهای نوار بزرگ بود و او بی توجه به نوزاد که گردن کج کرده و حرکاتش را به دقت تحت نظر داشت مشغول تماشای فیلم شد. خواننده عزیز، به عباس آقا پدر زحمتکش قهرمان قصه ما حق بدهید. او را مورد قضاوت غیر منصفانه قرار ندهید. فشار اداره و تأمین معاش به کنار، اما او احساس می‌کرد که از زمان به دنیا آمدن این موجود نفرت انگیز کله قرمز زنش به او بی توجه شده. تمام هوش و حواسش، همه وقتش را که تا پیش از آن تنها به او تعلق داشت از او دریغ کرده بود. به تمنای او که آغوش گرم و سینه‌های توپر و نرمش را ملجایی برای فرار از مشکلات زندگی و غرش کرکننده و گاه به گاه بمب‌افکن‌ها و موشک‌های ویرانگر می‌دید بی توجه شده بود. نوزاد به دقت به صفحه تلویزیون نگاه می‌کرد و تمامی آنچه را که قاعدتاً یک فرد عادی بایستی در طی چند ساله گذار دردناک بلوغ یاد گیرد در همان جلسه فرا گرفت.
حرکات زن و مرد بر روی صفحه که چون مار به هم میپیچیدند و پیچ و تاب تن پدر که در لحظه حساس فیلم تنبان راهش را به پایین سرانده بود و در انتها صدای ناله‌های بریده‌اش که بلافاصله در ذهن کودک معمای ناله‌های هرزگاهی نیمه شب را گشود. ناله‌هایی که تا پیش از آن او فکر می‌کرد ناشی از گرسنگی و یا نفخ شکم مادرش است. فریادهای در گلو خفه شده‌ای که او را از خواب می‌پراند و در تاریک و روشنای اتاق توجهش را به سمت بستر والدینش جلب می‌کرد. برای اولین بار فهمید که جدای از گرسنگی، نیازهای جسمی دیگری نیز در طبیعت مادی بشر لانه کرده که برخی موارد حتی قوی‌تر از آنهاست. آه رضایت آمیز پدر پس از ارضا شدن این را به او آموخت. فردا یا پس فردای آن روز، در حالی که زیر پستان پرشیر مادر به آسودگی در حال مک زدن بود و همزمان در ذهنش قوانین حاکم بر سیالات در مجاری تحت فشار را مرور می‌کرد، به گونه‌ای تصادفی توجهش به کبودی روی گلوی زن جلب شد، آنجا که با شیبی ملایم به انحنای برجسته پستانش می‌رسید. دست بر آن که نهاد، حس همزمان شهوت و شرم را در چشمان مادر که بر او خم شده بود یافت. چشمان درشتش پر آب و تر بود، اندکی شبیه چشمان پدر که هراسناک و شرم زده پس از شنیدن صدای زن در حیاط دستگاه را خاموش کرده و بی اختیار بر روی او خم شده و تکانش داده بود، در حالی که او گریه نمی کرد و تنها کنجکاوانه حرکات شتاب زده پدر را می نگریست. ذهن پویا و تجریدی او بلافاصله آن لکه تیره روی پوست را به حرکات و نفس زدنهای شبانه آنها و گردش حریص دهان باز شده مرد بر روی تن زن ربط داد. لبخندی از رضایت بر لبش نشست، هم به واسطه کشفی که کرده بود و هم به خاطر شرم و شادی لانه کرده در چشم مادرش. اما چند روز بعد که مادر چون باطمه زده در حال قنداق کردنش بود، اتفاقی مشابه با نتایج غیر منتظره روی داد. مادر به عقب برگشت تا بند قنداق را بردارد. باز هم نگاه او بر کبودی مشابهی منتها این بار روی تهیگاه چپ مادرش افتاد. مثل دفعه قبل و برای خوشایند مادر و دیدن دوباره برق چشمان مرطوبش، آن کبودی را نیز نوازش کرد. مادر هراسان بند قنداق را پرت کرد و به سوی او برگشت. در چشمانش تنها وحشت و بیزاری لانه کرده بود. تا آن زمان این حس را در مادر کشف نکرده بود. میم نوزاد درک کرد که کبودی‌های پوست روشن زن علی رغم شباهت ظاهریشان منشأ متفاوتی دارند. یادش آمد که شب گذشته نیز صدای ناله‌های فروخورده و در گلو خفه شده زن را شنیده و به آن بی توجه مانده بود، زیرا در ذهن کودکانه اش ناله‌های نیمه شبی را به موضوع واحدی ربط داده بود که دیگر مورد توجهش نبود و باز به یاد آورده بود که صبح آن روز برای اولین بار پدر غضبناک در جستجوی کمربندش رخت خواب آشفته ی گوشه اتاق را به هم ریخته بود و بی صبحانه در را به هم کوبیده و خانه را ترک کرده بود. بخش 6. چیزی که آدم دوست داره یادش بمونه فراموش میکنه و چیزی که دوست داره فراموش کنه یادش میمونه. زنها خواب خطراتی که عزیزاشون رو تهدید میکنه میبینند و مردها خواب خطرهایی که خودشون رو تهدید میکنه. جاده کورمک مککارتی، ترجمه حسین نوشازر. نوزاد اگر در اتاق میماند بیشک چشمه نبوغش میخشکید. آن اتاق ساده با وسایل محقر تقریباً بعد از 6 ماهگی چیزی نداشت که ذهن او را به خود جلب کند. اما تنگ دستی والدین و غم نان او را نیز چون دیگر همسالانش ابتدا به حیات بزرگ و پرهیاهوی خانه مستاجری و سپس به کوچه کشاند. مادر برای شستن کهنه و ظرف به ناچار نوزاد بی حوصله را به حیات می برد. در حین کار مشغول صحبت‌های بی پایان با همسایگان می شد. خانه جهانی وسیع و پر از ناشناخته ها برای میم نوزاد بود.
درخت کهنسال توت میان حیاط که همیشه پر از گنجشک‌های پر سر و صدا بود، جیغ و داد بچه‌های همسایه که خستگی ناپذیر دور تا دور حوض سبز رنگ و وسیع به دنبال هم می‌دویدند و صحبت‌های بی‌پایان زنها که در غیاب سایه سنگین شوهرانشان نفسی به راحتی کشیده و سرخوشانه به وراجی‌های بی‌پایان دست می‌زدند. تلگرام و وایبر و فیسبوک هنوز اختراع نشده بود که آدمیان را منزوی و سر در گوشی موبایل کند. رادیو و تلویزیون به خانه ها کم و بیش راه یافته بود، لیکن با برنامه‌های محدود و یک نواخت. رادیو مدام مارش جنگ میزد و تلویزیون تقریباً همیشه یا اخبار داشت و تفسیر آن و یا میز گرد و سخنرانی. افرادی به دور هم و روبروی دوربین ها نشسته و مشغول صحبت‌های بی‌پایان می‌شدند. هنوز هم روایت مهمترین شیوه انتقال تجربیات بشری بود. نوزاد با گوش‌های بزرگ و برگشته که مثل آینه اتوبوس از دو طرف سر بزرگش بیرون زده بود، ابزار خوبی برای جذب و ثبت این منبع بی‌پایان دانش بشری داشت و از آنها به خوبی استفاده می‌کرد. در لابلای غیبت‌ها گاهی خود او موضوع بحث همسایه‌ها می‌شد. زنها کم و بیش همگی چندین بچه قد و نیم قد داشتند. بچه‌هایی که دور حیاط می‌دویدند، گیسه هم را می‌کشیدند، صدایشان در اوج بازی حتی بر جیگ جیگ گنجشک‌های حیاط نیز می‌چربید. از بازی‌های کودکانه بچه‌های همسایه که به قصد سرگرم کردنش با او انجام می‌دادند، درس‌هایی مهم آموخت. یکی از مهمترینشان این بود: بچه‌ها به او که خردسال‌ترین نوزاد جمع بود عنایتی ویژه داشتند. او را به نوبت در آغوش می‌کشیدند و به دور حوض می‌چرخاندند. هر کدام حق داشت تنها 10 شماره او را نگه دارد و بعد به دیگری بدهد. ریاضی او در همان زمان بسیار بهتر از آنها بود. از این رو به راحتی کشف کرد که اعتماد به نفس همراه با خونسردی چگونه می‌تواند حتی قوانین خدشه‌ناپذیر ریاضی را بشکند و به ناهید بچه شیطان مریم خانم اجازه دهد که با تکرار سریع و گیج کننده عددها دوستانش را گول زده و او را 2 برابر بیشتر نگه دارد، بی آنکه همبازی‌های بزرگترش شک کنند. صحبت‌های همسایه‌ها در ابتدا تنها انتقال تجربیاتشان در مورد فوت و فن بچه‌داری بود. میم نوزاد از اینکه میدید محور توجه قرار گرفته بسیار خوشحال میشد. این حسی بود که تا به حال برای او ناشناخته بود. از اینکه میدید حتی رنگ شاش او موضوع بحث قرار گرفته شاد میشد. هر زنی اظهار نظری میکرد. همگی از تنوع رنگ مدفوعش که از سفیدی مایل به زرد تا قهوه‌ای قرمز و حتی بنفش را در بر میگرفت گیج بودند و زن را به خوردن هلهوله زیاد متهم می‌کردند، در حالی که این خود او بود که از همان روزهای اول تقریباً هر چیزی را به دهان می‌برد و آنها را می‌چشید. در چند روز اول زندگی توانسته بود نظام تقسیم بندی ساده‌ای ابداع کند. آنچه در اتاق بود، از گچ ریخته کنار دیوار نمور تا جوراب وصله خورده و چرک و گلوله شده پدر را میشد به 2 دسته تقسیم کرد. آنها که خوردنی بودند و آنها که نه. بعدها سیستم تقسیم بندیش را گسترش داد و اشیای خوردنی را نیز 2 بخش کرد. آنها که خوشمزه بودند و آنها که باعث نفخ می شدند. طبیعتاً این فعالیت‌های دهانی که غالباً دور از چشم مادر صورت می گرفت باعث تنوع گسترده رنگ مدفوعش شده بود. اما زنها که این را نمی دانستند مادر را به خوردن لواشک و نقط چین متهم می کردند و از او مصرانه می خواستند که تا می تواند شنبلیله بخورد یا گل گاو زبان و یا آنکه دانه های خاک شیر را خشک هر روز صبح به اندازه 1 کف دست کفلمه کند. تجویزها متعدد بود و در ذهن ساده زن نمی نشست. کودک اما اطلاعات دارویی و پزشکی سنتیش را در این گفتگوها وسعت و غنا می بخشید. بعضی اوقات حرفها به سمت موهای قرمزش نیز میل می کرد. در این لحظات مادر سرش را بر روی تشت رختشویش خم می کرد و تا بن گوشهای ظریف و کوچکش سرخ می شد. زنها بی پروا بودند و در غیاب مردها دلیلی برای رعایت عفاف در گفتگوهای بی پرتیشان نمی دیدند. در حقیقت این گفتگوها تکمیل کننده سکس خشن و ناقص یک طرفه‌ای بود که شبها از سوی مردان خودخواه و بی توجه به تمنیات زنان بر آنها تحمیل می شد.
با لیچارها و لطیفه‌های پایین تنه‌ای به نوعی ارگاسم کلامی می‌رسیدند که تسلی بخش آن هماغوشی اغلب زمخت و بی‌قاعده و از سر اجبار شبانگاهی بود. ابتدا به طنز و لودگی از زن نام و نشان پدر واقعی طفل را جویا می‌شدند و به صراحت یا به طعنه و کلک‌های زنانه سعی بر آن داشتند تا آن را کشف کنند و چون در این راه توفیقی نیافتند و با سد حجب و حیا و شرم و معصومیت زن مواجه شدند، بدجنسی را کنار گذاشتند و دست به حدسیاتی منطقی تر زدند. برخی آن را به غذایی که شب انعقاد نطفه زن یا شوهرش خورده بودند نسبت می‌دادند. دیگری به تأثیر مهتاب افتاده بر رخت خوابشان در حین عملیات اشاره می‌کرد. به لطف حضور مداوم و سایه گستر جنگ، اصطلاحات نظامی کاربردی وسیع در گستره محاوره عمومی یافته بود. یکی می‌گفت: حکماً سر پا خاک برسری کردی جونم. شاید در حمام یا چه می‌دونم کنار رخت خواب پیچ‌های گوشه اتاق. اینجور وقتا نطفه کله پا میشه، بچه هم شکلش برمیگرده، خون سرازیر میشه به سمت سرش، مو سرخ میشه. مادر از چنگ زدن رخت‌ها باز ایستاد و سکوت کرد. آنها به تازگی دوشی با چند کاشی سفید در گوشه آشپزخانه ساخته بودند. شاید زن از حسادت اینطور میگفت. بعد بی حرفی تندتر به چنگ زدن ادامه داد. میدانست که همسایه‌هایش بدجنس نیستند و در مجموع خیر او را میخواهند. از این گذشته چاره ای جز سکوت نداشت. هر اعتراضی، آن هم از سوی او که زبان تند و لیچارگوی آنها را نداشت، یا سبب وقیح‌تر شدن آنها میشد یا در نهایت باعث طردش از جمع زنانه ولو به طور موقت. اما یک بار اظهار نظر یک زن جوان و تقریباً همسن خودش او را به فکر فرو برد و به دلش نشست. زن گفت: احتمالاً وقت بستن نطفه به مردی موسرخ می‌اندیشیده است و در خیال خود را با آن مرد هماغوش دیده. مصر بود که نوزاد پسر نه شکل شوهر که شکل مردی را میگیرد که در لحظه لقا در ذهن زن نشسته است، همانطور که نوزاد دختر میتواند شکل زنی خیالی باشد که مرد در حین همبستری با زنش به یاد او بوده است. برای حرفش دلیل میآورد که بچه‌های بعد انقلاب رو ببینین، برعکس قبلی‌ها بیشتر سیاه سوخته و زمختن. خب دلیلش چیه؟ غیر اینه که مردا تو جنگ با این عربا، حتی شبا تو خواب، حتی وقت خاک برسری با زناشون. پیرزنی لغزگو اضافه کرد: اگر اینطوره که تو میگی کاش هرچه زودتر جنگمون با آمریکایی‌ها شروع بشه. حداقل بچه‌هامون خوشگل و موبور میشن، نه مثل این عربای صدامی سیاه سوخته و اکبری. مادر تاریخ دقیق تشکیل تخمه را به خاطر نداشت. نمیدانست آن شب مهتابی بوده یا تیره و تار، اما با حرفهای زن همسایه به فکر فرو رفت. در خوابهایش پیش از تولد نوزاد مردی سوار بر اسبی سفید را میدید که به تاخت از وسط دشتی سرسبز به دل جنگلی انبوه میتاخت. مرد موهای بلوطی بلندی داشت که همراه یال اسبش در باد موج برمی داشت و تنها در آخرین لحظه که داشت در پشت درختهای جنگل گم می شد سرش را برمی گرداند و خیره او را نگاه می کرد. می نگریست تا خودش و اسبش در پس تنه‌های ضخیم درختان غیب می شد. بخش 7. شاید زندگی آن جشنی نباشد که آرزویش را داشتی، اما حالا که به آن دعوت شدی تا می توانی زیبا برقص. چارلی چاپلین. بیشک خوشترین خاطرات میم به این دوره از زندگیش مربوط می شد، وقتی که در سبدی زیر درخت توت خوابانده بودنش و او به گفتگوی همسایه ها یا جیک جیک پر هیاهوی گنجیشک‌ها گوش می سپرد، یا هنگامی که بسته به پشت مادر از بازارچه قدیمی گذر می کردند و بوی عرق تن حمالها و سیرابی زیر بازارچه و داروهای گیاهی کنار آن در مشامش در هم می آمیخت. اما رویایی ترین خاطره اش بیشک به خوابیدن زیر درخت برمی گشت. آفتاب کمرمق پاییزی از لابلای برگ‌های رنگ عوض کرده و خاک گرفته بر صورت او می نشست و نرم باد پاییز پیچیده در لابلای برگ‌ها آن لکه‌های زر ناب را به بازی بر روی صورتش وامی داشت. در همان حال گنجیشک‌های پف کرده چاق و مست در گوش یکدیگر نجوای عاشقانه سر می‌دادند. این تصویر آنچنان در ذهن او قوی بود که در جوانی و در معدود دفعات عشق بازی وقتی که تنبلانه در زیر دراز کشیده و اختر دختر داغ و پرحرارت همسایه
بر روی سینه اش نشسته و نفس نفس زنان در حال تکاپو بود. حس می‌کرد که از صورت عرق کرده و گم شده در لابلای گیسوان مواج و سیاه دختر همان نورهای طلایی بر صورتش می‌افتد و بر چهره‌اش می‌رقصد که سالها پیش زیر درخت توت از لابلای برگ‌های قرمز و گر گرفته پاییزی بر صورتش می‌نشست. و این حس با صدای جیک جیک گنجشکانی موهوم او را به اوج لذت جنسی می‌رساند. بخش 8. به چشم عقل در این رهگذر پر آشوب جهان و کار جهان بی ثبات و بی محل است. حافظ. گاهی عبور موشکی از پهنه آبی آسمان بالای حیات به شکل خط ابری کشیده و درخشان نظر نوزاد را به خود جلب می کرد. زنها به خود می آمدند، خنده هایشان قطع می شد و به دعای زیر لب و نفرین به صدام افلتی بدل می گشت. با سر مسیر موشک نامرئی را دنبال می کردند. صدای آژیر قرمز از رادیوی بابا حسین بلند می شد. زنها سعی می کردند محل برخورد موشک را حدس بزنند. اگر به سمت غرب و جاده مخصوص بود، بعضی هایشان نگران شوهرانشان می شدند که در کارخانه های آن اطراف مشغول به کار بودند. شهر نیمه تعطیل بود. شمال شهری ها به ویلاهای شمال و فشم و دماوند پناه برده بودند. آنها که کم و بیش دستشان به دهنشان می رسید، چادری جور کرده و با خانواده به ییلاقات و بیابانهای حاشیه شهر کوچ کرده بودند. در محله آنها اما تقریباً کسی از جایش تکان نخورده بود. جایی را نداشتند بروند. ذهنشان قضا و قدری تر از آن بود که فکر کنند از دست موشک و بمب هم راه گریزی هست. در تایید ادعای خود به کرات اخبار و شایعات را تکرار می کردند. راست یا دروغش مهم نبود. فلان خانواده که یک هفته در کردان چادر زده بودند و به امید اینکه اوضاع آرامتر شده به خانه برمیگشتند، در اتوبان هدف قرار گرفته و جزغاله شده بودند. هواپیمایی که گویا قرار بود لویزان را بزند بالاتر رفته و ویلایی سفید لمیده بر کوهستان بالادست را نشانه گرفته بود. گفته میشد دخترها و پسرها در استخر بودند و درون همان استخر در لابلای خرده کاشی‌های سرامیکی آبی دفن شده بودند. جنازه هایشان برهنه و مست در آغوش هم یافت شده بود. آقای میم از این تغییر ناگهانی در خلق و خوی آدمها قدرت قاهره مرگ را کشف کرد. حالا میفهمید علاوه بر قدرت گرسنگی و سکس که پیش از این کشفشان کرده بود، نیروی اسرارآمیزتر وجود دارد. نیروی مهیبتر و فراگیرتر به نام مرگ. نخست از زبونی انسان در برابر این نیرو به شگفت می آمد. زنها که تا آن لحظه مشغول واگویی خاطره‌ای هیجان انگیز و راست و دروغ از سکسشان در شب جمعه گذشته بودند، رنگ پریده ساکت می شدند. ادامه کلام یادشان می رفت. از چنگ زدن لباس زیر و شورت آلودگشان بسا به تعمد و خودنمایی در جلوی دیگر زنها باز می ایستادند. دست کف آلودگشان را به لب می بردند و با گاز گرفتن کنار آن توبه می کردند. بوی مرگ بر همه چیز و همه جا چیره می شد. برای لحظاتی سکوت فضا را می گرفت. حتی جیغ و داد مستانه گنجشکا نیز قطع می شد. پسرها اگر محل برخورد نزدیک بود به کوچه می زدند. نفرین و نهیب مادرشان به دنبالشان تا سر کوچه پر می کشید. دخترها اما بیشتر به دامن مادر و دستهای خیس و کفیشان پناه می بردند. در جنوب شهر پناهگاهی پیشبینی نشده بود. اگر هم شده بود، سنگینی مشغلات روزانه اجازه رفتن به آنجا را نمیداد. از مرگ می ترسیدند، اما آن را چون اجلی محتوم و گریز ناپذیر پذیرفته بودند و با آن زندگی می کردند. گرسنگی، سکس و مرگ اضلاع مثلث اسرارآمیزی که هیچگاه او را رها نکردند. هر دوره‌ای از زندگیش در سایه غلبه وحشت حداقل یکی از اضلاع آن زیسته بود. حتی تا دم مرگ، آن هنگام که در کهریزک بر شیب کوهی از زباله افتاده بود. در محل دفع زباله‌های شهری غولاسا و نخبه‌کش، نابغه نگونبخت هرگز از این مثلث شوم هراسناک رهایی نیافت. چشم به آسمان آبی دوخته و هندسه سه‌بعدی و توپولوژی کش آمده ابرهایی را که تنبلانه از فراز سرش می‌گذشتند می‌نگریست. لکلک نادم که عامل اصلی این فاجعه بود روبرویش مغموم نشسته و او را می‌نگریست.
شاید هم آنچه به چشم او لکلک سفید و مغموم به نظر می رسید لاشخوری بود که صبورانه چشم انتظار نفسهای آخرش را می کشید، در انتظار لحظه دریدن سینه نحیفش که در عمر غریبانه و کوتاهش انباشته از دانش دنیوی ناهماهنگی گشته بود. چشمانش را بست، نفس عمیقی کشید و در عمق آن مثلث شوم شیرجه زد. میم نابغه نگونبخت. نویسنده باران خاموشی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. بخش 9. عشق خودرو بی‌نقصی است. راننده و سرنشین ناقصند و راه ناهموار. فرانس کافکا. مادر بی‌صبرانه منتظر جلوه‌هایی از نبوغ موعود فرزندش بود، ولی چیزی نمی‌دید. بعد از آن برخورد سرد و تمسخرآمیز شوهرش در پشت بام، جرأت نکرده بود فکرش را به دیگران بگوید. به خودش میگفت بگذار، خودش اتفاق میافته، و اتفاقی نمیافتاد. حتی بعضی اوقات به نظر میرسید که نوزادش خنگ‌تر از دیگر بچه هاست. زودتر از همسالانش راه رفتن را یاد نگرفته بود. انگیزه ای در دویدن نمیدید. آنقدر زندگی برایش شگفت‌انگیز بود که میتوانست ساعتها تا محدوده دیدرسش به پدیده‌های شگفتی آور هستی تدبر کند و وقت کم بیاورد. در سخن گفتن نیز امساک می‌ورزید. این صرفاً به واسطه خوی خجالتیش بود که مانع از ارتباط کلامی با دیگرانش می‌کرد. مادر نگران با خود اندیشید شاید آیه‌های نبوغ فرزندش نازل می‌شود، لیکن او به دلیل بیسوادی آنها را نمی‌بیند. از آن گذشته با خود می‌اندیشید که به طور قطع و یقین در آینده ای نه چندان دور فرزند نابغه‌اش از داشتن مادری بیسواد و عامی رنج خواهد برد. این بود که از ناهید خواهش کرد که به او سواد یاد دهد و حالا چند روزی بود بعد از ظهرها که حیاط خلوت‌تر بود، آنها زیر سایه درخت می نشستند. مادر فرزندش را زیر سینه‌اش می گرفت و دفترچه را روی زانوی دیگرش می گذاشت و سعی می کرد با توجه کامل به درس‌های معلم نوجوانش گوش دهد و اسرار این حروف بغرنج و پیچیده را که چون مورچه در هم می رفتند و او را گیج می کردند دریابد. ناهید همانطور که در بازی جدی بود در ایفای نقش معلمی نیز بیگذشت بود. موهای سیاهش را به پشت گوش می‌زد، دست زن را با جدیت در دست‌های کوچک و ظریف خود می‌گرفت و بر روی کاغذ می‌کشید و مرتب اصرار می‌کرد. نه، اونجور نه خاله، باید گرد باشه ته لام، مثل نون گرده، مثل سینی، خاله، گرد، نه کج و کله. و این گرد در آوردن ته لام و نون چقدر دشوار بود. دستهای زن از کار خانه خشک شده بود. انعطاف لازم را برای ترسیم قوسها نداشت. فشار بیش از حد بر نوک مداد می آورد و به آنی نوکش را می شکاند. ناهید عصبی می شد ولی چیزی به رویش نمی آورد. قلم را از دست زن بیرون می کشید و با تراشش دوباره نوکش را تیز می کرد. کودک صبورانه و در حالی که آرام و مطمئن پستان مادر را می‌مکید به تلاش بی‌حاصل او می‌نگریست. نزدیک 2 سال سن داشت و هنوز نه خودش و نه مادرش آماده از شیر گرفتنش نبودند. این کار به هر دوی آنها آرامش می‌داد. برای کودک که حالا کم و بیش غذا می‌خورد، این اوقات بهترین زمان فکر کردن و تصفیه و طبقه بندی دانسته‌هایی بود که در طول روز در مغز بزرگش ذخیره شده بودند. بیشتر لذت روانی و آرامش مکیدن آن حاله قهوه‌ای گرم و دست نهادن بر گرداگرد گوی نرم و سفید اهمیت داشت. اغلب بازی می‌کرد، گاهی نیز میک عمیق می‌زد تا چند قطره شیر
تلخی کامش را که از تفکر سنگین ذهن تلخ شده بود برطرف کند. برای مادر نیز بهانه مناسبی بود تا ضمن ارضا شدنی تنی، حداقل نه همیشه، اما گاه به گاه از زیاده‌خواهی‌های جنسی شوهرش تفره برود. نوزاد با لذت به کار دلخواهش ادامه میداد و گاه به گاه ذهنش را به این شیوه انتقال دانش باستانی معطوف می‌کرد. چندین بار خواسته بود دخالت کند، دهانش را از نوک پستان بردارد و پیشنهاد دهد که نه، اینطوری انجامش بده، راحت تره. اما هر بار جلوی خودش را گرفته بود. به جدیت ناهید معلم کوچولو ایمان داشت و می‌دانست بالاخره روش صحیح را فرا خواهد گرفت. اما روزی دیگر تاب نیاورد. ناهید داشت کلمه ای را اشتباه به مادرش یاد می‌داد. بی توجه نوک پستان را به گوشه لپش داد و گفت بادان نه، بادام. و بلافاصله از صدای غریبه خودش که به گوشش نشسته بود متعجب شد. ساعتها با خودش گفتگوی درونی داشت، اما اینکه صدای مادیش، نه از طریق سلولهای تنش که از راه هوا و به طور فیزیکی به گوشش رسیده بود، به شگفتی واداشتش. تعجب ناهید نیز کمتر نبود. سر بلند کرد و پرسید چیزی گفتی خاله؟ مادر به این کار سر تکان داد. آنقدر خسته کار روزانه بود و گیج که نه درس ناهید را میفهمید و نه متوجه صدای طفلش شده بود. ناهید با شگفتی و بهت به صورت خسته و صادقانه زن نگریست و چون چیزی نفهمید شانه‌هایش را بالا انداخت و دوباره دست زن را برای نوشتن واژه بادام که تا آن موقع فقط شکلش را در کتاب فارسی دیده بود گرفت. به نون آخر بادان که رسید مکث کرد. چیزی به فکرش رسید. دوباره سر بلند کرد. اما این بار به نوزاد نگریست، نه به صورت خالی مهربان و خسته‌اش. میم دوباره در افکار خودش غوطه‌ور شده بود. از صبح سعی کرده بود تأثیر نحوه آرایش و پراکندگی گنجشکان بر شاخه‌ها را بر تغییر رنگ برگ‌های درخت و هندسه فراکتالی شاخه‌های آن در ذهنش حلاجی کند و به جایی نرسیده بود. ناهید متفکرانه به چهره نوزاد که تنبلانه و از سر سیری به پستان مادر مک می‌زد انداخت. شک کرده بود، اما مگر ممکن بود؟ با شگفتی دستش را به سوی لپش برد و اندکی بلند داد کشید تو بودی؟ و خودش جواب خودش را داد. مطمئنم خودت بودی، پس تو لال نیستی. کودک و مادر از حرکت ناگهانی و کمی خشونت‌آمیز دختر جا خورده و ساکت به او زل زدند. مادر چیزی به ذهنش نرسید و نوزاد آن لحظه به نقطه اوج تفکر انتزاعیش رسیده بود و حوصله جواب دادن به ناهید را نداشت. تنها با نگاه از او خواست که دست از سرش بردارد. ناهید انگار فهمید. دستش را از تن نوزاد برداشت و سر به زیر انداخت. اما پس از آن بیشتر و بیشتر ذهنش متوجه او و حرکاتش شد. از آن روز به بعد و تا روز مرگش بر کپی زباله‌های کهریزک تفاهمی دو جانبه و قراردادی نانوشته بین او و ناهید برقرار شد. مادر اما اگرچه هنوز ناامید از هوش فرزندش نبود و دلگیر از کندی حرکات و رفتار و دیر به راه افتادنش، اما از یک چیز خوشحال بود. طفل تا متوجه شده بود که مشقت بارترین بخش پرورش بچه تمیز کردن شاش و شستشوی کهنه‌هایش است، از آن دست برداشت و ترجیح داد تا کار تصفیه و پالایش علوم بشری و سموم بدنش را نه در قنداق که در قصری پلاستیکی زرد رنگ انجام دهد. ظرفی که مادر در 9 ماهگی فرزندش در ازای دادن نان خشک‌های سفره از نمکی دورگرد گرفته بود. مادر چون دیگر مادران آن را تهیه کرده بود، زیرا کار تمیز کردن بچه عملی شاق بود و او با آنکه می‌دانست حداقل 1 سال یا 2 سال دیگر میبایستی منتظر چنین روزی باشد، ناخودآگاه با خرید آن به پیشواز آن روز فرخنده رفته بود. ظرف را روی یخدان کنج آشپزخانه پرت کرده و از فکر خود شرم زده و خجل شده بود. میم اما همه چیز را دریافته بود. در اولین فرصت که تنها در خانه مانده بود به سمتش رفته و با زحمت آن را برداشته بود. قدش علیرغم آنکه نسبت به همسالانش درشت جسته‌تر بود نمی رسید. به ناچار مجبور شده بود از دیگی مسی استفاده کند. مادر که به خانه رسید او را دید که راحت روی قصری زردش نشسته و نگاهش را به کارتونک گوشه دیوار
که مجدانه در حال ترمیم تارش بود دوخته بود و با پشت ناخن سبابه انگشت دست چپش پلکش را می‌خاراند. مگسی درشت با رنگ‌هایی درخشان و براق دور سرش چرخ می‌زد. مادر خوشحال و هیجان زده شد. با جیغی زنها را خبر کرد. زن همسایه چادر به کمر و کفگیر در دست به دیدنش آمد و به زن تبریک گفت. از اینکه بچه خودش 5 سالش تمام شده و هنوز در تنبانش میریند خیر سرش اندازه کله باباش شکوه و شکایت کرد. مادر رخ طفل را بوسه باران کرد و در اولین فرصت برای او خروسک قندی خرید. نوزاد از طعمش خوشش نیامد و آن را در قصری انداخت. به امید آنکه مادر هنگام خالی کردن و شستن شاشدان متوجهش نشود. روزها به سرعت می‌گذشت. میم بزرگ و بزرگتر می‌شد. غم نان مهمترین و نخستین چیزی بود که با آن رو در رو شد. مادر مجبور بود او را به بغل گرفته و ساعت‌های متوالی در صف کوپن و نان انتظار بکشد. گفتگوهای مردم محتاج در صف او را به اهمیت بیش از پیش به فقر و نقشی که گرسنگی در انحطاط بشر داشت رسانید. در صف تک و توک به نوزادانی برمیخورد که با یک نگاه در میافت که هوش آنها اگر بیش از او نباشد کمتر از او نیست. اما به دلیل گرسنگی ممتد و ضعف عناصر حیاتی لازم برای تفکر سلولهای خاکستری مغزشان چروکیده و پژمرده شده و خود نیز چون مگس امشی خورده بر دوش مادرانشان چرت می‌زدند. اینجا بود که فهمید تقریباً همه کودکان چون او نابغه به دنیا می‌آیند، اما فقر غذایی و در ادامه آن سیستم آموزشی نخبه‌کش و محیط استبداد زده آنها را از محتوای نبوغ خالی کرده و از ادامه مسیر دلخواهشان باز می‌دارد. دیر یا زود او نیز میبایست با این مشکل مواجه شود. هرچند وضع آنها کم و بیش بهتر از همسایگان بود. آن هم به واسطه اسپرم‌های ناقص مرد که قدرت بارآوری زهدان جوان و تشنه زن را نداشتند و به ناچار به همین یک بچه آزمایشگاهی اکتفا کرده بودند. همسایگان کم و بیش فرزندانی قد و نیم قد و متعدد داشتند و غریزه به بچه‌ها یاد میداد که از همان اوایل چاره‌ای برای سیر کردن شکمشان بیابند. دل دزدی و قاپیدن نان از کودک ضعیفتر نخستین راه چاره بود، اما این راهی همیشگی نبود. ضعیفان بنا به قانون بقا اگر به واسطه بیماری یا حادثه حذف نمی شدند چاره‌ای جز محافظت از لقمه‌هایشان نداشتند. کودکان به ناچار پای به محیط کوچه می گذاشتند. ناخنک زدن به بساط مغازه‌دارها همیشه جوابگو نبود. والدین علی رغم فقر اقتصادی به لحاظ بنیانهای مذهبی غنی بودند و عاشق بیرحم فرزندانشان. گیر که می افتادند تنها خطر کتک خوردن از مغازه‌دار و دستفروش‌های دورگرد نبود. اگر دست می‌داد شلاق‌های پدران یا ویشگون‌ها و توسری زدن‌های مادران نیز اضافه می‌شد. به ناچار و تنها راه باقی مانده کار بود. کودکان از دختر و پسر دست چپ و راستشان را که می‌شناختند وظایفی بر دوششان گذاشته می‌شد. از کمک به فرزندان کوچکتر تا ایستادن در صف نان اما اینها همه کارهای اجباری بود. نوعی بیگاری در برابر نانی که بر سفره می‌خوردند و نمی‌خوردند. بستری که شب بر آن می‌خفتند و نمی‌خفتند. اما بایستی پولی برای خرید آنچه عاشقش بودند و پدر نمی‌خرید یا تفریحات ساده و بعضاً ممنوعشان نیز بیابند. برای پسرها این کار بسی ساده تر بود، اما دخترها نیز می توانستند تابستانها با دفترها و کتابهای کهنه سال پیش و اندکی سریش پاکت کاغذی برای عطار محل درست کنند یا به مادر در بافت لیف و دستکش یا ساختن لواشک و ترشی کمک کرده و درآمدی هرچند ناچیز به دست دارند. میم کودک با دقت به این جریان متنوع اقتصادی مینگریست و با کوشش در تلفیق آن با دانسته‌هایش از اقتصاد بزرگترها سعی بران داشت که چون همیشه با حشو زواید و اضافات گیج کننده و ناکارآمد به جوهری فعالیت اقتصادی که واکنشی در برابر ترس نخستینش یعنی گرسنگی مزمن بود پی ببرد. او به نقش پول همچون نخ تسبیحی متصل کننده تمام کنش‌های اقتصادی در همان آغاز پی برده بود. اما برای درک این مهم نیازی به نبوغ او نبود. آنچه مهم بود آن بود که او دریافت که رابطه ای ما بین ارزش کالا و انرژی
و زمانی که برای آن صرف شده یا حتی ارزش موادی که در ساخت آن به کار رفته بود وجود نداشت. زنجیره‌ای پیچیده از وضعیت روحی و روانی فروشنده و مشتری تا دمای هوا و حتی سکوت یا احیانا جیک جیک گنجشکان بود که ارزش نهایی کالا را تعیین می‌کرد. بارها دیده بود که پسران همسایه دستمزد نیم روزه‌شان را به شکل خوردنی یا هدیه‌ای کمبها تنها در ازای بوسه‌ای دزدانه از اختر با رضایت خاطر می‌پرداختند. دختری که سریعتر از همسالانش قد می‌کشید و اسرار لبندی و اغوای نران را هرچند هنوز سینه‌هایش جیک نزده بود دریافته بود. گویی او نیز منتها در مسیری متفاوت نابغه‌ای بود چون آقای میم. یا ناهید را دیده بود که در ازای پاکت‌های کاغذی‌اش 2 برابر بیشتر از عطار محل لواشک می‌گرفت، چون درون برخی از آنها به طور تصادفی سنگریزه‌ای هرچند خرد نهان شده بود. بزرگتر که شده بود، پس از 18 بار خواندن کتاب ثقیل و سنگین سرمایه مارکس، دریافت که چه بسا مارکس خردسال نیز در همان کودکی و پیش از او به این راز اقتصادی پی برده بود. اما اینکه چرا در کتابش و در مبحث ارزش افزوده نه از واقعیت بلکه از آرزویش در پی اثبات رابطه مستقیم ارزش کالا با نیروی کاری که صرف آن شده بود برآمده بود را در نمی‌یافت. میم خردسال خود حوصله کار یدی و طولانی را نداشت. کار علی‌رغم جثه نسبتاً بزرگش برای او توان فرسا بود، زیرا بیش از 90% انرژی جذب شده در بدنش به مصرف سلول‌های خاکستری مغزش می‌رسید. بنابراین به راه حل ناهید بیش از دیگر روش‌ها علاقمند شده بود. ناهید با چشمان سیاه و درشتش ابایی نداشت که در حضور او سنگریزه‌های به دقت انتخاب شده و متناسب با رنگ کاغذ را در آنها جایگذاری کند. می‌دانست که او هیچگاه رازش را افشا نخواهد کرد. هرچند گاهی تکه‌ای لواشک نه به عنوان حق السکوت بلکه به واسطه حس تفاهمی که از بچگی ما بینشان شکل گرفته بود نیز دریافت می‌کرد. اما همیشه تصادف که قانونمندی‌های خاص خودش را دارد وارد ماجرا می‌شود. روزی به همراه ناهید به مغازه رفت. مغازه‌دار پاکت‌ها را وزن کرد و معادل آن تکه‌ای لواشک برید و به دست ناهید داد. همه چیز به خوبی داشت تمام می‌شد. او دامن ناهید را گرفته و می‌کشید بدان امید که ناهید اولین لقمه لواشک را به او بدهد. دهانش آب افتاده بود، اما تصادف رسید و راهشان را بست. مرد همسایه بود که دست در دست بچه‌اش برای شکایت نزد مغازه‌دار آمده بود. چرا مغازه‌دار پاکت‌هایی را که پسر او درست می‌کرد نمی‌خرید؟ مغازه‌دار با بی‌حوصلگی توضیح داد: دل به کار نمیده، برشاش ناقصه، سریش هم اونقدر زیاد میزنه که از کنار درزها میزنه بیرون. و برای دلیل کارش ناهید را که داشت از مغازه بیرون میزد صدا زد: نگاش کن، نصف بچه تو قد داره، تازه دخترم است، ببین چه پاکت‌های نازی میزنه، تمیز، یه اندازه. و خم شد و یک دانه از پاکت‌هایی را که تازه از ناهید تحویل گرفته بود برداشت و جلوی صورت مرد گرفت. تا اینجایش مشکلی نبود، اما وقتی لای پاکت را باز کرد تا مرد و پسر گریانش ببینند که داخلش هم مثل بیرونش تمیز و به قاعده چسب خورده، ریگ افتاد و درست روی پله ترازو هم افتاد و صدای جرینگ کشداری داد. نابغه وقوع فاجعه را پیش بینی کرده بود، اما چه دیر به فکر واکنش افتاد. سعی کرد با صدای جیغی نابهنگام صدای خوردن ریگ به کف ترازو را بپوشاند، اما توفیقی نیافت. مرد مغازه‌دار حیرت زده به ناهید و پاکت دستش نگریست. خم شد و پاکت‌های دیگر را امتحان کرد. صورتش سرخ شد، بیشتر به خاطر آنکه پیش مرد همسایه و پسرش بور شده بود. پاچال را دور زد. ناهید مبهوت مانده بود. صدای نابغه هم بریده شده بود. لواشک را از دست ناهید قاپید و روی تله لواشک‌های مگس نشسته پرت کرد. بعد ناغافل با 4 بند انگشت در گوش ناهید گذاشت. صدای سیلی از صدای افتادن ریگ‌ها بر کفه ترازو هم مهیب‌تر بود. اثر انگشتان کلفت دست مغازه‌دار مثل 4 جاده موازی قرمز روی صورت گلگون ناهید نقش بست. ناهید حتی گریه نکرد. مات و مبهوت جلویش را می‌نگریست. مغازه‌دار پاکت‌هایش را در دامنش پرت کرد و برای محکم کاری و اینکه دیگر این دور و برها سبز نشود، اردنگی هم حوالی کپلش کرد.
برای او و ناهید نقطه تعادل جون فوربس نش درست به این نقطه بدل شد، پرت شده روی زباله‌های جلوی مغازه. در راه برگشتن به منزل ناهید صورتش را می‌مالید و کماکان خاموش بود. پاکت‌ها را در جوی کوچه رها کرده بود و به او که دامنش را می‌کشید توجه نمی‌کرد. لحظه حساسی بود. به نظرش آمد که ناهید دارد مهمترین تصمیم زندگیش را می‌گیرد. با واقعیت مفلوک اطرافش کنار بیاید یا برای برد دست به بلوف بیشتر بزند. او میبایست کمکش میکرد. آخر رفیقش بود. اولین کسی که نبوغش را کشف کرده و مهمتر از آن رازش را به هیچ کس نگفته بود. سعی کرد افکارش را متمرکز کند. اشکال در چه بود؟ ناهید بلوف معقولی در بازی زده بود. او نیز به کمکش شتافته بود. سعی کرده بود با انتخاب ریگ‌های همرنگ کاغذ درجه موفقیت کار را بالا ببرد. همچنین با انتخاب لحظه مناسب ارائه پاکت‌ها. وقتی که گنجیشک‌ها صدایشان در ایدئال‌ترین شرایط ممکن بود. بقال صبحانه‌اش را خورده و مسیر رگ‌های خونی برای هضم آن صبحانه ثقیل از سمت مغز به اطراف معده‌اش گرایش پیدا کرده و در نتیجه کارایی هوشش را کاهش داده بود و از آن مهمتر تخمین لحظه مناسب ارائه پاکت‌ها به مغازه‌دار. به عنوان دومین یا سومین نفر که پاکت‌های دیگر بچه‌های پشت سر کشف اتفاقی ریگ‌ها را کاهش دهد. حالا داشت کشف می‌کرد که در بازی روزگار علاوه بر کارت‌های دستت افزون بر اجرای بلوف مناسب و قابل توجیه، توجه به شرایط زمانی و مکانی، چیز دیگری نیز دستن در کار است. تصادف. این را دیگر نمیشد کاری کرد. واقعا نمیشد. چگونه میتوانست نقش عامل تصادف را در این بازی کاهش دهد؟ ناهید بی‌حوصله در حیاط نشسته و به بازی و هیاهوی گنجیشکا دل سپرده بود. با صحبت نمیشد توجهش را جلب کرد. به داخل خانه رفت و با الک آشپزی مادرش برگشت. خاکه های ریخته شده پای دیوار خانه را الک کرد و از آن مشتی شن نرم جدا کرد. آنها را روبروی ناهید برد و در حالی که سعی می‌کرد توجه ناهید را به کارش برگرداند، با سیریش های باقی مانده داخل ظرف مخلوط کرد. موفق شد. ناهید به کارش برگشت. ریسک ساختن پاکت با سیریش سنگین شده باشن به مراتب کمتر از مخفی کردن ریگ درون آنها بود. نابغه در تصحیح نخستین فعالیت اقتصادی به منظور افزایش بهره‌وری پیروز شده بود. به سرعت پاکت‌های جدید ساختند و به مغازه آن سوی کوچه بردند. بعد از ظهر هر دو لمیده بر کناری دیوار لواشکشان را می‌مکیدند و از موفقیتشان خوشنود بودند. ناهید برای تشکر خم شد و با لب‌های سرخ از لواشک گونه‌اش را بوسید. لحظه حساسی بود. این نخستین دستمزد نابغه برای به کار انداختن نبوغش بود. شاید نظیر نخستین بوسه‌ای که سالومه بر لبان نیچه نشانید. این بوسه سبب شد تا در بکارگیری هوشش برای حل مشکلات پیش رو مصمم‌تر گردد. در روزهای بعد کارش را توسعه داد. با اصرار ناهید را به آهنگری محل برد. خرده براده‌های آهن و سرب ریخته جلوی در مغازه را جمع کردند. به خانه برگشتند. آنها را در هاون سنگی مادر پودر کردند و به چسب اضافه کردند. کارایی سیستم به حد قابل توجهی افزایش یافت. این همه به واسطه داغی لبان خیس و قرمز ناهید بر گونه‌هایش بود. ناهید اما او را دیگر هرگز نبوسید تا 20 سال بعد در کنار کوه زباله‌های کهریزک. بخش 10. آنک چمن که زفاف ما را بستر خواهد شد و درختان صدر سایبان و بامی که پناهمان دهد و این سروها که به چشم زیباست ستونهای خانه های ما خواهد شد. سرود دوم غزل، غزلهای سلیمان، ترجمه احمد شاملو. پدر مرد، بیخبر. در یک روز زمستانی بهمن او را کشت. با خود به عمق دره مرگ برد. ماه‌های آخر ریه‌اش تقریباً کار نمی کرد و به دستگاه اکسیژن تکیه داده کنار دیوار وصل بود. آخرین باکس سیگار بهمنش صرف مراسم ترحیمش شد. مادر مشکلاتش اضافه شد. حقوق بازنشستگی کفاف مخارج را نمیداد.
باید یا او به سر کار میرفت یا پسرش را از مدرسه میگرفت و به کار وامی داشتش. مادر نمیخواست چنین سرنوشت محتومی را بپذیرد. تصمیم داشت هر جور شده مسیر نبوغ بچه‌اش را باز کند یا حداقل در برابر آن سد نشود. حتی حاضر نشد به نصیحت بزرگترها گوش کند، همانها که از او میخواستند به روستا برگردد. هم هزینه کمتر است، هم کار برای او مهیاتر. فکر میکرد روستا نبوغ بچه‌اش را خواهد کشت. در کجا درس خواهد خواند؟ این بود که ایستاد و مقاومت کرد. در کارگاه پیله‌کشی ابریشم شغلی یافت. صبح خروسخوان از خواب بیدار میشد. با عجله نهار درست میکرد. سهمیه خودش را در قابلمه میریخت و نهار پسرش را همان بالای گاز میگذاشت. گالش میپوشید و گرگومیش از خانه بیرون میزد. سر راه و پیش از بیرون رفتن از زن همسایه میخواست که پسرش را برای رفتن به مدرسه بیدار کند. هر روز این خواهش را میکرد. قربان صدقه زن همسایه میرفت و به کوچه میزد. کوچه هنوز تاریک بود. سگ‌های ولگرد گاه و بیگاه به پر و پایش میپیچیدند. زمستانها پرروتر میشدند. به امید تکنانی تا سر خیابان دم ایستگاه مینیبوس دنبالش میکردند. غروب خسته اما راضی به خانه برمیگشت. سماور را روشن میکرد و با شوق به بچه‌اش که بر روی دفتر مشقش خم شده بود نگاه میکرد. در مدرسه اما برعکس آنچه انتظار میرفت حال و روز میم خوب نبود. معلمانش او را گیج و حواس پرت می‌خواندند. به درس‌ها توجه چندانی نشان نمی‌داد و از معاشرت با بچه‌ها پرهیز می‌کرد. سر کلاس اغلب اوقات حواسش متوجه سپیدارها و کلاغ‌های نشسته بر آن می‌شد. به آسمان خیره می‌گشت و با پشت ناخن سبابه‌اش پلک چپش را می‌خاراند. گاهی هم که بارقه‌های نبوغش را علی‌رغم میلش نشان می‌داد، به دلیل عدم اشراف بر سازوکار این جهان مادی، نبوغش خنجری می‌شد بر علیه خودش و در پشتش می‌نشست و این باعث می‌شد بیش از پیش در خود فرو رود. روزی معلم هندسه که به گفته خودش می‌خواست بچه‌ها را از همین حالا برای سوالات چالشی کنکور آماده کند، مسئله ای سخت و دشوار بر روی تخت سیاه نوشت و گفت نیم ساعت آخر کلاس وقت دارند حلش کنند یا حداقل در مورد راه‌های حل مسئله فکر کنند و اضافه کرد که البته انتظار ندارم کسی موفق به حل مسئله بشه. فقط این را به عنوان نمونه آوردم تا بچه‌ها بدانند که چه راه پرمشقتی برای موفق شدن در کنکور در انتظارشونه. و خود مشغول حساب و کتاب هزینه‌های مجتمعشان شد، چون به تازگی مدیریت ساختمان را بر دوش او نهاده بودند. میم نوجوان در کمتر از 30 ثانیه راه حل را یافت. جواب را در دفترش نوشت و چون کاری نبود که انجام دهد و جایش را نیز از نیمکت کنار پنجره عوض کرده و به آن سو برده بودند، یواشکی کتابی را که صبح همان روز از کتاب فروشی کنار دبیرستان کرایه کرده بود در زیر میز باز کرده و مشغول خواندن شد. معلم که متوجه او شده بود بی سر و صدا به بالا سر او آمده و مشغول نگاه کردنش شده بود. سکوت بیش از اندازه کلاس میم را متوجه کرد که مشکلی پیش آمده است. سرش را بلند کرد و تا خواست توضیح دهد، معلم که از کسر آوردن صندوق مجتمع دلگیر بود، پشت یقه او را گرفت و با فحش و اردنگی به بیرون کلاس پرتش کرد. در میان فحش‌هایش آنچه دل میم را زخمی کاری زد، لفظ گدازاده بود. برای نخستین بار کسی به این روشنی فقر خانواده‌اش را به رخش می‌کشید. توضیحات بعدی و نشان دادن دفترش در حضور ناظم و اینکه او توانسته بود راه حلی به آن سرعت برای حل مسئله بیابد نیز معلم را از خر شیطان پیاده نکرد. حقیقتش از روش حل غیر معمول میم تعجب کرد، اما نمیشد جلوی روی ناظم از حرفش کوتاه بیاید. تنها قبول کرد که میم لازم نیست مادرش را به مدرسه بیاورد و اجازه داد به پشت میزش برگردد. اما کتاب پاره شده بود و او در فکر بود چگونه آن را به کتاب فروش برگرداند.
او معمولاً هر روز صبح یک کتاب از کتاب فروش کرایه می‌کرد به ازای شبی 5 ریال. بعد آن را تند تند و در زنگ‌های تفریح می‌خواند و بعد از ظهر سر برگشتن به خانه پیش کتاب فروش می‌رفت و به بهانه این کتاب را عوض می‌کرد. اینطور می‌توانست در ازای خواندن 2 کتاب فقط 5 ریال بدهد. خیلی وقت بود که کرم کتاب شده بود. او خواندن و نوشتن را در همان 3 سالگی و از روی درس‌هایی که ناهید به مادرش میداد یاد گرفته بود. اما لذت کتاب خواندن را در 7 سالگی کشف کرده بود. این لذت را نیز مدیون اصغری پسر همسایه بود که 3 سالی از او بزرگتر بود و گاه به گاه برای گشتن یا فروختن شانسی با او به خیابان میزد. شبی زمستانی بود و سوز سرما بر لباسهای نازک و نامناسب با فصل آنها میچربید. از آن بدتر باران ریزی نیز شروع به باریدن کرده بود و بیم خیس شدن بسته‌های هله هوله و شانسی‌های آنها میرفت. اصغری پیشنهاد داد به کتابخانه بروند. گفت بخاری گنده‌ای داره و گرمه. الکی کتاب میگیریم، هم گرم میشیم هم وقت میگذره. فقط سر و صدا نباید بکنی وگرنه بیرونمون میکنن. همین کار را هم کردند. کتابدار با اخم به آنها که بساط محقرشان را کنار دیوار گذاشته و هنوز از سرما میلرزیدند نگاهی انداخت و به هر کدام از کنار دستش کتابی داد و توصیه کرد که مواظب باشند کثیف یا پاره‌اش نکنند و چون لباسشان هم خیس است بهتر است کنار بخاری و بغل دیوار بنشینند نه روی صندلی. آن شب یکی از بهترین شب‌های عمر میم بود. کتاب را با اشتیاق و 2 بار از اول تا آخر خواند. داستان ساده ای داشت که تا آخر عمر هم یادش ماند. زن و شوهر پیری بچه دار نمی شدند. شبی رهگذری مانده در راه کوبه کلبه محقرشان را به صدا درآورد و تقاضای جا و غذا کرد. آنها با خوشرویی از او پذیرایی کردند و صبح روز بعد رهگذر که در حقیقت فرشته مهربانی بود در ازای کمک آنها 1 مشت نخود از کیسه‌اش درآورد و به آنها بخشید و گفت به هر تعداد که بچه می‌خواهند از آن نخودها در آب بخیسانند و بعد در حالی که به قیافه و شکل نوزاد مورد نظرشان فکر می‌کنند در آب نظر انداخته و وردی را بخوانند. پیرزن گیج و شاید ناباور همه نخودها را در آب ریخت و تازه از آن بدتر تمام روز و در حالی که به کاسه آب چشم دوخته بود به فکر زردک گربه ملوس و همدمش بود که 3 روز پیش به جنگل رفته و باز نگشته بود. پیرزن همانطور و تا برگشتن شوهر هیزم شکنش خوابش برده بود. اما دم غروب که بیدار شده بود کلبه‌شان پر از بچه گربه های ملوس و زرد رنگ بود که از سر و کوله هم بالا می رفتند. میم دریافت که حتی دنیای معجزه نیز بری از افراط و تفرید نیست. اسم کتاب را دقیق یادش نمی آمد. شاید میلیون ها گربه. با آن کتاب میم دنیای جادویی داستان را کشف کرد. بعد از آن کمتر روزی بود که بدون خواندن کتابی روزش شب شود. میم نوجوان به خانه که برگشت هنوز خشمگین و دماغ بود. از کتک‌های معلم ناراحت نبود. در محلی رشد یافته بود که بچه‌ها دعوا و کتک خوردن را حتی زودتر از راه رفتن یاد می‌گرفتند. بیشترین غمش از واژه گدازاده بود که معلم در اوج خشم او را بدان لقب تحقیر کرده بود. با خود می‌اندیشید پدرش گدا نبود. فقیر ولی بود. تازه اگر هم گدا بود یا پادشاه او چه تقصیری داشت؟ چرا میبایست برای فقر پدرش او را سرزنش کنند؟ بر روی پله‌های آجری نشسته بود. مغموم و متفکر نگاهش به داخل اتاق همسایه افتاد که پرده اش را برای خنک شدن یا استفاده حد اکثر از نور خورشید عصرگاهی بالا زده بودند. دار قالیچه روبروی در به دیوار تکیه داده بود و اختر به همراه دوستش عفت پشت به او نشسته و مشغول کار بودند. انگشتانشان چنان پروانه‌های پرتکاپو روی تارهای سفید حرکت می‌کرد. اختر متوجه سنگینی نگاهش شد. گاه به گاه برمیگشت او را می‌نگریست. دست‌هایشان در هماهنگی کامل با هم بود، مثل حرکت 2 نوازنده پیانو که با مهارت و برای سرگرمی تماشاچیان قطعه‌ای را می‌نوازند.
گاه به موازات هم بازویشان بالا می رفت و سر نخی رنگی را از کلاف می کشید. گاه فرو می افتاد و گرهی بر تارهای مرتعش می بست یا به ندرت در هم می رفتند. در حالی که هر دو دفتین می زدند و در حین بالا و پایین بردن دفتین سنگین برمی گشتند و او را می نگریستند و چون مطمئن می شدند که توجه او به تن لرزان و سینه مواج آنهاست که با هر ضربه سنگین دست بالا و پایین می جهند، سرخوشانه می خندیدند. حیات خلوت بود. اختر در گوش دوستش عفت چیزی زمزمه کرد و بلندتر خندید. عفت که کوچکتر بود و دختر همسایه دیوار به دیوارشان نیز برگشت و او را نگاه کرد. انگار بیشتر تفریح و بازی می کردند تا کار. اختر را می شناخت. می دانست که تمام پسرهای خانه و حتی محل شیفته اویند. راه که می رفت انگار عطری غیر قابل مقاومت را در هوا پخش می کرد. چیزی نظیر بوی فحل جانوران در فصل جفتگیری که نرهای جوان گله را دیوانه می کرد. هنوز 17 سال بیشتر نداشت، اما کپل و سینه های برجسته‌اش او را زنی رسیده نشان میداد. بیشتر دعواهای پسرها با یکدیگر بر سر او بود، انگار مرغی تنها در میان قفسی پر از خروس در فصل بهار، حوایی در میان خیل آدمیان. پسرها نمیفهمیدند که چطور رشته الفت قدیمیشان پاره می شود. به یکدیگر می پریدند. تقریباً سر بهانه ای بی ارزش دوستی های چندین ساله و عمیق با نگاه یا حد اکثر چند کلمه ساده که از لابلای لبهای قلوه‌ای و نیمه بازش در می آمد به دشمنی بدل می شد. چون رهبر ارکستری تمام آنها را رهبری می کرد. به جنگ و دعوایشان می کشاند یا آشتیشان می داد. و خودش خونسرد کناری می نشست و انگار بی تفاوت تخمه خربزه می شکست یا لواشک سق می زد و کشمکش آنها را می نگریست. هر پسری حاضر بود برای گرفتن بوسه‌ای از کنار لبهای سرخش یا حد اکثر دست زدن و مالیدن سینه برجستش هر کاری که می خواست انجام دهد. سینه بند نمی بست و وقتی راه می رفت برجستگی های تنش از زیر پیراهن گلدار و نخی با رقصی موزون دل همه را می لرزاند. او اما بدجنس نبود. حتی می توان گفت دختری خوشذات بود یا بهتر دختری استثنایی بود. نابغه همچون میم نوجوان، لیکن تمام نبوغش در یک راستا به کار گرفته می شد. عشق به جنس مخالف. هرگز هیچ کس ندیده بود که او دست رد به سینه نری بزند. گویی به اندازه تمام زنان جهان در بدنش شهوت انباشته شده بود. هرچه پیشکش می آوردند می پذیرفت. پول نبود، خوراکی هم خوب بود. یا حتی قول دعوا با پسری که موقتاً از چشمش افتاده یا تنها برای تفریح میخواست کتک خوردنش را ببیند. همه پسرهای همسایه را دیوانه و برده خود کرده بود. حضورش چون طوفانی استوایی محیط را به هم میریخت و برمی‌آشفت. امواج جاذبه جادویی‌اش روی همه نرها از طفل 10 ساله تا مرد 50 ساله تأثیر می‌گذاشت. استثناء فقط یک نفر بود. میم 13 ساله. آن هم نه برای اینکه میم غریزه جنسی نداشت یا کمتر داشت. اصل مسئله این بود که میم او را همچون بقیه تقریبا نمیدید یا بهتر او را سوژه‌ای میدید نظیر دیگر سوژه‌های اطرافش. بسته به موضوعی که در آن لحظه ذهن میم نابغه را مشغول کرده بود، او را چون شیئی در دسته‌بندی اشیاء مشابهش قرار میداد. به فردیت و خصوصیات ظاهری آنها چون موضوعی فرعی مینگریست. همچون اخترشناسی که تمامی ستاره‌های جهان را علی رغم تفاوت‌های شگفت‌انگیزشان چون یک رقم در جدولی ثبت می‌کرد تا با آنها در ادامه محاسباتش بازی کند، تحقیق کند و سرگرم شود. در مورد غریزه جنسی او در 9 ماهگی همه چیز را دریافته بود یا فکر می‌کرد دریافته است. سازوکار سکس را در ذهنش فرموله کرده بود. پس این غریزه چیزی نداشت که ارزش توجهی اضافه داشته باشد و او نیز دیگر بدان نپرداخته بود تا امروز که آزار ناشی از واژه گدازاده که بر زبان معلم رانده شده بود او را روی پله‌ها و مقابل 2 دختر مست سرگرم کار نشانده بود. روی پله‌های آجری که هنوز خیسی خوشایند آبپاشی بعد از ظهر را در جسم خود کم و بیش حفظ کرده بودند.
گویی خشم ناشی از این تحقیر بستری شد برای بروز حسی دیگر که تا آن روز در تنش نامکشوف باقی مانده بود. خانه به طرز عجیبی خلوت بود، در حالی که روزهای دیگر تنگ غروب به طور معمول شلوغ‌تر و پرسر و صداتر می‌شد. عواملی ناپیدا و سخت، بعید و غیر محتمل دست به دست هم داده بودند تا آن روز این خلوتی دلپذیر نصیب حیات قدیمی گردد. والدین اختر بچه‌ها را برداشته بودند و برای عیادت آشنایی مریض که تازه از بیمارستان مرخص شده بود بیرون زده بودند. به اختر هم سفارش کرده بودند که اگر تا غروب برنگشتند او نیز بعد از تعطیلی کارش به آنها بپیوندد، چون احتمالاً برای شام نگهشان داشتند و البته در ذهنشان امید داشتند که این اتفاق نیز بیفتد. بچه‌ها به نهیب آقا فرج به کوچه زده بودند. تصادفی بود که او پس از 40 سال اعتیاد 2-3 روزی پیش تصمیم به ترک گرفته و خود را در خانه حبس کرده بود و حال بی‌حوصله و خشمگین از هر سر و صدایی دادش به آسمان می‌رفت و فحش‌های چارواداری می‌داد. بچه‌ها در حالت معمول بیدی نبودند که از این بادها بلرزند. معمولا 2-3 دقیقه‌ای ساکت شده و به کوچه می‌زدند و دوباره برمیگشتند تا به بازیشان ادامه دهند. اما دست تقدیر بود که آن شب مصادف با نیمه رجب بود و درویش عبدالله نیز از 20 سال پیش که خداوند فرزند پسر به او داده بود نذر داشت که با خرقه و کشکول درویشی و بی هیچ چشم داشته مادی تمام طول بازارچه را با صدای خوش مداحی کند و نقله‌های نظری کشکولش را بین بچه‌ها و آبرین پخش کند. مجموعه‌ای چنین غریب از اتفاقاتی نامحتمل سبب شده بود که میم رنج کشیده از توهین معلم نابردبار را در آن فضای ساکت بیاورد، درست در زمانی که حتی گنجشک‌ها نیز از صدا افتاده بودند. اختر بلند شد تا میله چوبی بالای دار را تنظیم کند. پیراهنش بالا رفت. بخشی از گودی کمرگاهش بیرون افتاد. انحنای مطبوعی که به کپل‌های برجسته و ران‌های کشیده و پرش ختم می‌شد. سرینی که هنوز زیر تنبان چیتش مخفی مانده بود. از این به بعد دیگر اما تصادف نبود، امر مستقیم شیطان بود. به ذهن عفت افتاد بی دلیل دست برد و شلوار اختر را پایین کشد. صورت میم گر گرفت. گویی تمام خونی که تا آن لحظه چون جویبارهایی کوچک به سمت مغزش روانه بود تغییر مسیر دادند. در آن باسن عظیم و سفید و خوشتراش لرزشی مطبوع و مواج افتاد. گویی به آهنگ ارکستری نامرئی می‌رقصید. اختر نه دست پاچه شد نه سرخ. آنطور که انتظار می‌رفت جیغ نکشید. گویی پیشبینی این حادثه را می‌کرد. برای چند ثانیه که در ذهن میم قرنی طول کشید بی حرکت ماند. تلاشی برای بالا کشیدن شلوارش نکرد. برعکس به نرمی برگشت. نخست از بالای شانه اش نگاهی طولانی و پرسشگر به صورت گر گرفته میم انداخت. خم شد. در گوش عفت چیزی زمزمه کرد. عفت سری بلند شد. چادرش را از سر در برداشت، دمپایی‌هایش را پا کرد و از کنار میم مبهوت گذشت. زیر لب خنده‌ای ریز و شیطنت‌آمیز سر داد. میم متوجه نشد. تمام جهان را حالا در آن برجستگی خوش‌فرم می‌دید. اختر نگاهش به سمت او برگشت. چشمانش سیاه و دعوت کننده بود. میم 4 دست و پا از روی تالار به سمت اتاق رفت. نای ایستادن داشت، اما چون نگاهش میخکوب آن مرکز ثقل کهکشان شده بود نمیتوانست راه برود، چون سیارکی خرد گرفتار در نیروی جاذبه سیاه چاله‌ای قهار روی به سرنوشت محتوم و ناگزیر خود داشت. در مسیر فنا از درگاه درگذشت. اختر پشت به او داشت، اما سر برگردانده و منتظر حرکاتش را تعقیب می‌کرد. میم به پاهای استوار دختر رسید. چنگ در تار و پود قالیچه زد. سرش را بالا آورد. دهانش نیمه باز بود. صورتش را به تمامی در آن بهشت نرم فرو برد. نفس داغش تن اختر را سوزاند. دستش را در موهای سرخ میم فرو برد. با ملایمت سرش را بیشتر و بیشتر به کپل خود چسباند.
حالا تقریباً به روی دار قالیچه خم شده بود. با حرکت دستان خبره‌اش گردن میم را نوازش و هدایت می‌کرد. زبان میم چون کاشفی سمج و عجول تمام تن اختر را نقطه به نقطه می‌کاوید. اختر با حرکات دستانش سرعت او را می‌گرفت و با فشاری مطبوع و متوازن بر گردنش او را وادار به تعمق بیشتر در نقطه ای می‌کرد. انحناهای ناپیدای بدنش زیر زبان گرگرفته میم کش می‌آمدند. اختر نگذاشت به سمت مرکز پیشروی کند. هنوز زود بود. او نبوغ ذاتی در این رشته داشت. برعکس بیشتر خم شد و سرش را به سمت رانهایش هدایت کرد. میم به تمامی مطیع او بود، چون مریدی مؤمن خود را به او و حرکت دستانش سپرده بود. این کشیدگی ران خوشتراشش بود که زیر زبان زبر و تبدار میم خیس می شد. و حالا گودی پشت زانویش و برجستگی عضله خوش فرم و سفت ساقهایش. میم به سجده در آمده بود. سعی کرد سرش را بالا ببرد به سمت آن حفره قایی. اختر اجازه نداد. چون مادری مهربان اما جدی برگشت. روی زمین نشست. سر میم را بالا گرفت. با لبهایش لبهای تبدار او را خایید. زبانش را تا ته در گلوی میم چرخاند. کامش را لیس زد و سپس تک تک لثه ها و دندانهایش را. همه ی حرکاتش حساب شده و موزون بود. چون رهبر ارکستری مسلط کنترل تمام بدن میم را در دست گرفته بود. به سان مرشدی دانا رازهای تنش را مو به مو و نقطه به نقطه به او می نمایاند. حالا نوبت انحنای پستانه برجسته‌اش بود. درست بعد از آنکه عطر بناگوش و گلویش را در جان او افشانده بود. بعد نوک قهوه‌ای پستانه چپش. بنگر، لمس کن، حس کن چگونه تن من زیر دهان حریص تو نبض می‌زند. زنده می‌شود، می‌سوزد و گر می‌گیرد. این راز آفرینش است. نه آنچه تا به حال در لابلای قشر پرپیچ و خم مغزت ذخیره کرده ای. زبان میم حالا در جستجوی معمای حیات دور ناف مدورش چرخ می‌خورد. روی شکم سفت و خوشتراشش. چشمانش تقریباً بسته بود و نفس نفس می‌زد. دستان پرمهارت اختر همچنان راهنمای او در این سفر شگفت بود. حالا درنگی کن. یک آن نفس بگیر. خود را برای دشوارترین بخش این عروج آماده کن. پسرکم، نابغه سرخ مویم، تو گمان برده بودی که همه اسرار تنانگی را در 9 ماهگی کشف کرده ای؟ زهی خیال باطل. با چشم عقل دیده بودی، حالا با چشم دل بنگر. به نرمی و با فشار دستانش او را به پشت روی زمین خواباند. با حرکتی سریع جامه از تن کند و به سوی پرت کرد و بر روی او نشست. گوشهای میم که تا حالا با زمزمه گنگ چشمه این ناپیدا پر شده بود، متوجه جیک جیک مستانه گنجشک‌های روی درخت شد. پرتو طلایی خورشید عصر گاهی نوک دیوار کاهگلی حیات را لیس می‌زد. ذرات کاه چون براده‌های طلا نور سرخش را منعکس می‌کردند. شعاعهای نور از صورت گرگرفته دختر و از لابلای گیسوان سیاه عرق کرده‌اش به چشمش می‌خورد و بر پوست صورتش می‌رقصید. انگار هنوز همان کودک 1 ساله خفته در زیر درخت بود. اختر چون ماری دستآموز بدن موزونش را به رقص واداشته بود. تن میم چون قفس نین مرتازی هندی کش می آمد و او را به تمامی دوباره در خود فرو می کشید. در تکاپوی نبرد 2 بدن هر دو نفس نفس می زدند و عرقهای تنشان در هم می آمیخت. میم تا به این همه لذت را نداشت. چشمانش را بست، اما همچنان بازی نور و سایه را روی پوست صورت خود حس می کرد. صدای فرو خفتگشان بلند و بلندتر می شد و با جیک جیک گنجیشک های پرگو در هم می آمیخت. تن اختر قوسی نهایی برداشت. 2 بدن چون 2 موج پیاپی، یکی تشنه و نابلد و دیگری ماهر و چرب دست، با هم نوا شدند. به فراز آسمان بر شدند چون خیزابه‌ای کفالود و بر روی هم به آرامی فرو ریخته و یکی شدند.
و در انجام پس از رسیدن به قله یگانگی روح و بدن، چون کشتی این ناتوان از مقاومت در برابر خیزابی عظیم، تن به وحدت رسیدگشان دونیم شد و به آهستگی در ژرفای اقیانوس مرموز و بیکران شهوت فرو رفت. میم نابغه نگونبخت. نویسنده باران خاموشی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. بخش 11. سجاده نشین با وقاری بودم، رقصنده کودکان کویم کردی. دیوان شمس، مولوی. میم تمام شب را بیدار ماند. از لای در نیمه باز نسیمی خنک به داخل می‌خزید و پرده توری را به رقص وامی داشت. میم گیج و خسته به حیات و درخت خفته در نور مهتاب مینگریست. قادر به جمع و جور کردن ذهنش نبود. پایه های ایمانش در هم شکسته بود. فکر پریشانش نیز یاریش نمی کرد. از این شاخه به آن شاخه می پرید. گاه به فکر آن بعد از ظهر طوفانی می افتاد. لحظه لحظه آن عشق بازی پرشور را در ذهنش مرور می کرد. هنوز پشت گردنش اندکی درد داشت. دست اختر را هنوز بر پس گردنش حس می کرد. چه اتفاقی افتاده بود؟ او گمان داشت پیش از 1 سالگی راز و رمز شور جنسی را دریافته است، چون شیمیدانی مجرب در آزمایشگاه ذهنش تمامی آن تکاپوهای فیزیک تن معجون پیچیده شهوت را تجزیه کرده است و به عناصر بنیادینش دست یافته است. حالا و پس از این تجربه مستقیم تمام یافته‌هایش زیر سوال رفته بود. کدام برداشت درست بود؟ آنچه با عقلش بدان دست یافته یا چیزی که با احساس و قلبش تجربه کرده بود؟ و تازه در لابلای تمام این آشفتگی‌ها واژه گدازاده در ذهنش میچرخید و همه چیز را در خشمی فرو خفته بغرنج‌تر می‌نمود. تا به حال ذهنش را این گونه ناتوان و عاجز از حل مسائل پیش رو نیافته بود. باید کاری می‌کرد. بلند شد. به آهستگی دفتر و قلمش را برداشت. به روی تالار رفت و بر پله اول نشست. نور زرد چراغ کوچه با نور مهتاب ترکیبی شگفت بر صفحه سپید کاغذ نشانده بود. قلمش را برداشت و به سرعت شروع به نوشتن کرد. انگار از دست کسی می گریخت یا ترس آن داشت که پیش از فراموشی همه آنچه را که باید بنویسد. تمام عقل و دانسته‌هایش را به کار بست و از ترکیب آن با خشم فروخورده ناشی از تحقیر و توهین معلم شبه داستانی نوشت. روایتی چند لایه تافته از احساس و عقل. سعی کرد با توجه به سطح ذهن همکلاسی‌هایش آنچه را می‌خواست به تمامی اما به سادگی بیان کند. روایت خودش را از رابطه بین علم و ثروت، این موضوع همیشگی، تقریر کند. نوشت نه آنچه را می‌دانست یا حتی می‌خواست. نوشت آنچه را که فکر می‌کرد در سطح وقت و حوصله مخاطبانش است. فردای آن روز سر زنگ انشا دستش برای نخستین بار به عنوان داوطلب بالا رفت. معلم تعجب کرد. هیچگاه سر کلاسش به این بچه سرخ موی و خجول توجه نکرده بود. با سر اشاره کرد که بیاید جلوی تخته و خودش به عادت همیشگی عقب کلاس رفت و روی نیمکت کنار یکی از بچه ها نشست.
1 ساعت بعد تماماً در سکوت گذشت. معلم همچون بقیه دانش آموزان به این غول سرخ موی ایستاده با شانه‌های فرو افتاده در مقابل تخت سیاه می‌نگریستند که بی آنکه سر از دفترش بردارد با صدای غمگین اما شمرده و رسا انشایش را می‌خواند. در قالب داستانی کودکانه تمامی بغض و نفرتش را نثار معلم نگونبخت هندسه کرد بی آنکه نامی از او ببرد یا حتی اشاره‌ای بکند. اما همه جز معلم منظورش را از لابلای کلماتش به روشنی می گرفتند. تنها در انتهای انشایش وقتی که صدایش را بلند کرد و گفت آری من در آینده پولدار خواهم شد تا بچه‌هایم را در مدرسه گدازاده ننامند و همین یک دلیل برای برتری ثروت بر علم گمانم کافی باشد. معلم سر خم کرد و از دانش آموز کناری به زمزمه چیزی پرسید. به توضیحات مختصرش گوش داد و سر فرو افکند. انشا تمام شده و همه غرق سکوت بودند. میم سرش را از روی دفترش بلند نمی کرد. بعضی بچه‌ها به عقب برگشته و منتظر واکنش معلم بودند. معلم عینکش را از چشم برداشت. با نوک شست و سبابه نم چشمانش را گرفت انگار که رد عینک گوشه چشمش را میزند. به آهستگی و با کمک دست از پشت نیمکت بلند شد. در راه مانده بود که سکوت را چگونه بشکند. چیزی به فکرش نرسید. روبروی میم ایستاد و دستش را دراز کرد. میم منظورش را فهمید. دفتر انشایش را بست و در کف دست او گذاشت. تازه معلم فهمید که باید چیزی بگوید حتی اگر شده به زور. رو به کلاس کرد و گفت کلاس امروز تمام شد، به حیاط بروید ولی بی سر و صدا، من کار دارم. و قبل از بچه‌ها از کلاس بیرون زد و به سمت دفتر رفت. ظهر معلم هندسه او را که چون بقیه به سوی در آهنی مدرسه می رفت متوقف کرد. دست به پشتش گذاشت و او را به کنار حیاط مدرسه زیر درختان سپیدار برد. قدم زنان زیر سایه درختان راه رفتند. برایش اعتراف کرد که خودش هم زاده فقر و مهنت است. یتیم بزرگ شده و در یک کلام از او عذرخواهی کرد. به صراحت و بی پرده پوشی. میم قدرت کلام مکتوب را درک کرد. قلمش می توانست شمشیرش باشد. خوشحال اما اندکی شرمگین به خانه برگشت. حالا آسوده تر و بی بغض فرو خفته ناشی از توهین معلم می توانست به مسئله مهمتری که ذهنش را اشغال کرده بود بپردازد. عشق چیست؟ شهوت چیست؟ رابطه آن دو چگونه است؟ آیا همان رابطه جسم و جان است؟ فیزیک و متافیزیک؟ در تمام راه خانه غرق در تفکر به این موضوع می اندیشید. شب به کتابخانه رفت. در بهشت گم شده شاعر کور بریتانیایی به جواب سوالش رسید. بخش 12. حتی وجود این ریگ نیز مفهوم و مقصودی دارد. تو نیز جلسامینا برای هدفی به این دنیا آمده ای. جاده فلینی. خانه به منزله نماد مادر یا زهدان مفهومی نسبتاً متعارف در ادبیات است و در واقع سرچشمه الهام عده‌ای از معمارانی شده است که خانه را موجودی جاندار می‌پندارند و کوشیده‌اند تا این احساس امنیت و محصوریت و محاط بودن را در طرح‌های خویش بازآفرینی کنند. مارکس. خانه محیطی پرهیاهو بود، نمادی از جامعه به شدت در حال تغییر بیرون. همسایه‌ها اکثراً قدیمی بودند، اما گاهی مرگ یا حادثه ای دیگر اتاقی را خالی می‌کرد تا همسایه ای جدید اضافه شود. تغییرات اما در راه بود. کودکان به سرعت قد می‌کشیدند. بسته به شانس یا درآمد پدر چند سالی درس می‌خواندند و به سرعت به کوچه می‌زدند. در هیاهوی جامعه گم می‌شدند.
تا جنگ برقرار بود، عشق پسر بچه ها جبهه بود و تیر و تفنگ در کردن. دخترها اما با مادرانشان به مسجد محل می رفتند برای کمک به بسته‌بندی اهدایی های مردم بالا شهر به جبهه ها. پسر بچه ها شناسنامه ها را دستکاری می کردند و رضا و نارضا از والدین رضایت نامه می گرفتند و راهی می شدند. بعد اگر برمی گشتند به هیبت مردانی برمی گشتند با صورتهای آفتاب سوخته و ریش نرم و تنک که نگاهشان دیگر آن زلالی بچگی را نداشت. غمی در آن موج می زد و اندکی غرور و حسرت. حالا اما 10 سالی بیشتر بود که جنگ به پایان رسیده بود. باید کمرها را سفت می بستند و به کوچه می زدند. اکثرا از بازار شروع می کردند. چرخ کشی ساده ترین راه بود. آنها که زرنگتر و جسورتر بودند جذب قسمت‌های تیره بازار می شدند. از تکدیگری تا دست فروشی، از فروش فیلم و موسیقی غیر مجاز بگیر تا بالاتر. دوران کودکی و نوجوانی در این محله سخت کوتاه بود. بچه ها شب می خوابیدند و صبح به قامت مردان و زنانی در ازدحام گیج شهر گم می شدند. اصغری که حالا در محل او را داشت اصغر می نامیدند وانتی کرایه کرده بود و بچه های کوچک و قد و نیم قد همسایه ها را صبح سوار می کرد و سر 4 راه و میدان به کار می گماشت. با بسته آدامسی در دست یا لنگی بر دوش، همیشه با موبایلی که به کمر بسته بود و مقامش را در نزد همسایگان تا حد خدایی بالا می برد، با آدمیانی ناپیدا احترام آمیز صحبت می کرد. بلند آنها را حاج آقا خطاب می کرد و در انتها انگار در مقابلشان ایستاده است در حین خداحافظی غرا خم می شد. بعضی وقتها رو به سوی مستراح کنج حیاط. اینجور وقتها زنها به هم نگاه می کردند و همچنان که کهنه را در تشت کفالود می چلاندند پوزخند می زدند. ناهید هنوز کامل نشکفته بود که شوهر کرد. او را به آشغالی محل دادند که کارتون و پلاستیک کهنه جمع می کرد. سنش از 2 برابر او بیشتر می زد. اما شاید عمده ترین تغییر به اختر مربوط شد. او که تا آن زمان شوخ و شلوغ بود، ناگهان ساکت و گوشه‌گیر شد. از همه حرکاتش دست شست. لباسهایش ضخیم و پوشیده تر شدند. حالا چادر مشکی بر سر می کرد. شبها به جای صدای خنده های زنگدارش، نوای آهسته و محزونش که مفاتیح را به نوای خوش می خواند، از پنجره نیمه باز بیرون می زد. بیشتر وقتش را در پایگاه بسیج مسجد محل می گذراند. عضو فعال آن شده بود. در تظاهرات همیشه در صف جلو بود. با چادر خفاشی که آن زمان مد شده بود و دستکش و عینک بزرگ و سیاه. بلند شعار میداد و همسایه ها را تهییج به شرکت در مراسم و مجالس مذهبی می نمود. 1 سال نشده بود که همگان اختر قدیم را فراموش کردند و با شخصیت جدیدش خو گرفتند. 3 سال بعد از محل رفتند و معلوم نشد به کجا. میم نوجوان هم نمیتوانست بیش از این تنها با درس خواندن روزگار بگذراند. مادرش روز به روز خسته تر می شد و فرسوده تر. هنوز به نبوغ کودکش ایمان داشت، اما آن را چون ستاره ای دور دست و پنهان شده در ورای ابرهای ضخیم می دید. از غری می خواست او را به واسطه جثه درشتش بر دست خود کند. چند روزی او را مسئول یکی از 4 راه‌هایش گذاشت. اما میم در تحکیم کردن و مدیریت سخت بخمه بود و بی تجربه. روز 4م که داشت اصغر برای سرکشی نیمه روزه سر 4 راه آمد، او را دید که بادکنک به شانه و بسته آدامس در دست لابلای ماشین‌های ایستاده پشت چراغ قرمز چون غولی مهربان تاب می‌خورد و بچه‌ها زیر سایه درخت چنار پیاده رو به بازیگوشی مشغولند. بچه‌ها دندانش را شمرده بودند. در تابستان سال بعد
میم چند روزی با مادر به محل کارش رفت. ابتدا صرفاً برای کنجکاوی و اینکه دیگر حیات خانه در غیاب ناهید و دگردیسی اختر و تبدیل اصغری به داش اصغر چیزی نداشت که او را جذب کند. هیکلش گنده تر از آن بود که بچه‌های کوچکتر او را در بازی‌هایشان پذیرا باشند. ابتدا به کارگاه پیله کشی رفت. پیله‌های سفید و درخشان در کیسه‌های بزرگ از انبار آورده می‌شد. آنها را در دیگ‌های بزرگ و لبریز از آب جوش می‌ریختند و پیله‌های زنده را که در رویای خود خواب پرواز و پروانه شدن را می‌دیدند می‌کشتند. کرم‌ها قربانی رویای خود می‌شدند. علی‌رغم بوی بد و گرما و بخار شدید ساعت‌ها ایستاد و نگاه کرد. پیله‌های کشته را که در می‌آوردند به سمت چرخ بزرگ ابریشم می‌بردند. تارهای ظریف آنها که به هم میتابید و نخ ظریف ابریشمی میساخت را لمس کرد و در نهایت تل بزرگ جسدهای چرب و چاقالو کرمهای کشته شده در گوشه انبار میشد تا مرغداران برای خرید آنها بیایند. کرم کشته شده ای را برداشت، زیر و رویش کرد، بوی بدی میداد، دستش چرب شد، به فکر فرو رفت. آیا او هم کرمی نبود که در دیگ اجتماع پیش از آن که پروانه شود و پرواز را تجربه کند کشته میشد؟ آیا این تقدیر او بود یا سرنوشت محتوم جامعه اش؟ جامعه ای که پرواز را بر نمیتافت و دو دستی به زمین چسبیده بود، هرچند که دستهایش در تضرعی ابدی به آسمان بلند بود. چرخهای بزرگ ابریشم کشی ساختار ساده و ابتدایی داشت. هرچه روغنکاریش می کردند باز هم اندکی لنگر داشت. این بود که تقریباً مقداری از تارهای ظریف ابریشم به واسطه حرکات نابجای چرخ و قطع شدنهای تارها به ضایعات تبدیل می شد. با اندکی دقت میم دریافت که با کمی تغییر می توان این ضایعات را کاهش داد. به حرف و توضیحاتش توجه نشد. استادکارهای پوزه بند بسته و خسته با ریشخند به حرفهایش گوش می سپردند و گاه مطلقی می پراندند. نزدیک بود که این فکرش نیز نظیر دیگر افکار نبوغامیزش متولد نشده به فنا رود. نظیر خود پروانه ها. قبلا بارها چنین شده بود. وقتی بالای سر آقا بهرام عاشق شطرنج می ایستاد و به بازی او با دوستانش می نگریست، راه حل ساده مات کردن زودهنگامی را که دریافته بود در ذهن خفه می کرد. یا روش‌های نبوغامیزی که در کلاس علوم برای تولید پروتئین ارزان از طریق پرورش کرم خاکی یا استفاده از زباله‌های شهری داده بود و با ریشخند همکلاسی‌ها و سکوت تاییدآمیز معلم مواجه شده بود. اما تصادفی این بار مانع از این شد. پسر برادر صاحب کارگاه همکلاسی میم بود. روزی او را در کارگاه دید و حرفایش با دقت گوش داد. فکر کرد و بعد او را پیش عمویش برد که در گوشه کارگاه دفتری محقر برای خود دست و پا کرده بود. عموی کاسبکار با آنکه نیمی از حرفهای پسرک خجول را نفهمید، او را تشویق کرد که افکارش را به شکل و نقشه برای او بکشد و توضیحاتش را بنویسد. میم شب هنگام این کار را کرد، در حالی که مادر امیدوار اما مضطرب به واسطه بیم از مسخره شدنش او را می نگریست و چرت می زد. فردا دوباره با مادر به کارگاه برگشت. عموی همکلاسیش آنها را دید. سوالاتی کرد و بعد به فکر فرو رفت. چند ساعت بعد او را به کارگاه دوستش استاد علیداد برد. آنجا در فضای برق شدید جوشکاری و ناله سنگین پرس دوباره نوشته‌اش را خواندند و شکل‌هایش را نگریستند و از او توضیح خواستند. چند ماه بعد نمونه چرخ‌های جدید ساخته و آزمایش شد. او را هم دوباره بردند تا ببیند. باز هم توضیحاتی از او خواستند. سال به پایان نرسیده بود که صاحب کارگاه چرخ‌های قدیمی را با چرخ‌های اصلاح شده جدید تعویض کرد. ضایعات به کمتر از 1/5 قبل رسید. صاحب کارگاه خوشحال شد.
او را به کاری تقریباً بی اهمیت گماشت و حقوقی برایش تعیین کرد. مادرش را هم سرپرست چرخی کردند. اولین بار بود البته به جز تجربه‌های کودکیش با ناهید که مادر و پسر حاصل نبوغ فرزند را بر سفره خویش می‌دیدند. در پایان سال میم علیرغم مخالفت مادر دبیرستان را ترک کرد. آنجا دیگر جاذبه‌ای برای او نداشت. صاحب کارگاه اکیداً سفارش کرد که به هیچ کس و من جمله رقبای کاریش چیزی نگویند. خودش همه جا شایع کرد که چرخ‌های جدید را با هزینه سنگین از سوئد وارد کرده و برای تایید حرفش کاتالوگ‌های ضخیم به زبان ناشناخته را که روی میزش تلمبار کرده بود به همکاران کنجکاو و فضول نشان می‌داد. در کارگاهش را به روی غریبه‌ها بسته بود و حتی روزهای تعطیل سرایدار پیر مانع بازدید غریبه‌ها می‌شد. سال به پایان نرسیده بود که مسئله لو رفت. همه کارگاه‌ها به چرخ‌های جدید مجهز شدند، اما هرگز معلوم نشد چگونه. میم هم به سرعت از محیط کارگاه کار یک نواخت و انبوه جنازه کرم‌های مرده در حسرت پروانگی دلش گرفت. روزی علیداد صاحب کارگاه ماشینسازی که چرخ‌ها را آنجا ساخته بودند در راه برگشت به خانه جلوی او سبز شد و پیشنهاد کرد با هم کار کنند. میم بیدرنگ حرفش را پذیرفت. شوق کار دوباره در وجودش زنده شد. این دوره شاید درخشانترین دوره اوج شکفتگی ذهنی و هماهنگی بدنی او بود. استاد علیداد که دوستان و مشتریان به شوخی یا تمسخر او را علیداد یکسره می‌نامیدند، در میان پیچ و مهره و فنر و فلز به دنیا آمده و بزرگ شده بود. مادرش او را در عقب فلکسی کهنه به دنیا آورده بود. پدرش نامشخص بود و مادر می‌خواست در همان 1 سالگی او را در ازای مبلغی ناچیز بفروشد. دلالانی حریص بودند که با خرید نوزادان و کرایه آنها به گداهای حرفه‌ای روزگار می‌گذراندند. اما سرایه‌دار پیر و عبوس گورستان ماشین مانع شد. پیرمرد در خانه ای ساخته شده از لاشه اتوبوسی به همراه گربه‌ها و سگش به تنهایی زندگی می‌کرد. او را با شیری که به طور منصفانه بین او و 6 بچه گربه تازه به دنیا آمده تقسیم می‌کرد بزرگ کرد. اسباب بازی‌هایش پیچ و مهره و واشر بودند. از آنجا که در میان سیم و آهن و ماشین بزرگ شده بود، تعجب نبود که علاقه‌اش و نیز استعدادش در زمینه فنی شکوفا شود. نخستین درآمدش را از گردآوری سیم‌های مسی لاشه ماشین‌های اوراقی به دست آورد. به مدرسه نرفت، همه چیز را به طور تجربی فرا گرفت. 7 ساله نشده بود که شاگرد سیمکش ساختمانی شد. تئوری برق را نمی‌دانست، اما به سهولت قادر به سیمکشی یا رفع عیب سیستم برق ساختمان بود. به فازمتر اعتقادی نداشت و اگر برای تعمیر برق به کارگاه یا خانه می‌رفت، هیچگاه مدار را قطع نمی‌کرد. همواره می‌گفت برق هم برای بدن لازم است، مثل کباب کوبیده که علاقه وافری به آن داشت. از آن گذشته جریان برق باعث تقویت بدن می‌شود و میکروب‌های آن را می‌کشد. تعجبی نداشت که از دکتر و بیمارستان نیز مثل درس و مدرسه گریزان بود. ذهنی تجریدی داشت و حوزه‌هایی بس غریب را به هم پیوند می‌داد. می‌گفت برق مثل آب می‌ماند، زور دارد و این فیوز و کلید و پریزها نیروی برق را ضعیف می‌کنند. درست مثل آن که بر سر راه آب مانع ایجاد شود. به همین دلیل او را علیداد یکسره نام نهادند. سیم‌های برق را بی جعبه تقسیم و فیوز و غیره به یکدیگر متصل می‌کرد. به زحمت حضور کلید را تحمل می‌کرد. آن هم صرفاً به این واسطه که اعتقاد پیدا کرده بود افراد اندکی چون او در دنیا هستند که جریان برق کاری با سلامتیشان ندارد. استادش به او توصیه کرد کارش را عوض کند، چون مردم روز به روز محتاط‌تر و به نتیجه محتاج انواع و اقسام فیوزهای مینیاتوری و نقطه‌چین گردیده بودند.
پس از آن انواع و اقسام شغل‌های دیگر را آزمود، از دوچرخه سازی تا جوشکاری و ساعت سازی و آهنگری و ساخت فشفشه و این اواخر در دوران جنگ ریختگری و ساخت انواع و اقسام گلوله‌های خمپاره و راکت و موشک انداز. آن موقع‌ها که با میم جوان ملاقات کرد در اوج دوره کاریش بود. کارگاهی آهنگری داشت با چند شاگرد. تقریباً تمام کسانی که او را ریشخند می‌کردند در همان حال نیز ادغام داشتند که ماشین معیوبی نیست که او قادر به تعمیر و راه اندازی مجددش نباشد. طرح‌های میم را که دید و چرخ ابریشم کشی را که به راهنمایی او اصلاح کرد، تازه متوجه شد که رویگردانیش از درس و مدرسه چه ضرر جبران ناپذیری به او زده است. اما دیگر دیر بود. در دهه 50 عمرش بود. این بود که به فکر افتاد توان تجربی خود را با هوش و علم این پسرک سرخمو و کمی ابله به اشتراک بگذارد و نتایج این کار درخشانتر از آنچه میپنداشت از کار درآمد. همکاری مشترک آن دو بر میم نیز اثر شگرفی گذاشت. حالا او میتوانست با دستگاه‌های موجود در کارگاه به بیشتر افکار و اختراعات ذهنیش جنبه مادی ببخشد. در کنار کارهایی که به سفارش مشتری و تحت نظر علیداد انجام میداد، آنقدر وقت باقی میماند که سرگرم طرح‌های خودش گردد. هرچند که تا دیر وقت در کارگاه میماند و حتی بعضی وقتها شبها را نیز در کارگاه به صبح میرساند. مادر از تنهایی گله کرد. او صورت مادر را غرق بوسه کرد و اتاق کوچک زیر پله ها را که مدتی بود به واسطه فوت بابا حسین خالی مانده بود اجاره کرد و کارگاه و کتابخانه اش را در آنجا برپا کرد. حالا نیمی از روز را با علیداد بود و بعد از ظهر تا پاسی از شب را در کارگاه کوچکش در حالی که مادر برایش مرتب چای یا غذا و میوه می آورد مشغول کار بود. تنوع افکار و ابداعاتش گوناگون و گسترده بود. با یادآوری خاطره‌ای از دوران کودکیش که در جریان آن سعی کرده بود با سایه‌های دست‌هایش بر دیوار ناهید را سرگرم کند، پودری اختراع کرد که به سایه شخصیتی مستقل از شیء می‌بخشید. با پاشیدن آن گرد، سایه دیگر اسیر و تابع تنش نبود. به جای آنکه چسبیده به او و دنبال رویش باشد، گاه دوشادوش و گاه جلوتر از او گام برمی داشت. در حالی که او مشغول راه رفتن در کوچه به آهستگی بود، سایه اش شیطنت می کرد و شروع به لیلی بازی بر دیوار کاهگلی می نمود. حتی روزی از بی توجهی او به شیطنت‌هایش ناراحت شده و به او پشت پا زد، طوری که با نان سنگک توی دستش به درون جوی آب افتاد. بلافاصله به خانه برگشت و شیشه پودر جادویی را در مستراح خالی کرد. مادر ناراحت شد، چون در شب‌های طولانی زمستان با سایه‌های عجیب و غریب پسرش که برای سرگرمی او به دیوار اتاق می‌انداخت و پشتک و وارو زدن‌های پی در پی سایه‌های سبکبال غرق شادی شده بود. اما او به مادرش در یک جمله دلیل کارش را توضیح داد. شاید سایه‌ام فردا بخواهد از پشت به من خنجر بزند. تصورش هم برایم وحشتناک است. برای مادرش با کمک چند موتور الکتریکی و دستکش ظرفشویی بازویی مکانیکی ساخت که پاهای متورمش را ماساژ دهد. هرچند که مادر هیچگاه راضی به استفاده از آن نشد و در جواب پرسش‌های مکرر او بهانه آورد که آن دست پلاستیکی نامحرم است و وقت استفاده حس گناه را در او به وجود می‌آورد. ساخت دستگاه تبدیل آواز پرندگان و به ویژه گنجشک‌ها که علاقه خاصی به آنها داشت، به طیف رنگی شبیه رنگین کمانی که از نوک آنها به بیرون نشر می‌کرد و در آسمان خاکستری به تدریج محو می‌شد، فکر هماهنگی ما بین آواز پرنده‌ها از طریق انتشار موج الکتریکی به طوری که آنها نه به شکل منفرد بلکه به صورت گروهی و هماهنگ با یکدیگر نغمه سرایی کنند، ابداع دستگاهی به منظور تبدیل انرژی هدر رفته در جریان بازیگوشی بیوقفه کودکان به برق، تهیه پروتئین از کرم خاکی از طریق اصلاح نوع آنها و یا دستکاری ژنتیکی به نحوی که منجر به پرورش کرم‌هایی در حد گوسفند و حتی گوساله گردد.
کرم‌هایی که تنها با خوردن زباله و پلاستیک رشد می‌کردند و از این راه هم به پاکسازی محیط زیست کمک می‌کردند، هم گوشتی لذیذ و بدون چربی و کلسترول مضر تولید می‌کردند و ده‌ها و صدها فکر عجیب و غریب دیگر که هر کدام چند وقتی بر ذهنش سایه می‌انداختند و مشغولش می‌کردند. بیشتر ایده‌ها تنها در حد فکر باقی می‌ماند. بعضی اوقات حتی یادش می‌رفت که اصل ایده را در دفترش ثبت کند. بعضی پیشنهاداتش را نیز به مطبوعات می‌فرستاد که به دلیل غرابت معمولاً امکان چاپ پیدا نمی‌کردند. یک بار به عنوان مثال برای مجله کشاورزی نوشته اید و صفحه‌ای فرستاد و در طی آن پیشنهاد کرد که کشاورزان به جای کوشش در جهت پرورش گندم و سبزی به پرورش علف هرز اهتمام کنند. استدلال می‌کرد که علیرغم صرف میلیاردها دلار برای سموم کشاورزی و جین کردن مرتب آنها و نقط چین، علف‌های هرز همچنان به رشد سریع و بی‌وقفه خود ادامه می‌دهند، در حالی که محصولات کشاورزی با کمترین تغییر در شرایط آب و هوایی یا شیوع یک آفت به زحمت افتاده و از بین می‌روند. این مطلب را تحت عنوان اصول کشاورزی دینی ارسال کرده بود و در طی آن استدلال می‌کرد که ذات طبیعت نیز مشابه انسان بوده و تمایل به حرکت در مسیر گناه را دارد، همانگونه که علیرغم صرف هزینه و وقت فراوان برای ترویج کارهای نیک و ثواب، بشر میل به حرکت در مسیر شیطان و انجام کارهای ممنوع دارد، زیرا که طبق روایت مشهور الانسان حریص بما منع. اما در کارگاه با شریکش علیداد کار به صورتی متفاوت پیش می رفت. عصر اصلاحات بود و شاید کارگاه آنها بی هیچ ادعایی نماینده تام و تمام این عصر بود. عصر شتاب و سرهمبندی، عصر نمایش و تبلیغ. و او از هیچ کاری رویگردان نبود، از تعمیر ماشینالات کشاورزی و صنعتی تا ساخت دستگاه‌های جدید که تنها ایده خامش به ذهن ارباب رجوعی رسیده بود. در این دوره جدید میم چون سر بود و علیداد دست‌های پرتوانی که ایده‌های این سر را در عمل پیاده می‌کردند. به نظر می‌رسید که دوره با شکوهی از همکاری مشترک در انتظار آنهاست، اما علیداد جانش را بر سر یک شرط بندی احمقانه گذاشت. با آنکه بارها و بارها سیمهای برق بی‌حفاظ را در دست گرفته و برق تنها قلقلکی خفیف به او داده بود، شبی دیر وقت باز هم 2 سر سیم لخت برق را یکی با دست و دیگری نوک زبانش گرفت تا به رفقا و کاسب‌های محلی که در ته کارگاه او جمع شده دمی به خمره زده بودند و سیاه مست بودند، تنها در ازای پول شام و عرق آن شب گوشه‌ای از توان استثنایی بدنش را به نمایش بگذارد. اما به محض تماس سیم لخت با نوک زبانش آتش گرفت و سوخت. سوختنش شبیه سوختنی معمولی نبود. زبانه‌های آتش با رنگی عجیب، رنگی بینابین فسفوری و زعفرانی براق تنش را لیس می‌زدند. انگار زبان عاشقی شیفته و نگران، درمانده، مابین لذت کامجویی و ترس وسواسگونه از صدمه زدن به تن اسیری معشوق یا دانه برچیدن طاووسی بازیگوش که نه به واسطه گرسنگی بلکه از روی تفنن و سیری در لابلای چین و شکن لباسهای چروکیده و خیس مرد سرک می‌کشد و تک می‌زند. هیچ وسیله خاموش کننده آتش در کارگاه نبود، چون علیداد این منجی و مصلح ماشینالات از رده خارج شده و فرسوده وجود آنها را در کارگاهش معادل کفر محض می‌دانست. با تعجب و انکار اما بدون هیچ ترسی به انگشت‌های نوازشگر آتش که بر تنش راه می‌رفتند و به زیر ریش انبوه و درون یقه‌اش می‌لغزیدند می‌نگریست و به سیم قرمز برق که هنوز در میان انگشتان منقبض دست چپش به دام افتاده بود. این همان بود، برق، یار غار تمام عمرش،
دوست شفیقش که یک عمر با او به مسالمت و رواداری زیسته بود، میکروب‌های تنش را دفع کرده بود و برای او شهرت و ثروت برمغان آورده بود و حالا داشت ذره ذره تنش را ذوب می‌کرد. چشمان متعجبش را به دوستان مست و مبهوتش دوخت. احساس می‌کرد که چشمانش دارند از حدقه بیرون می‌زنند. شاید به واسطه آنکه به تدریج مردمک یا عنبیه‌اش در حال ذوب شدن بود. چربی مثل قطرات اشک به آرامی از گوشه چشمانش به بیرون تراوش می‌کرد و پیش از آنکه به چانه‌اش برسد آتش گرفته و بخار می‌شد. آخرین نگاهش را به جرقه‌های آبی برق که از کنتور بدون فیوز مغازه بیرون می‌جهید انداخت. نگاهش تحسین‌آمیز و همراه با ستایش بود. سر بلند کرد و به دست راستش نگریست. با نوک انگشتان شعله‌ورش و با احتیاط تمام دست به جیب شلوارش برد و چند واشه و مهره را بیرون آورد. انگار می‌خواست آنها را از گزند ذوب شدن نجات بخشد. نتوانست آنها را روی میز کارگاه بگذارد. به زانو درآمد. دوستانش مستر و مبهوت‌تر از آن بودند که بتوانند کاری انجام دهند. تقریباً بی صدا و به طور کامل سوخت و خاکسترش با نسیم خنک شبانگاهی از پنجره نیمه باز کارگاه به آسمان صعود کرد. بعدها تنها برخی از دوستان هم پیاله و رفیق گرمابه و گلستانش سوختنش را خلوص بیش از حد عرقسگی دست ساز موسی و سیمون دانستند، وگرنه اکثریت مردم آن را به عذاب یا قضا و قدر الهی تفسیر کردند. میم 20 ساله شده بود و مادر نومید از نبوغش خواب عروس و نوه‌های قد و نیم قد را میدید. از این رو به ناچار و به دنبال چندین ماه خانه نشینی ناشی از بیکاری با سرمایه کار چند ساله خود و مادرش کامیونی خرید. چند دستگاه تزریق پلاستیک را از کارخانه داری ورشکسته خرید و اولین پروژه مستقل کاریش را به راه انداخت. برای کسانی که می‌خواستند از وام‌های کم بهره بانک‌ها استفاده کرده و آنها را در خرید ملک و زمین به کار اندازند، راه ساده و کم هزینه‌ای پیشنهاد کرد. در کمتر از یک روز با کمک چند کارگر که به استخدام درآورده بود، سوله‌ای خالی یا متروک را به کارخانه‌ای در حال تولید تبدیل می‌کرد. بازرسان و کارشناسان بانک که برای بازدید می‌آمدند، کارگرانی اونیفرم پوش را می‌دیدند که سخت مشغول کار و تولید بطری آب و نوشابه، بشکه نفت، توپ و پشه‌کش و عروسک پلاستیکی بودند. امضاها که انجام می‌گرفت در کمتر از نیم ساعت کارخانه را برمی‌چیدند. بار کامیون می‌کردند و به شهر و محله‌ای دیگر برای سرهمبندی کارخانه‌ای جدید می‌رفتند. اوج کارشان و بسته به فاصله هفته‌ای یک کارخانه نیز افتتاح می‌شد. پول خوبی می‌گرفت. همه راضی بودند. صاحب کارخانه از وام کم بهره، او از دست مزد خوبی که دریافت می‌کرد و دولت مردان از افتتاح پیاپی واحدهای صنعتی خیالی و آمارهای اشتغال بی‌بنیان و روزافزون که صرفاً در گزارش‌های دولتی درج می‌شد و در ابتدای اخبار شبانگاهی به گوش همه می‌رسید. خودش به طنز کارش را پرواربندی کارگاه، شغلش را کارخانه کار و نام محصولش را کارخانه پرنده گذاشته بود. به لحنی جدی و در لفافه‌ای از لودگی و شوخی می گفت اگر کمی حمایتش کنند می توانند پروژه کارخانه پرنده را برای مرزهای کشور هم گسترش دهد. مگر نه اینکه مدام در روزنامه‌ها و رادیو تلویزیون حرف از صادرات غیر نفتی و خدمات مهندسی میزنند. در سطح منطقه دولت‌های فریبکار و سرمایه‌داران حریص به خدمات او سخت نیاز داشتند. شاید اگر حمایت‌ها بیشتر می‌شد و می‌توانست یک یا دو هواپیمای کوچک باری بخرد، قادر بود تمام صحرای پهناور آفریقا و فلات‌های سرد و لم یزرع آمریکای لاتین را هم با کارخانه‌های خیالی پر کند. افسوس که نظام التقاطی حاکم بر این جهان مکانیک نیوتنی
گهگاه با غلطیدن به دامن مکانیک سیال و بغرنج کوانتومی رویدادهایی بس شگرف را می‌سازند. به دلیل پیچیدگی قوانین حاکم بر این دنیای جدید به ناگزیر عوام آنها را در ردیه بدبیاری و بدشانسی طبقه بندی می کنند و با اسلحه طالع بینی، دعا و فال قهوه به مقابله با آنها برمیخیزند، در حالی که فلاسفه آنها را تصادف‌های ناگزیر و نظاممند در محیطی به ظاهر بی‌نظم و آشفته نام می‌نهند، چیزی نظیر مهبانگ که تقریباً از هیچ جهانی چنین غریب آفرید. میم نابغه نگونبخت، نویسنده باران خاموشی، راوی نسیم، تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. بخش 13. چشم طمع به خانه همسایه نداشته باش، چشم طمع به زن همسایه نداشته باش، چشم طمع به نوکر همسایه، کلفت همسایه، گاو نر همسایه، قاطر همسایه یا هر چیز متعلق به همسایه نداشته باش. فرمان 10 کتاب مقدس. و چنین تصادفی در زندگی او نیز به ناگزیر فرا رسید، هرچند بسیار نابهنگام و نابجا. چند سال پیش به دنبال اولین تجربه جنسیش با غوطه در بهشت گمشده میلتون و خواندن تقریباً تمامی کتاب‌هایی که تا آن زمان راجع به رابطه عشق و شهوت، تن و جان پیدا کرد، افق جدیدی در برابر چشمانش گشوده شده بود. مغزش که متورم گشته بود، سعی بر آن داشت تا دریافت‌ها و توهمات جنسی خود را در دوران خردسالی با دستاوردهای حاصل از تجربه فیزیکی و بلاواسطه با تن اختر در هم آمیزد. در ادامه و با غوطه در اقیانوس بیکران عشق عرفانی تلاش کرد که این عشق زمینی را با عشق آسمانی پیوند زند. عشق پرشور و اسرارآمیز نهفته در رودخانه 1000 ساله و همیشه جاری غزلهای عاشقانه. چندین شب پیاپی بیدار ماند. دفترهای 40 برگ فراوانی را سیاه کرد، طوری که مادرش هم شاکی شد. 1 ماه کار کرد تا تمام یادداشت‌هایش را به شکل مقاله‌ای مختصر فشرده کرد. کاملا واضح بود که چنین مقاله‌ای شانس چاپ شدن در نشریات داخل را نخواهد داشت. امکان دیگر نشر آن در اینترنت بود که به تازگی میسر شده بود، اما هنوز مشتریان زیادی نداشت و میم نمیخواست که نظریه‌ای که اینقدر برایش زحمت کشیده و به نوعی نخستین نوشته مکتوبش بود دیده نشود. 2 روز و 1 شب تمام در گوشه ای نشست و با ناخن انگشت سبابه‌اش پشت پلک چپش را خاراند تا راه حل را یافت. مقاله را دوباره بازنویسی کرد. ظاهراً آن را با تغییر واژه‌ها از مقاله‌ای دانشگاهی به صورت نوشته‌ای حوزوی و مناسب چاپ در گاهنامه‌های ادواری حوزه درآورد. عنوان مقاله را عوض کرد. عنوان اصلی را به سیب یا گندم و عنوان فرعی را مقایسه تطبیقی نظریه هبوط در فلسفه اسلامی و مسیحی و اثبات حقانیت نظریه اسلامی انتخاب نمود. پانویس‌های فراوانی از متون اسلامی و یهودی و نستوری با ارجاعات فراوان به تورات و قرآن و انجیل‌های 4گانه و رسالات رسولان بدان افزود. عکسی تار در لباس طلبگی پیدا کرد و نویسنده مقاله را سید مهدی مهدوی، کارآموز علوم تطبیقی حدیث و تفسیر انتخاب کرد. مطمئن بود که حساسیت سانسورچی‌های ارشاد درباره نشریات حوزوی تقریباً اندک است. سردبیر روحانی گاهنامه به واسطه مشاغل متعدد
از استادی دانشگاه تا هیئت مدیره فلان شرکت وابسته به بنیاد خیریه و 10 پست دیگر سرش شلوغ‌تر از آن بود که حوصله و زحمت خواندن تمام مقاله را به خود بدهد. از عنوانش مشخص بود که مشت محکمی بر دهان رقبایش در دیگر ادیان وارد خواهد آمد. ظاهرش علمی بود و می توانست امتیاز خوبی برای نشریه و خودش باشد. مهمتر آن که پانویس‌ها و ارجاعاتش حجیم‌تر از خود مقاله بود، تقریباً 2 برابر. دستور چاپ آن را صادر کرد. در پانویس نوشت که ارجاعات حذف شود و در مقدمه اضافه شود که به دلیل کمبود جا فهرست ارجاعات در دفتر مجله محفوظ بوده و در صورت خواست خوانندگان فاضل و محققین برایشان از طریق پست ارسال خواهد شد. میم مقاله را به عمد ساده لوحانه و عوام فریبانه شروع کرده بود. با ارجاعاتی چند به متون مسیحی و یهودی توضیح داده بود که آنها بر این اعتقادند که حوا به اغوای شیطان و همدست اعظمش در بهشت یعنی بئلزبوب که به هیئت ماری در آمده بود سیبی را از درخت چیده و به آدم داده بود. توضیح داده بود که متکلمان مسیحی و یهودی چگونه نظرشان در طول قرون متحول شده تا بالاخره بر سر این مسئله به اجماعی نسبی رسیده بودند که آن سیب نماد عقل بوده، چرا که پس از آن آدم و حوا به برهنگی خود پی برده بودند. در مقابل با ارجاع به قرآن و حدیث‌های متواتر و تفاسیر مفسرین اعم از شیعه و سنی نشان داد که اعتقاد مسلمانان این است که آن گیاه نه سیب بلکه گندم بوده است. از این به بعد لحن نوشته را عوض کرده و گفته بود که اکتشافات علمی جدید و نظریات پیرو آن اعم از یافته‌های باستانشناسان و انسانشناسان تا جامعه شناسی مدرن و علم زبانشناسی و هرمنوتیک نظر اسلام در این مورد را تایید می کنند. داخل پرانتز این قسمت مقاله را درشت تایپ کرده بود تا بهتر از بقیه بخش‌ها به چشم بیاید. در ادامه شرحی موجز و مختصر اما دقیق و علمی از روند تکامل اجتماعی بشر آورده بود. در چند جمله نقش مهمی را که انقلاب کشاورزی در 8000 سال پیش در زندگی بشر داشته توصیف کرده بود. یادآور شده بود که با توجه به کشفیات باستانشناسی و عمر 5 میلیون ساله انسان 8000 سال تنها درصدی ناچیز از عمر بشر را شامل شده است. همه اینها را با جملات مجهول و با عبارت دریافته‌اند یا مدعی‌اند بیان کرده بود. در ادامه زندگی بشر را در طی دوره طولانی قبل از انقلاب کشاورزی به نقل از همان منابع بیان کرده بود. از وجود عدم مالکیت، از زنسالاری گسترده که نمودش را در اسطوره‌ها و متون دینی، مجسمه‌ها و دیگر اشیاء مکشوفه از گورهای بی‌نام و نشان و بالاخره الهه‌های متعدد مؤنث خاورمیانه و آفریقا بروز داده بود به تفصیل سخن گفته بود. یادآور شده بود که گله‌های بشری گردآوری کننده و شکارچی هم به واسطه پراکندگی جمعیت و هم به واسطه عدم وجود مالکیت تقریباً جنگی مهم ما بین خود نداشتند. مشکلات اتفاقی و احتمالی در برخوردهای ناگزیر و گاه به گاهشان را نه با جنگ که با جماع حل می کردند. جماعی توافقی در پی کسب لذتی تازه که در گروه خود شاید تجربه نکرده بودند. از شواهد مردم شناسی حاصل از بررسی‌های طولانی قبایل بدوی به کرات در این بخش از نوشته استفاده کرده بود. یادآور شده بود که این یخبندان 10,000 سال پیش بود که بشر را ناگزیر به کوچ به مناطق گرمسیر جنوب نموده بود. آنجا که به ناچار در کناره رودهای پرآب جلگه‌های بین النهرین و سند ساکن شده و کشاورزی را اختراع کرده بودند. با اختراع کشاورزی مسئله حدود و مرزهای کشتزار پیش آمده بود. مالکیت متولد شده بود. با تولد مالکیت مسئله تعیین فرزند و اینکه چه کسی پدرش است پیش آمد.
بچه‌ها که تا آن وقت فرزند قبیله بودند و همه مردان در ساختنشان سهیم به پدری مشخص منتسب شدند. برای دفاع از مالکیت که تن زن نیز چون کشتزارهایشان بخشی از آن شده بود، قوانین و شرایع و سازمانهای دولتی و اخلاق گسترش یافته بود. همه اینها در کمتر از 500 سال پس از انقلاب کشاورزی ابداع شده و تثبیت گردیده بود، زمانی که در مقابل عمر بشر چون چشم به هم زدنی بیش نبود. در پایان اشاره کرده بود که این زنان خلع شده از الهگی از سوی قبایلشان بودند که در پای آتش‌های نیمه شب خاطرات خوش آن زمان را در قالب قصه، رقص و آیین‌ها و آوازهای بدوی یادآوری می‌کردند. مردم درد کشیده از گرسنگی، جنگ‌ها و مرض‌های وحشتناک ناشی از افزایش جمعیت و یکجانشینی که پیامد ناگزیر انقلاب کشاورزی بود، با حسرت نهان به گفته‌های جادوگر قبیله گوش می‌دادند و در آرزوی بازگشت به قبیله و روابط تنانگیشان که دیگر در واقعیت ممکن نبود، به عرفان و مذهب چنگ زده بودند، بهشت را اختراع کردند. در قسمتی دیگر از مقاله با گریزی به نحوه شکلگیری عرفان شرقی و نقش محوری واژه عشق در آن و همچنین مختصر اشاراتی به سماع و رقص صوفیانه که همگی نمادهای جنسی بودند اضافه کرده بود. نی ابتدای کتاب فخیم مثنوی معنوی که مفسران مولانا آن را به گلوی آدمی تشبیه می کردند و بانگش را به صدای انسان که تازه سخن گفتن را یاد گرفته بود ارجاع می دادند. نه گلوی آدمی زاد که آلت ذکوریتش بود، زیرا انسان بزرگترین آلت نرینگی را به نسبت وزن بدنش میان جانوران دارد. در پانویس صفحه نظریه خود را در دهان نظریه پردازی موهوم ذکر کرده بود که برخلاف آنچه نظریه پردازان غربی میپندارند، این آلت مرد و نه دستش بود که با شکل دادن به ارتباطات گسترده جنسی درون و بیرون قبیله‌ای نقش عمده را در اختراع زبان و در پیامد آن حجیم شدن مغز انسان داشته است. در حقیقت انسان با کیرش انسان شد، نه با دستش. جمله آخر را البته در ویرایش نهایی پاک کرد، به جای آن اضافه کرد که شاید قسمی که خداوند در قرآن به قلم خورده است منظورش نه قلم نین بلکه همین آلت مردانگی بوده است، چرا که می‌فرماید نون و القلم و ما یسترون. شاید منظور از نون که قرنها مفسران را گیج کرده است اشاره ای شکلی به آلت زنانگی باشد. والله یعلم. آری، آلت انسانی بزرگترین مزیتش بر گونه‌های دیگر جانوران است. آلتی که از مرداب متنوع، فریبنده و رنگارنگ فرج زنان قبیله محروم شده و در باغچه ای تنگ و حقیر و به دقت مراقبت شده مجزا از دیگر باغچه ها کاشته شده بود. مردان به تدریج یاد گرفتند که می شود و باید گاهگاهی به باغچه همسایه سر زد، همان گونه که می توان و باید چهارچشمی از باغچه خودشان مراقبت نمود. از آن زمان بود که جنگی دایمی ما بین شهوت و عشق در گرفت. عشقی که در حقیقت تفسیری ساده دلانه و مداحانه آمیز از حس مالکیت بر تن است. مذاهب گوناگون چون مسیحیت نخست به انکار جنسیت برخاستند و چون توفیق نیافتند سعی کردند در قالب قانون و شرع سامانش دهند. عصر الهگان و خدایان زن سپری شده بود. خدایان مرد و نمایندگان ذکور آنها واضع قانون و شرعی شدند که نکته محوریش مالکیت بر خاک و بر تن زن در کنار هجوم گاه به گاه به کشتزار همسایه بود و جنگ بزرگ و بی پایان خدا با شیطان، مادیت با معنویت و به بیان بهتر تن و روان، عشق و شهوت این چنین آغاز شد. سردبیر چند نامه دیگر را امضا کرد. برای چاپ 3 مقاله دیگر هم دستوراتی به معاونش که جوانی رنگ پریده و لاغر، کریشی انبوه و نگاهی مات داشت داد. به پیراهن یعق حسنیش که روی شلوار انداخته بود نظری انداخت. خواست چیزی بگوید. منصرف شد. جوانک بیرون زد و در را پشتش بست. سری تکان داد. عمامه سیاهش را
از روی میز برداشت. به عادت همیشگی با پشت دستش لکه موهومی را از کناری آن سترد و در آینه قدی پشت در کمد آن را مرتب کرد. کیف مهندسی چرم مشکینش را برداشت. نعلین‌های تیماجی زردش را با مدل مشکی و رسمی‌تر عوض کرد. از اتاقش بیرون زد. سر راه به جوانک گفت که به اداره صنایع می رود. قرار با مدیر کل دارد. پس تا ظهر فقط تماس‌های ضروری را روی موبایلش اطلاع دهد. در راه پارکینگ با تلفن به چند نفر زنگ زد. ماشینش را سوار شد و بیرون زد. هنگام بیرون رفتن از در گاراژ به زنی جوان و خوشندام که رویش را سهلنگارانه گرفته بود و لبه چادرش در باد موج برداشته و به ساقهای پرش میپیچید نگاهی خریدارانه انداخت. زن متوجه نگاهش نشد. از جلوی ماشین گذشت و از پله‌های دفتر انتشاراتی بالا رفت. با نگاهش کپل‌های قالب شده در چادر کرپ ناز ژاپنی زن را که در راه پله نیمه تاریک موج متوازنی برمی داشت دنبال کرد. یک لحظه خواست منصرف شده و برگردد، اما از تصمیمش برگشت. به راهش ادامه داد. از تلفنش دوباره به معاونش زنگ زد و دستوراتی داد. دنده را عوض کرد. شاید این قسمت امروز او بود که خدای مهربان و روزی رسان دستش را گرفته و از پله‌های دفترش بالا می برد. شاید هم نه. تا چند دقیقه دیگر معلوم می شد. سفارش کرده بود که قبل از هر تصمیمی در مورد حاجی خانمی که دارد به دفتر می رسد با او مشورت کنند. آهی کشید و به سمت بلوار عفاف گاز داد. از دور به گنبد طلایی حضرت معصومه که در آفتاب نیمروز می درخشید با سر سلام داد. پاسبان دم 4 راه سیخ ایستاد و لبخندی نثارش کرد. به او هم با دست بیرون داده از پنجره ماشین ملاطفت کرد. مردمداری راز و رمز پیشش بود، چرا که او نقطه اتصال زمین و آسمان بود. بخش 14. باز زندانبان خود بودم. آن من دیوانه آسی در درونم های و هوی می کرد. مشت بر دیوارها می کوفت. روزنی را جستجو می کرد. می شنیدم نیمه شب در خواب های های گریه هایش را. در صدایش گوش می کردم درد سیال صدایش را. شرمگین می خواندمش بر خویش. از چه رو بیهوده گریانی در میان گریه می نالید. دوستش دارم نمیدانی؟ فروغ فرخزاد. این تقصیر میم نبود که او را 5 سال و 8 ماه بعد به اتهام محاربه با خدا و رسول و تشویش اذهان عمومی و جعل سند و دستگیر کردند در کشاکش حوادث انتخاباتی بحث برانگیز. در فاصله این 2 تاریخ او کارش را توسعه داده بود. دفتری گرفته بود. چندین نوع کارخانه پرنده داشت. حتی داشت مقدمات ورود به صنعت سیمان را نیز با خرید کارخانه ای فرسوده مهیا می کرد. بیش از 10 گروه ورزیده در استخدام داشت که رکورد نصب کارخانه و راه اندازی آن را به نصف روز نیز کاهش داده بودند. باز هم مجموعه‌ای از اتفاقات در تلفیق با عوارض توسعه نیافتگی بوروکراسی کشوری ریاکار و فاسد دستگیری او را به تأخیر انداخته بودند. عواملی که حتی نبوغ میم نوجوان نیز قادر به پیشبینی آن نبود. مجله در همان زمان در تیراژی اندک چاپ و توزیع شده بود، اما
هیچ سر و صدایی به پا نکرد. نسخ معدود آن در کتابخانه‌ها توزیع شد یا به شکل هدیه و نمونه کار در بین مؤسسات ریز و درشت فرهنگی که در واقع پوششی برای بنگاه‌های اقتصادی بودند پخش گردید. در واقع نشریاتی این چنین برای خواندن منتشر نمی شدند، بلکه برای استفاده از زنجیره‌ای از منافع شخصی و گروهی چاپ می شدند. از تخصیص سهمیه دولتی کاغذ گرفته تا نمایش آن در نمایشگاه‌هایی که در سرتاسر سال تحت عناوین گوناگون و مبارزه با هجوم فرهنگی بیگانگان برگزار می‌گردید. استفاده از آن برای شهرت شخصی و پر کردن رزومه کاری و در نهایت طی کردن سریع پلکان ترقی منظور دیگر بود. اگر نبود تصمیم روحانی جوان و جاه طلب در ورود به عرصه انتخابات و به هواداری یک طرف دعوا، هرگز رقبا به سراغ پیشینه کاری او نمی رفتند و مو به مو سابقه فعالیت‌هایش را زیر ذره‌بین نمی بردند. طبیعی بود که نسخ مجله‌ای که او چند سال صاحب امتیاز و مدیر مسئولش بود نیز مشمول این تیزبینی قرار گیرد. و مقاله چاپ شده میم یکی از بحث برانگیزترین و چربترین لقمه‌هایی بود که در این کنکاش یافتند. روحانی جوان که هوا را پس یافته بود در چرخشی آشکار موضع‌گیری سیاسیش را عوض کرد و پیش از اینکه وقت فوت شود از دم تیغ سیاسی رقبا و تهدیدها و پیگیری‌های مقامات قضایی و امنیتی گریخت. میم اما چنین بختی نداشت. روحش خبر نداشت که پرونده‌ای علیه او شکل گرفته، پرونده‌ای که در گردش میان دیوان سالاری حکومتی و سازمان‌های امنیتی آشکار و پنهان دست به دست می‌چرخد و چون گلوله بهمنی غلطان در سراشیب کوه لحظه لحظه چربتر و چاقتر می‌شود. بهمنی که نیمه روزی اواخر تابستان به در خانه میم رسید. از روی مهر پستخانه‌ای که مقاله را ارسال کرده بود بالاخره به او رسیده بودند. میم چندی بود که به مادرش اصرار می‌کرد از آن خانه اسباب کشی کنند. وضعش آنقدر خوب شده بود که بتواند خانه این نقلی برای مادر حتی در محله‌ای بهتر تهیه کند. مادری که حالا دیگر گرد پیری بر صورتش نشسته و به خواست فرزند از کار کردن نیز دست کشیده بود و خود را باز نشسته کرده بود. تحمل فضای خانه برای میم سخت شده بود. بیشتر به خاطر پرکشیدن همبازی‌های کودکیش، به ویژه ناهید و اختر. مادر اما سخت دلبسته همسایگانش بود. زیر درخت توت کهنسال روی گلیمی می نشست. پاهای واریسی با رگ‌های برجسته آبیش را روی هم مینداخت. زنها به دورش جمع می شدند. بعضی چون او بیکار و برخی هنوز سر در تشت ظرفشویی، شکستن تخمه بوداده و خوردن چای و حرف زدن با همسایه‌ها از روزگار گذشته تنها سرگرمیش بود. روزگاری که چون برق و باد سپری شده بود. وقتی که زنها نیز در هراس آمدن شوهر و بچه‌ها از گردش پراکنده می شدند، تکیه زدن به تنه درخت و گوش سپردن به جیک جیک گنجیشکا و خشخش باد پیچیده در میان شاخ و برگ خاک گرفته آن، یاد خاطرات خوش گذشته را در ذهنش زنده می کرد. کدام خاطرات خوش؟ به درستی نمی دانست. کمتر فکر می کرد و بیشتر در حس آن روزگار از دست رفته فرو می شد. روزی که مأمورها به دنبال میم بالاخره زنگ در را زدند نیز در همین حال فرو رفته بود. تکیه زده بر تنه درخت در چرت نیم روزیش دوباره و بعد از مدتها خواب همان مرد را دید. سوار بر اسب سفید با همان موهای بلوطی و بلند و همان نگاه خیره و پرسشگر، وقتی که با اسبش در پشت درختان جنگل انبوه فرو می رفت. جیغ گوش خراش کلاغی نشسته بر کاج سر کوچه چرتش را برید. مردانی شخصی پوش به خانه ریختند. در غیاب نگاه بهت زده او و دیگر همسایه ها و بی هیچ توضیحی به اتاقش هجوم بردند. اطلاعاتشان کامل بود. در کار خود نیز خبره. همسایه ها را با نهیبی به یک گوشه راندند. مادر را که سعی داشت با جیغ و داد مانع کارشان شود ترساندند.
تهدید کردند که خودش را هم میبرند و در قبال اصرار مادر که بهتر من هم همینو میخوام، یک لحظه هم از جیگرگوشم جدا نمیشم، به سردستیشان که ساکت زیر درخت ایستاده و با پا انگار که بچه ای بازیگوش خاکهای کنار باغچه را پس و پیش میکرد نگاهی انداختند. مرد پا پیش نهاد، با دستش مادر گریان را به زیر درخت هدایت کرد. با صدای نافذ و آرام بخش کنار گوش زن گیج و گریان زمزمه کرد: چیزی نیست، سوء تفاهمی بیش نبوده و نیست، میبرند برای چند تا سوال ساده، فردا هم برش میگردانند خودشان، نیازی به پیگیری شمام نیست مادر، فقط صبحانه فردا رو مفصل‌تر آماده کن، چون قبل طلوع آفتاب برگشته پسرت، شاید هم آخر شب، چند تا سوال جواب که بیشتر نیست. دروغ میگم؟ و معلوم نبود که سوالش را از کی میپرسد، از او یا گنجیشکای هراسان و خب کرده بر سر شاخه های دور از دسترس. میم دستبند زده و گیج را با انبوه کتاب‌ها و دست نوشته ها و کیس کامپیوترش سوار کردند و رفتند. طبیعی بود آن فردایی که مرد خوش چهره در گوش مادر زمزمه کرده بود هرگز فرا نرسید. مردی با چشم و ابروی مشکی و محاسن مرتب، با صدایی آرام و اطمینان بخش که او را در چشم مادر شبیه شمایل ابوالفضل جلوه داده بود. کار مادر دوباره شروع شد. کفش‌هایش را پوشید و با نایلونی پر از فتوکپی و عکس و رونوشت نامه‌ها و توصیه‌نامه‌ها از روحانی مسجد محل گرفته تا فلان فامیل دور از در این زندان به در زندانی دیگر می‌رفت. از پله‌های دادسرا بالا و پایین می‌شد. کاری که در فضای آن روزها ده‌ها و صدها مادر چون او در حال انجامش بودند و همیشه با یک جواب: اصلا اطلاعی نداریم مادر، چنین کسی حتی بازداشت هم نشده، اصلا همچین شخصی وجود خارجی داره؟ اشتباه کردیم مادرم. مادر بارها و بارها عکس و فتوکپی شناسنامه پسرش را ارائه می کرد. به هر کسی رو می انداخت، از سرباز دم در تا روحانی بی‌حوصله نشسته پشت میز که با بی‌حوصلگی و کلافه از گریه‌های بی‌انقطاع مادر سرش را تکان می‌داد و با کف دست پیشانیش را رد کبر بسته مهر نماز را می‌خاراند. بخش 15. به من نگاه کن، من پیر شده ام، 2 سال را در زندان گذرانده ام، از جسیکا جدا شده ام و این زندگی مسخره سردرگم را می‌گذرانم تا رفقا تصمیم بگیرند که من را برهانند. تمام اینها ناشی از جنایت من است، نه؟ ولی این جنایت سنگینی ندارد. آن را حس نمی کنم، نه بر گردنم و نه بر شانه هایم، نه بر قلبم. به سرنوشتم بدل شده، میفهمی؟ بر زندگی بیرونیم حکم میراند، ولی آن را نمیتوانم ببینم و نه لمس کنم. مال من نیست، بیماری کشنده است که میکشد ولی رنج نمیدهد. ژان پل سارتر، دستهای آلوده. بازجوها بلافاصله فهمیدند که به کاهدان زده اند. او کار این نبود. از تنوع کتاب‌های کتابخانه کوچکش، از نوشته‌های پراکنده و گوناگونش که تقریباً درباره هر چیزی بود، شعر، داستان نیمه تمام، طراحی دستگاه‌ها و خط تولید، طراحی‌ها و سیاه قلم‌هایش به شگفت آمدند. از شیر مرغ تا جان آدمیزاد در لابلای مدارک جرمش موجود بود، ولی گرایش مشخص سیاسی نداشت. دقیق‌تر اصلاً گرایش سیاسی نداشت. البته این اهمیتی نداشت. تنها چیزی که در این سیستم مهم نبود مجرم بودن بود. میم بلافاصله این را در همان بازجویی‌های اولیه فهمید. در حالی که چشم بند زده با بدن آشولاش رو به دیوار به سؤالهای بازجویش جواب میداد. خون شور حاصل از شکسته شدن دندانش را به زور قورت میداد. یکی از دنده‌هایش نیز شکسته بود. نفس که میکشید دردش غیر قابل تحمل میشد. با درد خندی نهفته در دل احساس کرد آنها همکاری مشابه او دارند. او کارخانه پرنده داشت.
کارگاه‌های خیالی می‌ساخت با کارگران مشغول کار و تولیدات آماده ارائه به بازار. آنها کارخانه مجرم سازی داشتند. هر کسی گزارش به آنجا می‌رسید مجرم برمیگشت. آنها فقط مواظب بودند دامنه و شدت جرمش را تعیین کنند. از دید گسترده‌تر همه جامعه مجرم بودند، مگر اینکه خلافش ثابت می‌شد. اثبات جرم هم تنها یک دلیل لازم داشت: آمدنشان به آنجا. اگر در شرایط عادی بود، شاید کار میم با همین بازداشت کوتاه 2-3 ماهه و اخذ تعهدی به فرجام می‌رسید. اما برهه دشواری بود. رؤسایشان در پی اثبات توطئه بیگانگان و دخالت آنها در شورش‌های پراکنده انتخابات گذشته بودند. به هر قیمتی میبایست مدارک و اعترافات لازم را جور کرد. به نظر میرسید که میم طعمه خوبی برای این کار باشد. مهمترین مزیتش این بود که آشنایی نداشت. در این سیستم میزان جرم افراد در بیشتر شرایط متناسب با وابستگی‌های فامیلیشان بود. جرم مهم نبود، مجرم مهم بود. فساد سیستماتیک چون موریانه به این بخش سیستم نفوذ کرده بود، منتها به شیوه خودش. این بود که میم را دوباره تحت فشار قرار دادند. این بار از او اعتراف می‌خواستند. اعتراف به کارهای نکرده و اقرار به وابستگی یا گرفتن دستور از کسانی که او نامشان را هم نشنیده بود. برای میم اعتراف مهم نبود. دعوای جناح‌های داخل حکومت دغدغه اش هرگز نبود. اما در همان مدت کوتاه بازداشت موقت و عوض کردن 2-3 بازداشتگاه و 1-2 جین بازجو، می‌دانست که اعتراف معادل نابودی است. هر توافقی با بازجویی برای اعتراف به رابطه این نبوده کاری نکرده میتوانست مدرک جرمی برای قاضی دیگر باشد که به عمد یا صرفاً به واسطه حجم کارها و پرونده های جاری حوصله خواندن تمام پرونده را نداشت. مطالعه متون فقهی هم به او آموخته بود که علم قاضی مهمترین عامل صدور حکم است. اعتراف متهم هم مهمترین منبع علم قاضی. اینکه اعترافات به زور اخذ شده یا حتی در جریان توافقی با بازجوها اصلاً مهم نبود، مگر اینکه سفارشی روی آن شخص به دستگاه می رسید که قاضی را وادار به دقت در صدور حکم کند. بنابراین فشارها را تحمل می کرد و دم بر نمی آورد. مجبور بود به سؤالهای بی ربط فراوانی پاسخ دهد. نیاز به هوشیاری ذهنش و استفاده حد اکثری از آن داشت، اما جسمش یاری نمی کرد. در زیر شلاق‌ها با خود عهد کرد که اگر از مهلکه خلاصی یافت دست به اختراع دارو یا دستگاهی بزند. دارویی که مثل کپسول‌های سیانور مبارزین در رژیم گذشته با فشار دندان شکسته شده و ارتباط حسی بین بدن زیر شکنجه با غده آمیگدال مرکز حس درد را قطع کند. می اندیشید که با انجام این کار دیگر فشار جسمی بر زندانی اثری نخواهد داشت و آن را بهترین شیوه از بین بردن شکنجه می پنداشت. اما ضرری که داشت این بود که درد را به مثابه سیستم هشدار دهنده خطر در بدن از کار می انداخت و این ممکن بود به مرگ زندانی منجر شود. شاید بهتر آن بود که سازوکاری اختراع می کرد که مشابه رایانه ها با فشار یک دکمه تمامی اطلاعات حساس و ناخواسته را از ذهن فرد پاک می کرد. در یک مورد مقاله ارسالی او به یکی از نشریات دانشگاهی را نیز پیدا کردند. از همان اوان نوجوانی میم مقصر اصلی در پیدایش مالکیت و نظام بهره‌کشی غیر منصفانه حاکم بر دنیا را انقلاب کشاورزی می‌دانست. طبیعی بود که بخش عمده‌ای از فعالیت ذهنیش متوجه روش‌های تأمین غذا گردد. او با انجام محاسباتی کلی دریافته بود که در صورت 17 برابر شدن تولید کشاورزی و دامداری دیگر انگیزه‌ای برای سودجویی و حرص باقی نخواهد ماند و فکر می‌کرد که در این صورت پایه‌های مالکیت خصوصی تضعیف خواهد شد.
او در این مقاله به کارشناسان ژنتیک گیاهان پیشنهاد می‌کرد که به دنبال روشی برای تولید گیاهان رونده باشند. استدلال می‌کرد که گیاه شرایط مناسب خودش را بهتر از کشاورزان تشخیص می‌دهد و در صورت داشتن قدرت جابجایی به راحتی از آفات و خشکسالی‌ها فرار کرده و از نابودی نجات می‌یابد. بازجوها به این طرح خندیدند. فکر وجود درخت پرتقال یا لیموی در حال مهاجرت و فرار همه آنها را به خنده انداخته و موجب بروز شوخی‌های بی‌پایان در جریان بازجویی‌های مکرر از میم نگونبخت گردیده بود. میم خودش هم بعدها به بیفایده بودن طرحش پی برده بود. به بازجوها گفت که بارها و بارها کشاورزان آمریکایی محصول قهوه و ذرت مازاد خود را در اقیانوس غرق کرده تا مانع از کاهش قیمت محصولات کشاورزی شوند، در حالی که در همان زمان میلیون‌ها کودک در آفریقا از گرسنگی و سوء تغذیه رنج برده و در حال مرگ بودند. اما فشار بازجوها ادامه داشت و پا به پای تحولات سیاسی روز فزونی می گرفت. یافت شدن مدرکی جدید ولو تکه کاغذی کهنه در لابلای دفتر مشق مدرسه اش منجر به گشایش پرونده و اتهام جدیدی می شد. در یکی از موارد او بر پشت دفتر مشقش پیشنهاد طرح اقتصادی را برای دوستی نوشته بود. آن رفیق هوش میم را حدس زده بود. روزی در راه بیمارستان تقاضایش را مطرح کرده بود. میم از امکانات بالقوه‌اش پرسیده بود. رفیقش پاسخ داده بود که اگر منظورش سرمایه است تقریباً هیچ. اما وقتی میم منظورش از امکانات بالقوه را شرح داده بود، گفته بود که داییش پمپ بنزین کوچکی دارد و شاید بشود روی کمکش حساب کرد. اما بنزین در آن برهه و به همت یارانه‌های بی حساب دولت تقریباً به رایگان فروخته می‌شد. کوپنی هم نبود که بشود از بازار سیاه حاشیه‌اش پولی به جیب زد. میم قول کمک داد. در برگشت به خانه با اندکی جستجو راه حل مشکل را یافت. برای آنکه یادش نرود آن را بر پشت دفتر مشقش در چند خط نوشت. اساس طرح میم ساده بود. مثل همیشه نبوغش در کشف همین سادگی ها نهفته بود. دولت با هزینه هنگفتی از خارج مواد افزودنی بنزین وارد می‌کرد که در پالایشگاه‌های دولتی به منظور افزایش کیفیت بنزین تولید داخل مصرف می‌شد. بنزین حاصل با قیمتی به مراتب کمتر، تقریباً مفت، حتی کمتر از قیمت همان مواد افزوده شده به بازار ارائه می‌شد. پس اگر راهی یافت می‌شد که دوباره آن مواد از بنزین با هزینه موجه استخراج و بسته‌بندی گردد، می‌شد آنها را دوباره فروخت. چنین راهی وجود داشت: سوزاندن بنزین و جمع‌آوری خاکستر حاصل از آن که در حقیقت همان مواد افزودنی جامد به بنزین بود. این سادگی بیش از حد بود که چنین راهی را از چشم هوش‌های عادی پنهان می‌ساخت. رفیقش فردای آن روز به دیدنش آمد با جعبه شیرینی در دست. اما اتفاقی نادر، حسی ناخوشایند مانع از آن شد که راه حل را در اختیار دوست مشتاقش قرار دهد. در لحظه ای که مادر سینی چای را جلوی دوستش گرفته بود، نگاه میم به طور تصادفی بالا آمد. مسیر نگاه حریص دوستش را به یقه باز مادرش و سینه‌های ستین نبسته کشف کرد. مزه شیر دوران کودکی را دوباره در دهانش حس کرد. رفیقش را پیچاند و طرحش را نگفت. میخواست دورش بیاندازد. با خودش فکر کرد شاید روزی به درد خودش یا کسی دیگر بخورد. پشت دفتر مشقش را جدا کرد و لابلای سایر سیاه کاغذهایش انبار کرد. و حالا این تیکه کاغذ روبروی بازجو بود. کاغذی که با خود تمام خاطرات دوران مدرسه را به یاد میم می آورد. بازجو می‌خواست در پس دست خط بچگانه او توطئه‌ای با کمک بیگانگان برای ضربه زدن به اقتصاد کشور را کشف کند. خودش هم به کارش اعتقاد نداشت، اما آن را بهانه خوبی برای اعتراف گیری می‌دانست. تهدیدش کرد. حالا وضعیت فرق کرده با کشف این سند جدید و آشکار شدن قصدت در ضربه به مملکت و همدستی با دشمنان. حالا دیگر تنها خودت نیستی که پاتگیره. اگر راضی به اعتراف نشی ممکنه حتی پای مادرت هم به اینجا باز بشه.
و میم با چشم بند روی چشم منظور بازجو از اینجا را تنها در صدای زجه‌های وحشتناک و گاه به گاهی که از اتاقی در زیر زمین چه بسا به تعمد و حتی ساختگی به گوشش می رسید. طاقت شکنجه مادر را نداشت، در فکر تسلیم بود، بایستی اعتراف می کرد، هرچند می دانست که با این کار تناب دار را به دست خودش به دور گلویش خواهد انداخت. زندان جدا از زجرهایش فرصت خوبی بود برای اندیشیدن، مخصوصاً ماه اول که بیشتر در انفرادی بود. مهمترین چیزی که در ذهنش می‌گذشت این بود: آیا راهش را درست رفته بود؟ راهی دیگر نبود؟ راهی که به اینجا ختم نگردد؟ خوب که فکرش را می‌کرد، می‌دید حتی او هم با آن ذهن درخشان، با آن قدرت استثنایی در پیشبینی آینده، چیزی جز پرکاهی در دست سرنوشت نبود. نبوغ در کشوری فرصت سوز و عقب مانده چون میهن او یوغی به گردن نابغه بود که چون گردابی مهیب و گریز ناپذیر او را سرانجام به وادی نیستی میکشاند. تنها راه شاید فرار بود. بارها شعر سعدی را در ذهنش زمزمه میکرد، حتی وقتی که به تخت بسته بود و کابل خونچکان بر کف پاهایش چون ماری آتشین بوسه میزد. سعدیا شرق، حب وطن شرق، اگرچه حدیثی است شریف شرق، نتوان مرد شرق به سختی شرق، که من اینجا زادم شرق شرق. اما آیا او به سختی زیسته بود؟ گمان نمی کرد. آن غروب طلایی زیر بدن پرتب و تاب اختر یک عمر دشواری‌های زندگی را در نظرش ناچیز جلوه می‌داد. همانطور که بوسه‌های کودکانه ناهید با لب‌های سرخ شده از لواشک تمام کودکیش را رنگ بخشیده بود. اما چه اندک، چه نادر بودند اتفاقات خوش زندگیش. یادآوری این خاطرات بی اختیار بر لبش لبخند می‌نشاند، خنده‌ای که باعث خشم شکنجه‌گر می‌شد. او را به نعره زدن وامی داشت. فکر می کرد دارد او را دست می اندازد. بر شدت و سرعت دستهایش می افزود. اینطوری بود که میم تنها با 3 ماه شلاق خوردن آنقدر کف پایش گوشت آورد و دوباره زخمی شد که دیگر تا آخرین روزهای عمرش نتوانست درست راه برود. چون افلیجی مادرزاد پای راستش را به دنبال خود می کشید، به سختی و به آهستگی، گویی سایه‌اش چون بختکی شوم از پایش به او زنجیر شده و به دنبال او کشیده می شود. روزی نابهنگام در سلولش لگد خورد. خودش را جمع و جور کرد و نشست. پاسداری از روزنه چشمبندی برایش پرت کرد و دستور داد آن را به چشم بزند. بعد در باز شد و پاسدار دستش را گرفت و او را بیرون برد. لنگ لنگان دنبال پاسدار عجول لیلی می کرد و پیش می رفت. پاسدار حرفی نمی زد. آن موقع روز معمولاً وقت بازجویی نبود. تازه به اتاق بازجویی هم نبردش. به جایش از در بند خارجش کردند. نور کمرنگ آفتاب غروب را بر پوستش حس کرد. اندوهگین فکر کرد دارند میبرند اعدامش کنند. صدای جیک جیک پرهیاهوی گنجیشکا از درختی ناپیدا ترگوشش سمفونی زندگی می نواخت. نه، نمیخواست بمیرد. پاهایش لمس و سرد شده بود. دیگر از او اطاعت نمی کردند. اما چرا؟ او که قبول کرده بود مصاحبه بدهد. دلیلش را نمی دانست. پاسدار حالا تقریباً او را به دنبال خود می کشید و فحش می داد. تنه‌اش سنگین بود. سعی کرد توانش را متمرکز کند تا کمتر فحش بشنود. بالاخره صدای دری آمد. فلزی و بزرگ، شبیه در سوله یا انبار بود. پاسدار او را همانجا روی صندلی ارجی نشاند. دستش را به پایه صندلی دستبند زد. همراه با فحش و شکایت از تن لشش به او دستور داد از جایش جم نخورد، چشم بندش را هم بر ندارد و بیرون رفت. در با صدای خشکی پشت سرش بسته شد.
مطمئن بود در آن فضای نسبتاً بزرگ تنهاست. بوی کسی دیگر به دماغش نمیخورد. تنها بوی خون دلمه بسته، وقی ترشیده و چرک از کف زمین برمیخاست. سعی کرد از زیر چشمبندش کمی اطرافش را ببیند. تنها موفق شد بخشی از پاهای خونالودش را ببیند که به زور در دمپایی پلاستیکی جا گرفته بود. ترسید سرش را بالا کند. احساس کرد کسانی از پشت پنجره شیشه‌ای تحت نظرش دارند. شاید هم توهم بود. نمیدانست چقدر از شب گذشته. زمان کند میگذشت. خسته، بیتاب و کلافه شده بود. طوری که به مرگش هم راضی شده بود. تنها میخواست از این بلا تکلیفی نجات یابد. تنها فکرش این بود که آیا اجازه خواهند داد مادرش را قبل از مرگ ببیند؟ اصلاً مادرش در چه وضعی بود؟ زنده بود یا مرده؟ هیچ چیز نمیدانست. هر لحظه در آن سکوت چون قرنی برایش میگذشت. بالاخره دری باز شد. احساس کرد چند نفر به داخل آمدند. دور صندلیاش چرخیدند. 2 یا 3 نفر. سخت بود از صدای قدم‌هایشان تشخیص دهد. اما در یک نکته شک نداشت. یکی از آنها زن بود. بوی تن زن آمیخته و تضعیف شده با بوی ترس و وحشت و استفراغ و گوه بود. اما آنقدر قوی بود که او بتواند حسش کند. حتی به نظرش بوی تن زنی آشنا می آمد. اما کی؟ نمیدانست. مردی از او چند سوال پرسید. اسمش و آدرس و اتهامش. هنوز یک جمله بیشتر توضیح نداده بود که آنان رفتند. نگذاشتند حتی اتهامش را بگوید. دوباره در بسته شد. دوباره تنهایی. دوباره سکوت. باز دوباره صدای در بلند شد. صدای آشنای همان پاسدار که فحشش میداد را شنید. دستبندش را باز کرد. صدای افتادن چیزی جلوی پایش را شنید. پاسدار گفت بعد از بسته شدن در لباسهای زندان را در بیاورد و لباسهای خودش را بپوشد. صدای بسته شدن در آمد. چشم بندش را برداشت. انباری نیمه تاریک و تقریباً خالی بود. قلبش از وحشت داشت میترکید. یک چیز برایش مسلم شده بود. قصد داشتند او را بیرون از زندان سربنیست کنند. همانند 10 مرد و زنی که عکسشان گاه و بیگاه در ستون گمشده های روزنامه درج میشد، همراه با نوید پاداش به کسی که خبری از آنها به خانواده بدهد و خانواده ای را از نگرانی درآورد، همراه با تذکر این نکته که دچار اختلال حواس بودند. اندوهگین به پلاستیک دسته‌دار جلوی پایش نگریست. لباسهای زندان را درآورد و روی صندلی ارج پرت کرد. مرتبشان نکرد. لباسهای خودش را پوشید. هنوز اندکی از بوی حیات قدیمی، عطر شیره تنه درخت توت که روز پیش از بازداشتش به آن تکیه داده و بر روی مادر خم شده و بوسیده بودش و حتی آواز گنجشک‌ها را با خود داشت. کفش‌هایش به پایش نمی رفت. ناچار آنها را زیر بغل زد و منتظر ایستاد. صدایی از پشت در دستور داد چشم بندش را دوباره بزند. اطاعت کرد. در باز شد. همان پاسدار به اتفاق 2 نفر دیگر بودند. یکیشان تنها چند قدم برداشت و کنار در ایستاد. 2 تای دیگر جلو آمدند. زیر بغل او را که همچنان کفش‌هایش را در آغوش می‌فشرد گرفتند و به بیرون بردند. ماشین روشنی دم در بود. او را در پشت نشاندند و 2 نفر دیگر 2 طرف او قرار گرفتند. ماشین حرکت کرد. احساس کرد از در اصلی زندان هم رد شدند. نیم ساعتی در سکوت و تاریکی راه رفتند. صدای بوق ماشین‌ها و همهمه شهر کمتر شد. بالاخره ماشین ترمز کرد. بدنش از ترمز ناگهانی به جلو خم شد. در ماشین باز شد. صدای زنجیره‌های آوازخوان روی درخت‌های 2 طرف جاده تنها صدایی بود که به گوشش می‌رسید. او را کنار جاده بردند و سرش را فشار دادند که بنشیند و سرش را توی زانوهایش فرو کند. فکر کرد پس با تصادف ماشین قرار نیست بمیرد. اینطور که نشانده بودنش تنها راهی که به نظرش می‌رسید شلیک گلوله به پشت سرش بود. چشم بند را از چشمش به زور کندند. ترجیح داد این لحظه آخر همچنان چشمانش بسته بماند. پس آنها را بیشتر به هم فشرد.
صدای قدم‌ها از او دور شد. بعد صدای دور شدن ماشین آمد. گیج شده بود. همچنان سر در زانو داشت. نور ماشین دیگری به چشمش خورد. ماشین سواری بود. نزدیک او ایستاد. کسی از پنجره ماشین به او گفت سوار شود. صدای زنی بود. عطری آشنا، حفره لرزان و گشاده بینیش را لبریز کرد. میم نابغه نگونبخت. نویسنده باران خاموشی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. بخش 16. آلفونسو حالا در آغوشش گرفته بود و لوکرسیا برجستگی‌های اسکلتی ظریف را بر تنش احساس کرد و به یاد پرنده‌ای کوچک افتاد. این احساس را داشت که اگر کمی بیشتر او را فشار دهد، کودک همچون قلم نی در هم خواهد شکست. این گونه او ایستاده بر تخت هم قد بودند. کودک را در آغوش کشید. دونا لوکرسیا احساس کرد 2 لب نازک بر لاله گوشش ثابت ماندند. با دم گرماش دادند، بوسیدند و شیطنت آمیز و نرم گزیدند. لوکرسیا احساس کرد پرنده ای دارد نوک میزند بر پیشانیش، بر چشمهایش، ابروهایش، بر گونهش، چانهش. خواست او را از خود دور کند، اما چه بدی در خود پنهان داشت. چه هرزه ای تو، لوکرسیا. ماریو بارگاسیوسا در ستایش نامادری. حالا بر روی راحتی دراز کشیده بود، روبروی تلویزیون، تمیز، آسوده، اما غمگین و متفکر. 1 هفته ای می شد که در این خانه ویلایی اقامت داشت. خانه ای در باغی نسبتاً بزرگ در لواسان. ظاهر خانه قدیمی بود و هیچ چیزی که جلب توجه کند نداشت. درونش اما کامل بازسازی شده بود. تقریباً همه وسایل یک خانه مدرن را در خود جای داده بود. از تلویزیون 58 اینچ دیواری که او حالا در برابرش لم داده بود تا چندین دست مبلمان و راحتی از چرم و چوب، میز ناهارخوری 12 نفره زیر لوستری بزرگ، نورپردازی مخفی و فوق‌العاده سقف‌ها با آشپزخانه ای مملو از تجهیزات. می گفت آنقدر مواد غذایی در خانه هست که می توان 6 ماه بدون نیاز به خرید از بیرون در آن زیست. در زیر زمین که با پلکانی چوبی و گرد به حال می رسید، سونا همراه استخری کوچک ساخته شده از مرمر شیری رنگ پنهان بود. 4 پسر بچه سنگی که آنها هم از مرمر تراشیده شده بودند، رو به سمت استخر ادرار می کردند. اتاق خوابها در طبقه بالا قرار داشت با سرویس حمام مجزا که با پله‌ای عریض از مرمر سیاه و نرد پله‌هایی از چوب گردو با دستک پهن برنزی به حال ختم می‌شد. در مجموع دکوراسیون خانه تجملی اما ناهماهنگ بود. نوعی کج سلیقگی یا شتاب به چشم می‌خورد. روح تازه به دوران رسیدگی در فضای خانه موج می‌زد. جامه‌اش تمیز بود و زخم کف پاهایش جوش خورده و گوشت تازه آورده بود که قرمزی بدرنگی داشتند. از این رو همیشه جوراب پوشیده بود. حتی وقتی که در تخت خواب عظیم و سلطنتی قرار گرفته در وسط اتاق خوابی بزرگ با حریرهای آویزان دورش با اختر عشق بازی می کرد. چیزی که در این هفته بیشتر اوقات آن دو را به خود اختصاص داده بود. در سایر وقتها چیزی می‌خوردند و حرف می‌زدند. نخستین سؤالش از مادر بود. توی همان ماشین، در حالی که لرزان و ناباور یکوری نشسته و به اختر می‌نگریست. اختری که دیگر آن بچه شیطان نبود،
زنی کامل، سراپا پوشیده در حجاب که زیبایی او را 100 چندان می کرد. خونسرد با یک دست فرمان ماشین گران قیمت را در راه کوهستانی و پرپیچ و خم تاب می داد و با دستی دیگر سیگار خوش عطری را به دهان سمت لبهای قلوه‌ای ولی بی آرایشش می برد. آنقدر زیبا بود که نیاز به آرایش نداشت. وقتی سؤالش را پرسید، پوکی عمیق به سیگار زد. به انعکاس نور چراغ‌های ماشین بر کوههای تراشیده کنار جاده چشم دوخت و بی تزلزلی در صدایش گفت: مادرت مرد. پوکی دیگر به سیگار زد. خدا بیامرزدش. من دیر متوجه شدم. کار از کار گذشته بود. همسایه ها خاکش کردن. مراسمش آبرومندانه بود و در جواب سؤالهای ناباورانه او که مرتب تکرار میکرد: نه، مگه میشه؟ اون چیزش نبود. هنوز جوون بود. فرمان را سری پیچاند و گفت: خودش رو آتیش زد جلوی اوین. راستش اون که مرد من متوجه شدم که تو رو گرفتن. و سیگاری روشن کرد و به دستش داد. نابغه چند پک ناشیانه زد. به سرفه افتاد و سیگارش را از پنجره ماشین به دره تاریک پرت کرد. تا رسیدن به ویلا هیچ کدام دیگر حرفی نزدند. میم دلش گرفت، اما نمیدانست چرا گریه‌اش نمیگیرد. انگار خبر مرگ غریبه ای را به او داده بودند. تنها چیزی که از مادر به یادش در آن لحظه رسید، برق شهوت شعله ور شده در چشمان مرطوبش بود، وقتی که نخستین بار دست بر کبودی زیر گلویش نهاد که بیگمان ناشی از عشق بازی شبانه با پدرش بود. در طی هفته دیگر حرفی از این موضوع بر زبان نیاوردند، هیچ کدامشان. اختر آن دختر ساده و دهاتی که او می شناخت نبود. هنوز پرحرارت بود، حتی بیشتر از پیش. سیری ناپذیر می نمود. رخت خواب را همراه تن او به آتش می کشید. به شوخی مرتب این مصرع را با خنده زنگداری در آخر تکرار می کرد: زن خلق گشته‌ام، هوس مرد می کنم. اما در فواصل عشق بازی های طولانیشان قالبی دیگر به خود می گرفت. از وقتی که رفته بود بسیار خوانده بود. شاید نه به اندازه او، ولی بیشتر دنیا را دیده بود. آدمها را شناخته بود. از معدود افرادی بود که از همان نوجوانی می دانست دنبال چه می گردد و به آن دست یافته بود. تو یک باره از این رو به اون رو شدی. لباست، فکرت، رفتارت. اختر خنده ای زنگدار کرد و لیوانش را بالا برد. ربد و شامبری لیمویی پوشیده بود. رانهایش را روی هم انداخته و گاه که جا به جا می شد، سایه روشن مبهم رانهای خوشتراشش که در زیر لباس خواب نازک جلوه های رنگی بدیعی می گرفت، نگاه میم را لحظه ای به خود مشغول می کرد. منم به اندازه تو فکر تو سرم بود. من اگه اونجا میموندم آخر و عاقبتم چی میشد ها؟ یا باید مثل ناهید با یه آدم 2-3 برابر سنم ازدواج میکردم و حسرت یه دست لباس خوب یا شام توی یه رستوران عالی رو به گور میبردم، یا میرفتم سر 4 راه دستمال کاغذی و گل میفروختم. آخرشم ننه بابام میبستنم به ریش یه آدم بی پولتر از خودمون. تازه اگه معتاد بود یا میشد که واویلا بود. میشد حکایت کار کردن خر و خوردن یابو. لیوانش را روی میز گذاشت و سیگاری آتش زد. متوجه نگاه میم شده بود. هیچ زنی به اندازه او راز دیوانه کردن مردها را نمی شناخت. برخاست. دست میم را گرفت. بیا بریم سونا. احتیاج داره بدنت. بقیه ی حرفا باشه برا بعد. و میم شیفته را چون بره‌ای معصوم به دنبال خود از پله ها پایین برد. ابراهیمی بود برای خودش. و روزهای بعد هم اوضاع چنین بود. نبردی زیر پوستی بین آن دو در جریان بود. نبردی ما بین تن و اندیشه، احساس و عقل، قلب و مغز. در حالی که میم بیشتر مشتاق گفتگو بود، اختر در اندیشه هماغوشی بیوقفه بود. اشتیاق میم به صحبت را شاید میشد به سلول انفرادی نسبتاً طولانیش نسبت داد، اما این اشتباه بود. واقعیت این بود که هر دوی این نوابغ در سپهر جداگانه ای سیر می کردند، درست مطابق طبیعتشان. تن میم جوانتر از اختر بود و یارای همراهی او در هماغوشی‌های مکرر روزانه را داشت.
اما فکرش در جستجوی چیزی دیگر بود، باز کردن گره‌های مبهم و جور کردن پازل ناتمامی که در ذهنش گسترده بود. اختر به فراست این را دریافته بود و می‌دانست که گریزی از پاسخگویی به سؤالهای مکرر میم ندارد. چنین قصدی هم اگر داشت، بیشتر برای حفاظت میم از خطر بود. در ابتدا هم به صراحت این را یادآور شده بود. از من نخواه که همه چیز رو بهت بگم. این برای خودت خوب نیست. توی کار من هرچه کمتر بدانی بهتر است. میم اما دست بر نمی داشت، چون مینیاتوریستی سمج در پی ترسیم جزئیات ریز بود، برگچه ها، گریزه های درخت واقعیت. اختر اما در فکر آن بود که تنها خطوط کلی گذشته‌اش را در اختیار او نهد. از ورود به جزئیات پرهیز می کرد. اما کماکان و چون گذشته، او ناخدای این نبرد خاموش بود. گاه که به فراست غریزی زمانش را در میافت، تکه‌ای از گذشته‌اش را در جلوی گرگ گرسنه ذهن میم میانداخت تا او را رام کند و به موقع تن جوان او را به آتشگاه جسمش میبرد تا از تنها عشق کودکیش که هنوز در دسترس بود و برایش مهم کام گیرد. آنچه او را به میم مشتاق کرده بود همان بود که در کودکی نیز فهمیده بود. مقاومت نسبی او در برابر اغواهای زنانه اش بیشتر از هر کس دیگری بود که تا آن روز شناخته بود. اما چطوری به این فکر افتادی که از اون خونه پر بکشی؟ عفت رو یادته؟ دوست خونه روبرویمون. آره، همون که باهاش قالیچه میبافتم. اون یه خواهر داشت 5-6 سال بزرگتر از خودش. خدا بیامرز اسمش نرگس بود. من خیلی مدیونشم. خیلی چیز ازش یاد گرفتم. آخرم اون بود که منو به فکر فرار یا به قول تو پر کشیدن از اون خونه انداخت. تکه پیتزا را با ظرافت سمت دهانش برد. گاز کوچکی زد و ادامه داد. بچه بودم که به خونه‌شون میرفتم. اون مرتب جلوی آینه بود. عاشق خودش بود. عاشق تنش. خودشو میپرستید. اسمش نرگس بود. فکر کنم قبلا گفتم. فوت و فن عشق رو اون یادم داد. از همون بچگی ساعتها می نشست و جلوی آینه یه کار تکراری رو تمرین می کرد. مثلا چی؟ خب مثلا نگاه کردن رو. می گفت با 1000 روش میشه نگاه کنی به طرفت. هر کدومم یه معنی داره. یارو گرفتن، شونه بالا انداختن، چه میدونم، لب گزیدن. اون منو با تنم، با دنیای زنانه درونم پیش از آن که شکفته شود آشنا کرد. دستانش را با تأسف به هم مالید. لیوان نوشابه‌اش را به دهانش برد. حیف که برا خودش خوش عاقبت نبود. اونم مثل من خیلی زود فهمید که تنها داراییش تو اون فقیرخونه تنشه، اما صد حیف که سرمایه‌شو بی محابا خرج کرد. بیگدار به آب زد. نمیتونم بگم بی فکر بود. بهتره بگم بلند پرواز نبود. قدر سرمایه‌شو ندونست. میم نرگس را به خاطر نمی آورد، چون بسیار بچه‌های محلشان او هم از ذهنش گریخته بود. خوب شروع کرد، زودم شروع کرد، اما خیلی سریع گذرش افتاد تو خیابون. جوانای محل خوب از تنش خوردند، بعدش هم معتادش کردند. 5 سال نشده بود که از پا افتاد. مریضی زود سراغش اومد. یه روز داشتم دم غروب خونه برمیگشتم که دیدمش. کنار چوب چراغ برق افتاده بود رو دست و پای غلام سیاه برای بست گرد. همون که ابتدای آشناییش حاضر بود جونشو بده تا نرگس یه نگاه کوچیک از رو شونش بهش بندازه. همون نامردی که بالاخره مخ نرگس رو زد، با بنگ آشناش کرد. گفت قبل سکس حال میده، بعدشم شیشه، کرک و آخرش تورگی. اونجا بود که احساس خطر کردم. با خودم گفتم این سرنوشت 5 سال دیگه منم هست. رفتم تو خونه نشستم، زار زدم پادار قالی. بعد که آروم شدم به فکر افتادم. گفتم برم توبه کنم هنوز که هیچی نشده و اول راهم. خنده ریزی کرد و دست میم را کشید. اما همون مسجد رفتن و به قول حافظ دعای سحرگاهی بود که راهو نشونم داد. تون صدایش عوض شد و با اشوه زمزمه کرد: هر گنج سعادت که خدا داد به حافظ، از یمن دعای شب و ورد سحری بود. فهمیدم چی کار باید بکنم و غش غش خندید.
ولی عشقم وقت خواب بعد از ظهره، بیا بریم یه چرتی بزنیم و بعدش کارای خوب بکنیم. من 3 روز بیشتر از مرخصیم نمونده. از ابتدا که آمده بود گفته بود 1 هفته با او میماند. خودشان 2 نفری. گفته بود مرخصی زیارتی گرفته از محل کارش. بلیت سفر به اتباط را هم نشانش داده بود و با خنده افزوده بود چه زیارتی بکنیم این هفته؟ فردا صبح در خنکای تراس شمالی نشسته و صبحانه می‌خوردند. میم کمی لرزش گرفت. اختر به داخل اتاق رفت و با پتوی نازکی برگشت. آن را مادرانه دور تن میم پیچاند. از دور دست پرهیب قله دماوند دیده میشد. دامنه هایش را مهی صبحگاهی گرفته بود که تا درازای دره فشم خود را امتداد داده و زمین چرک و بام سرخ رنگ ویلاها را لیس میزد. این بار خود اختر صحبت را شروع کرد و یک ریز و تا نزدیکی های ظهر همچنان که قهوه می نوشیدند و او لابلایش سیگار دود می کرد حرف زد. میدونی من شعارم تو زندگی اینه، همه یا هیچ. یه کاری رو شروع نمی کنم، اما اگه یا علیشو گفتم تا تهش میرم. سعی می کنم بهترین باشم. آره، از سکست معلومه. اختر خندید. کمی کره بادام زمینی روی نان توست مالید و به دهان میم گذاشت. میم چون کودکی خوشبخت دستهایش را زیر پتو لای پاهایش گذاشته و خود را روی راحتی ولو کرده بود. سعی کرد با دهانش لقمه را فرو بدهد. نتوانست و خورد نانها ریخت. اختر خندید و فنجان قهوه اش را به دهان برد. سیگاری آتش زد و ادامه داد. برا خدا هم همین طور بودم. خوب شروع کردم. از جونم مایه گذاشتم. یادته که دعاها و مناجاتای شب تا صبح منو. حرفمو قطع نکن لطفاً. اینا رو به هیچکی نگفتم. حالا هم نمیدونم چرا دارم به تو میگم. شاید برای اینکه مطمئنم تو پاکتر از اونی که بخوای به کسی لطمه بزنی. شایدم به خاطر اینکه میدونم دیگه هیچ وقت تو رو نمیبینمت. یه جورایی به دلم برات شده. ته سیگارش را نیمه در زیر سیگاری خاموش کرد. لقمه ای دیگر برای میم که هنوز چون بچه گربه زیر پتو کس کرده بود گرفت و ادامه داد. درسته، من از ترس راهمو عوض کردم. ترس گرفتار شدن به سرنوشت شوم نرگس، آبجی بزرگی عفتو میگم. حواست کجاست؟ و با دست لبه پیراهن بلند زرشکیش را به روی رانهایش کشید. ولی در ادامه واقعا صادق بودم. یعنی از خودم و کارایی که کرده بودم بدم میومد. تصمیم گرفتم از عشق زمینی بگریزم و به عشق آسمانی بپیوندم. به عشق پاک و بی پیرایه، از دنیای دیوهای زمین بریده و به جهان فرشتگان پای بگذارم. این تصور تو ذهنم بود که تا حالا فقط بنده شیطون بودم. هرچی اون گفته بود گوش کرده بودم و حالا میخواستم از سرزمینش بیرون برم. خودم رو یک سر به پاکی و سفیدی تسلیم کنم به خدا. پس گفتم باید شیطون رو برونی از وجودت تمام و کمال. بعد خدا خودش میاد و میشینه تو دلت، تمام دنیاتو پر میکنه. یعنی میخوام بهت بگم اون گریه ها و مناجات های نیمه شبم ریا نبود، از ته دل بود. برای همینم تو اولین فرصت رفتم ثبت نام کردم برای درس طلبگی. تفلک پدر و مادرم چقدر خوشحال شدند. البته اولش باور نمی کردند. اینقدر شکایت در و همسایه ها رو شنیده بودند که حق داشتن باور نکنند. ولی یه مدت گذشت باورشون شد. پدرم گریه کرد، گفت دیگه نمیخواد کار کنی. من خودم با فعلگی خرج تحصیلت رو میدم. مادرم از آن طرف اتاق میگفت تو چرا؟ من میرم کلفتی مردمو میکنم، رخت چرکاشونو میشورم. برو دخترم، همیشه آرزو داشتم یه پسر داشتم، وقف دین میکردمش. ولی خب قسمت نشد، خدا نخواست. حالا میبینم لطفش شامل حالم شده. اگه از زیر سنگم باشه خرج رخت و لباس تو، دفتر و مشق تو میدم. شاید به واسطه تو خدا گناهان من روسیارم ببخشه. اختر خندید. خنده‌اش رنگ غم داشت و حسرت. سیگاری دیگر گیراند و گفت بندگان خدا، کدوم گناه؟ از وقتی چشم وا کرده بودن مثل بلا نسبت یابو کار کرده بودند. فرصتی برای گناه نداشتند. اگه حرف منو قبول داری که تو این زمینه باید قبول داشته باشی، بهت میگم شیطون دشمن خدا نیست.
اصلا سر و کله شیطون وقتی پیدا میشه که فراغت داشته باشی. شکمت باری به هر جهت سیر و پر باشه تا فکر گناه کردن بیفتی. یه مادر بزرگ داشتم که وقتی شنید پسر خالم که اونم مثل من کم و بیش حشری بود خیلی با خودش ور میره، خواست نصیحتش کنه. منم گوش وایساده بودم. از بچگی عاشق فضولی بودم. کشیدش یه جای خلوت و گفت: پسر جون، جون دلم، دل بندم، هر 40 لقمه غذا میشه یه چیکه خون، هر 40 چیکه خونم میشه یه چیکه آب کمر. اینقدر با خودت ور نرو، از پا میافتی. من اون موقع فقط به حرفش خندیدم، اما حالا میفهمم حکمتی تو حرفش بوده. شکمی که گرسنه است، تنی که از صبح تا شب کار میکنه تا یه لقمه نون بخور و نمیر برسونه به اون شکم، که ناگه گوش دادن به شیطون نداره. راستش سعدی یه بخش حرفش رو راست گفته که اندرون از طعام خالی دار تا درو نور معرفت بینی. فقط اشکالش اینه که تو شکم خالی نه نور معرفت میبینی نه ظلمات و وسوسه شیطون. شکم خالی فقط یه چیز میخواد، پرشه با هر چی ممکنه. تازه بعد سیر شدن شکمه که حالا آدمیزاد یاد خدا و پیغمبر یا شیطون میفته، که حالا میفهمم فی‌الواقع هیچ فرقی ندارن. این دوتا با هم دروی یه سکن، اصلا انگار دو اسم یه شخص واحدن. مثل اصغری بچه همسایمون که بعد شنیدم شده داش اصغر. خندید، بعد یکو خندش قطع شد، جدی شد، به چشمای میم نگاه کرد مستقیم و گفت: من مقالتو خوندم، اصلاً کل پرونده‌تو خوندم، چند بارم خوندم، با خیلی جاهاش موافقم، با خیلی جاهاشم نه. یکی از اون جاهاش که موافق تو و بقیه سکسولوژیستای هم عقیدت نیستم همینجاشه. شما فکر میکنین قبل از اختراع کشاورزی چون مالکیت نبوده روابط جنسی گسترده بین همه زن و مردای ایل رواج داشته. این به نظرم اشتباست. به نظر من یه دلیلشم، شاید دلیل بزرگتر، این بوده که اونا وقت فراغت زیاد داشتن. سیر کردن شکم، با شکار و دونه جمع کردن تو دشت و جنگل، در حالی که با هم راه می رفتند و هر و کرخنده هم لابد رو برا بوده، وقت فراوون براشون باقی می زاشته که چیزی می بایست اونو پر کنه. خب شیطون چون زرنگتر بوده زودتر از خدا این کارو کرده، شایدم دوتایی با هم. چون واقعاً همونطور که تو گفتی و منم رفتم و تو موزه های سر تا سر دنیا مجسمه هاشونو دیدم. اون زمان واقعاً معلوم نبوده که این خداست که مردم مجسمه گلیش رو میپرستیدن یا شیطون. گمونم اونا هر دو رو یکی میدیدند. به یه جور توحید اولیه و خام دست یافته بودند، مثل همون کمون اولیه که مارکس میگه. اونا شیطون و خدا رو یه شخصی میدیدند. هر وقت باهاشون مهربون بوده شکار خوب نصیبشون میکرده و دونه فراوون. هر وقت هم قهرش میگرفته رعد و برق و آتش فشان و سرما بهشون نازل میکرده. من مثل تو فیلسوف نیستم و وقت این کارم ندارم. من همین که بتونم جواب میل جنسیمو بدم و این ساب مرده رو با یه شنبول جدید یا حداقل با شیوه تازه یه پوزیشن بیکر پر کنم، کلامو میندازم هوا. خندید و در حین گفتن جمله آخر محبت آمیز با کف دستش به وسط رانهاش کوبید که تو شلوار استرچ سرخابی و چسب تنش برجسته شده و بیرون زده بود. میم حس کرد و یا بهتر پیش بینی کرد که می‌خواهد حرفهایش را قطع کند و او را برای به قول خودش نرمش صبحگاهی به اتاق خواب ببرد، ولی این پیش بینیش غلط درآمد. اختر خنده‌اش را قطع کرد و به گفته‌اش ادامه داد. تازه اینم در نظر بگیر که به گفته خودت و بقیه دانشمندا اون زمان هم جمعیت کم و پراکنده بوده، هم امکان ذخیره سازی غذا نبوده. اشکال کمبود غذا نبود، توزیع نامناسبش بود. یه روز با یه شکار خوب 10 برابر نیازشون غذا داشتن. یه ماه هیچی گیرشون نمی اومد. همه چی بسته به شانس و اقبال داشت. کافی بود یه شکار سر صبح نصیبشون میشد یا یه درخت پرمیوه وحشی، همون اول صبح کارشون تموم بود. شکمشون سیر بود، پس وقت آن بود که زیر درختان به هم بچسبن و غذای خورده شده رو تبدیلش کنن به انرژی تا دوباره گرسنه شن و بتونن برن سر وقت باقی مونده گوشت شکار یا میوه های مونده سر درخت. یادت باشه اون موقع هنوز باشگاه بدنسازی و این چیزا نبود و بشر ورزش رو به عنوان راهی برای سوختن کالری های اضافه کشف نکرده بود.
میم که تا آن موقع سر به هوا به این بخش از حرفای اختر گوش میداد و منتظر بود که نظریه پردازی‌هایش تمام شده و برود سراغ موضوع مورد علاقه او، یعنی شرح زندگی خودش، نظرش جلب شد. یعنی آیا ممکن بود که فعالیت جنسی نه یک میل که یک اجبار و الزام باشد؟ اجبار به اینکه هرچه زودتر غذای خورده شده تبدیل به انرژی شده تا قبل از فاسد شدن بقیه گوشت شکار یا گندیدن میوه‌های باقی مانده بر درخت تازه یافت شده. میم که تا آن موقع سر به هوا به این بخش از حرفهای اختر گوش میداد و منتظر بود که نظریه پردازی‌هایش تمام شده و برود سراغ موضوع مورد علاقه او، یعنی شرح زندگی خودش، نظرش جلب شد. یعنی آیا ممکن بود که فعالیت جنسی نه یک میل که یک اجبار و الزام باشد؟ اجبار به اینکه هرچه زودتر غذای خورده شده تبدیل به انرژی شده تا قبل از فاسد شدن بقیه گوشت شکار یا گندیدن میوه‌های باقی مانده بر درخت تازه یافت شده دوباره بشود آنها را خورد و در بدن ذخیره کرد. نمک سود کردن، ترشی انداختن و دیگر روش‌های ذخیره‌سازی بیرونی که هنوز کشف نشده بود، یک نوع مالکیت کاذب و درونی قبل از اختراع مالکیت حقیقی و بیرونی. و آیا همین عامل موجب نشده که فقط انسان و شامپانزه بونوبو که در 2 میلیون سال پیش از راسته دیگر شامپانزه ها جدا شده اند به توان سکس دائم برخلاف دیگر جانوران برسند؟ و فکری انقلابی تر به ذهنش رسید. آیا تمام این روند تکامل اجتماعی از اختراع کشاورزی و به دنبالش به وجود آمدن مالکیت و میل بشر به داشتن بیشتر در حقیقت میل به رشد و تکثیر بیشتر و بهتر نبود؟ آن هم از راه هماغوشی مدام و در تمام ایام سال؟ یعنی در حقیقت با اختراع مالکیت میل جنسی ناخواسته به ضد خودش تبدیل شده و در جهت نابودی یا بهتر محدود کردن خیش گام برداشته بود. احساس کرد که سرش از ایده‌های جدید می‌ترکد. نیاز داشت تا به غار تنهاییش برگردد، گوشه ای نیمه تاریک چون زهدان مادرش، تا بتواند در حالی که با ناخن سبابه پلک چپش را می‌خاراند به افکارش نظم ببخشد. یافته‌های جدیدش را به کمک سلول‌های خاکستری مغزش سر و سامان بدهد و با یافته‌های پیشین یک پارچگشان کند. این بود که برای اولین بار او پیش قدم شد. پتو را کنار زد و جلوی پای اختر زانو زد. سرش را به میان رانهای کشیده و خوشتراش اختر فرو برد و نفس عمیق و صداداری از بینیش بیرون داد. اختر با تعجب به او می‌نگریست، اما شکش نبرد، چون میم طوری وانمود کرد که انگار این حرکت او واکنشی طبیعی به گفته‌ها و کوبیدن محبت‌آمیز دستش بود. اختر در این زمینه نیازی به تحریک اولیه نداشت و به دنبال دلیل برای آن نیز نمی‌گشت. همین که مهیا می‌شد برایش خوب بود. سر میم را بالا گرفت و با چشمان مالامال از رطوبت شهوتش به او نگریست و او را بوسید. طولانی و شهوانی مثل همیشه. میم به او اجازه بیشتر نداد. برای اولین بار او می‌خواست ناخدای این کشتی طوفان زده باشد. دست او را گرفت و به روی تخت کشانید و آنچنان تکاپویی از خود نشان داد که اختر همان گونه که پیش بینی می‌کرد در پایان کار آهی از رضایت کشید. چشمانش را بست و بلافاصله به خواب رفت. میم آهسته بلند شد و به سنای کوچک رفت. شبیه ترین جا در آن خانه درندشت که همسان زهدان مادرش یافته بود. حرفای اختر هنوز در ذهنش میچرخید. در آن خانه که اختر به شوخی لانه عشق نام نهاده بودش و او تعمداً بدان قصر تن میگفت، حتی یک برگ کتاب پیدا نمیشد، چه برسد به اینترنت. اختر میگفت اینجا نقطه کور است، روی هیچ نقشه‌ای، توی هیچ فایل و بایگانی اداره‌ای اثری ازش نیست. تازه کتاب به چه درد میخوره؟ اینجا جهان حقیقت محض است، اساره فلسفی بشری، آن هم نه به شکل واژه و نوشته و حرف، بلکه به صورت تجربی و محض. بهتر است میگفتم آزمایشگاه حقیقت است، نه لانه عشق. بنابراین اجالتا میبایست صرفاً به دانسته‌های قبلیش در این مورد اتکا میکرد. قبلاً به این نتیجه رسیده بود که تاریخ بشر را نبرد طبقاتی نمیسازد، آنطور که ماتریالیست ها میگفتند. پیش از امروز فکر میکرد که نیروی پیشرانه بشر سکس است. اما با حرفای امروز اختر افق دیگری در برابرش گشوده میشد.
سکس هم به نظر آن علت غایی نبود. سکس ابزاری بود برای خوردن بیشتر، برای ذخیره درونی شکاری که به سرعت زیر آفتاب در حال پوسیدن و تباهی بود. پس علت غایی، انگیزه اصلی تکامل بشری چه بود؟ زیستن و در ادامه آن یافتن خود ارگانیکیشان در موجودی جدید، در فرزندشان. به نظر می رسید که دارد به نوعی ماتریالیسم زیستی گرایش پیدا می کند. اما برای تکوین نهایی نظریه‌اش نیاز به اینترنت و کتاب داشت که نایابترین چیز ممکن در آن خانه بود. ظهر که اختر تمام خانه را به دنبال او گشت، او را یافت که همچنان در گوشه ای چنباتمه زده و به کنج سونا خیره شده بود. ناخن انگشت اشاره دست چپش همچنان پشت پلکش را نوازش می کرد. بعد از ظهر اختر باز هم از خاطراتش گفت، از اینکه چگونه برای فرار از شیطان به آغوش شیطان پناه برده بود. در حوزه علمیه ثبت نام کردم، اما اولین چیزی که کشف کردم وحشتناکترینشون بود. من خودم را حشری ترین آدم روی زمین میپنداشتم، اما با وجود این قبل از توبه و پناه بردن به آغوش خدا حداکثر نیمی از اوقات بیداریم با فکر و خاطره سکس میگذشت. غم نان و کارهای روزمره مجال بیشتر از این را نمیداد. اما در آنجا و در آغوش خدا تقریباً تمام وقتم با شیطان، با شهوت پر می شد. یک نفر گویا گفته بود تمام قوانین و احکام به یک وجب شکم و زیر شکم محدود میشه. ولی این غلطه. تمام دین فقط به یه نقطه مربوط میشه. به همین 100 گرم چربی و دنبه لای پامون. غش خندیده و باز با دست به زیر شکمش کوبیده بود. حرف مادر بزرگم که یادت نرفته، غذا به خون و خون به شهوت تبدیل میشه. پس احکام مربوط به خورد و خوراک و دفع اون هم در نهایت به این سوراخ خوشاب و رنگ میرسه. و عبادت هم برای رسیدن به بهشتیه که باز هم اونجا مهمترین رحمت خداوندی حوری ها هستند و غذاهای بهشتی برای قوت گرفتن تا بتوان جماعهای 100 ساله با آنها ترتیب داد. اونم حوریایی که طبق روایات باسنشون برجسته تر از هر کوهی است که تو زمین پیدا میشه و نرمتر از هر چیزی که تصورش بشه کرد. و حتی عذاباش هم همینجوره. مستقیم و غیر مستقیم به همین سوراخ میرسه. نمیدونم کارای بوش نقاش هلندی رو دیدی؟ من برای دیدن اصل اونا به وین و هلند رفتم. تابلو قیامتش یادته؟ یا باغ لذاتش؟ هر چیزی که بشه فکرش کرد از فرج زنها بیرون میاد یا فرو رفته. از دست گل بگیر تا خنجر، از ماهی تا مار و زنها همه برهنه، آویزان از پستانها، باسنهای هوا داده، کباب شده بر منقل، به سیخ کشیده. چیزی بیشتر از زن و بدن زن هست که دستمایه این همه نقاش شده باشه. تازه اینها در برابر داشته های ما چیزی نیست. 100 برابر این چیزها در روایات ما در مورد جهنم موجوده. ما فقط هنرمندی مثل بوش نداشتیم، یا در حقیقت نقاشی چون ممنوع بوده، به خصوص کشیدن تن زن برهنه حتی در جهنم. وگرنه کسی نگاه به آثار دالی و دیگر سورئالیست ها هم نمینداخت، چی برسه به کارای بوش. تو میدونی 20 ساله که دیگه هیچکی از چریک مسلح نمیترسه؟ دوره ترقه کردن به سر اومده. اصلاً تخمشون ملخ خورده. پولی که صرف مبارزه با سکس و در حقیقت محدود کردن و اختصاص دادن اون به خودشون تو این زمینه میشه، در هیچ بخش دیگه امنیتی خرج نمیشه. حرف منو باور کن. من حداقل در این زمینه به بیشترین اطلاعات دسترسی دارم. اونقدر که ریسای من از تکرار ماجرای اندلس میترسن، از حمله مستقیم آمریکا نمیترسن. وقت ودا رسیده بود. شب قبلش تا صبح تقریبا نخوابیدند و نه حرف زدند. حتی غذا خوردن نیز از یادشان رفته بود. صبح زود اختر دوش گرفت و بار دیگر لباس مشکی و سرتاپا پوشیده اش را به تن کرد، بی هیچ آرایشی. به میم که میخواست لباسهای خودش را بپوشد پیشنهاد داد که از کمد اتاقش هر لباسی را که میپسندد انتخاب کند و بپوشد و در مقابل تکه‌ای از لباس خودش را به جا بگذارد. با خنده گفت که چون تیراندازی وسواسی دوست دارد پوکه‌های خالی عشاقش را جمع کند. میم خندید و گفت بهتر بود میگفتی چون سیبلی حاضر به یراق. و برای آنکه زهر حرفش را بگیرد صحبت را عوض کرد. هیچ وقت شده خسته بشی؟ منظورم اون پشیمونی اولیه به خاطر دیدن عاقبت دوستت نیست؟ اختر سر به تایید تکان داد. آره، کتاب زوربای یونانی رو که خوندم به این فکر افتادم.
منظورم اونجاست که زوربا از دوران کودکیش میگه که عاشق نمیدونم هلو یا زردالو بود. این بود که یه پول قلمبه پیدا کرد، به بازار رفت و تا میتونست هلو خرید و خورد. بالا آورد و باز خورد. چند باره تا این عادت از سرش افتاد. منم همین کارو کردم. یه روز تصمیم گرفتم بماند با چه ریسک و خطر و لطایف الحیل در کمتر از 3 روز با بیشتر از 100 مرد خوابیدم. مردایی با سنا و شکلای مختلف. خندید و در جواب حرکت استفهام آمیز سر میم که نتیجه را می‌خواست بداند شانه بالا انداخت. جورابش را به بالای رانش کشید و سگگ آن را بست. ادامه داد: نشد که نشد. هر بار تشنه‌تر از دفعه پیش از زیر مردها بیرون اومدم. برای همینه که هی میخونم زن خلق گشته‌ام، هوس مرد میکنم. در راه برگشت ساکت و شاید اندکی دلگیر بود تا آنکه اختر مختصراً گفت که پرونده او پاک است، حتی اگر بخواهد گذرنامه بگیرد و به خارج سفر کند. اضافه کرد که راستش من خودم همین توصیه رو برات دارم. اینجا برات تو خوب نیست. پر بکش. برو. تو نیاز به سرزمینی داری و فراغتی تا بشکفی. خاک این باغچه دیری است، سمی است. خودت بهتر میدانی. تو که ادعایی در سیاست نداری. بهشتت کتابخونه است. پس برو، اینجا نمون. دنده را عوض کرد و ادامه داد: جایی در نظر داری بری؟ میتونم کمکت کنم، البته اگه خواسته باشی. نمیدونم، شاید آلمان. باز دنده را عوض کرد و غش غش خندید. هیچ وقت از دنده اتوماتیک خوشم نیومد. تو میدونی چرا؟ و با انگشتان حلقه شده اش به دور دسته دنده که با چرم سرخ گیلاسی پوشیده شده بود حرکتی کرد که نابغه به راحتی منظورش را بفهمد، هرچند که نیازی به آن نبود. نابغه همان دفعه اول که خونین و مالین کنار دستش نشسته بود به سهولت به شیوه شهوانی رانندگیش و به ویژه رابطه عاشقانه دستش با دنده ماشین که تقریباً همواره در حال نوازش آن بود دقت کرده بود. خنده‌اش را برید و جدی پرسید: آلمان چرا؟ آشنای چیزی داری یا باز به خاطر فلسفه؟ راستش نه. برمیگرده به یک رویا، یا بهتره بگم خاطره. یه خاطره قدیمی، شاید حتی پیش از به دنیا اومدنم. رویش را برگرداند و نیمروخ اختر را نگریست که چشم به جاده دوخته بود. جاده خفته در برف یک دست سفید تپه های اطراف که جاده جون مسیر تازیانه ای آن را پلشت و آلوده کرده بود. در خانه ای هستم، قصری با شکوه بر بالای تپه ای سبز. در شکم مادرم که بر مبلی راحتی روبروی پنجره ای بسیار وسیع نشسته و به آهستگی تاب می‌خورد. من از ورای آب و خون احاطه شده در اطرافم، از ورای پوست نازک و ظریف شکم آن زن، نمیدانم، شاید باید بگویم مادرم، به گستره وسیع و سبز روبرویم نگاه می‌کنم. زن سفید پوست و جوان زیبایی که عاشقانه شکم برآمده اش و در حقیقت مرا نوازش می‌کند. هیچ کس در آن محوطه وسیع چمن پوشیده نیست. تنها چند مجسمه مرمری بر پایه‌های خزه پوشیده در کناره دیواره شمشادها دیده می‌شود. قصر بر بالای تپه‌ای بنا شده و با پله‌های پهن و نیم دایره از گرانیت صورتی به حیاط وسیع روبروی قصر ختم می‌شود. دست چپ 1000 تویی عظیم با شمشادهای سبز است. در سمت راست دریاچه‌ای مصنوعی با نیزارها و انبوه مهی که همیشه بر بالای آن موج می‌زند و پرواز و جیغ گاه به گاه مرغابی‌ها و قازهای مهاجر. سردر وسیع قصر در روبرو دیده می‌شود و جاده ای شنی و منحنی تا نزدیک پله‌ها کشیده شده. دور تا دور قصر با پرچینی فلزی و بلند و دیواره‌هایی از سنگ خاکستری از جنگل سیاه رنگ آن سویش جدا شده است. مادرم یا آن کس که من در درون جسمش لانه کرده و جا خوش کرده ام در روبروی پنجره‌ای با شیشه‌های عظیم بر صندلی راحتیش تاب می‌خورد. یا زیر آفتاب کمرمق تن نیمه برهنه خودش را برنزه می‌کند. کنارش بر روی 4 پایه‌ای کوچک پوشیده شده در مخملی قرمز ندیمه اش نشسته است. بیشتر مشغول خواندن است، اغلب آهسته و برای خودش. گاه به درخواست بانویش چند عبارتی را بلند و زمزمه‌وار می‌خواند.
صدایش در سرسرای قصر میپیچد، به شیشه ها میخورد و بر میگردد. گاهی به کمک بانویش آمده و جلوی لباسش را بیشتر باز میکند تا آفتاب بر شکم برجسته و ترک خورده اش بخورد. این جور مواقع نور اریب خورشید حتی چشم مرا هم میزند. از سبد کنار دستش کرمی بیرون می آورد و با مهارت شکم مادرم را ماساژ می دهد. مثل همه دخترهای آلمانی صورت و شانه هایش ککمکی است. استخوان بندی درشتی دارد. به خصوص دستهایش که بسیار ورزیده و چرب دست تن بانویش را ماساژ می دهد. به وضوح مشخص است که از این کار لذت می برد. همانطور مادرم که حالا چشمهایش را بسته و آرام و عمیق نفس می کشد. احساس می کنم ضربان قلبش تند می زند و تنش گرم می شود. آب درون شکمش همراه ذرات شناور در آن سلولهای مرده تن من چون گردابی به چرخش در می آید و مرا که می خواهم همواره به یک سو به سمت پنجره بنگرم دچار اشکال می کند. گرداب خروشان سعی می کند تعادلم را برهم زده و مرا بچرخاند. صورت ککمکی دختر نزدیکتر می شود، طوری که صدای نفس زدنهای او را نیز به وضوح می شنوم. دستهایش تندتر ولی همچنان نوازشگر به دور شکم مادرم می لغزند. انگار دارد مرا از ورای پوست سفید و نازک تن مادرم ماساژ می دهد. دچار خلسه می شوم. چشمانم را به آرامی می بندم. به حالتی شبیه ارگاسم می رسم. شاید من تنها نری باشم که پیش از به دنیا آمدن هم به ارگاسم رسیده ام. پس برای همین بود که اینقدر در کودکیت به اشوه های من بی‌اعتنا بودی؟ باور می‌کنی بعضی شبا از غیظ خوابم نمی‌برد یا با گریه به خواب می‌رفتم از اینکه باز هم شکست خورده و نتوانسته بودم تو را اغوا کنم؟ میم به انکار شانه بالا می‌اندازد، اما سوالش را بی جواب می‌گذارد. به جای آن سعی می‌کند ادامه خاطره اش خوابش را تعریف کند. ناگهان صدایی می‌آید، شیهه اسبی از دور دست آن دختر از نوازش شکم مادرم باز می ایستد. ضربان قلب من هم کند و عادی می شود. حس می کنم مایعی غلیظ و سفید در حد چند چکه از لای پایم به آب کیسه شکم مادرم اضافه می شود. اختر غش غش می خندد. تازه گرفتم حرف تو. یعنی می خوای بگی تو با مادرت آره؟ اونم پیش از تولد؟ چه خاطره عجیبی. میم به تکه انداختنش توجه نمی کند. بی تغییری در تون صدا یا چهره غمگینش ادامه می دهد. چند اسب عرق کرده نفس زنان از لابلای دروازه به محوطه جلوی قصر می رسند. سگ‌های تازی واق واق کنان آنها را دنبال می کنند. مرد جلویی از اسب پیاده می شود. اسبش یک دست سفید است و از تن باشکوهش زیر آفتاب عصر بخار بلند می شود. افسار را به دست مهتری که جلو دویده می سپرد. با شلاقش ضربه کوتاهی از سرخوشی به کناری چکمه‌اش می زند. بعد انگار چیزی به یادش آمده باشد سرش را بالا می گیرد و به سمت پنجره نگاه می کند. کلاهش را بر می دارد و نامحسوس دست تکان می دهد. به من؟ نه. حتما به بانویش که حالا همراه من از روی راکچر بلند شده و ایستاده و نوک بینیش را به شیشه تراس چسبانده. وقتی می‌بیند زن متوجه سلامش شده با نوک مهمیزش به پشت اسب اشاره می‌کند. تازه من متوجه بچه روباهی می‌شوم که از کنار زین آویزان است و تکان می‌خورد. بچه روباه مرده و چشمای درشتش از آن فاصله با تعجب به من می‌نگرد. انگار از بودن من در آنجا توی آن قصر در شکم آن بانوی اشرافی تعجب کرده. و حالا تو از کجا فهمیدی که اون رویا یا خاطره مربوط به آلمانه و نه مثلا سوئیس یا اسکاتلند؟ آن موقع نمیدانستم. بعداً تو اینترنت خیلی گشتم تا پیداش کردم. قصری معروف در ایالت باویر آلمان، مال یه بنده خدایی بخت برگشته به اسم بارون هافمن. چرا بخت برگشته؟ تو ویکیپدیا نوشته بود. هافمن ها خاندان معروفی هستند. حداقل به خاطر جدشان که اپرای جنگل فندق شکم را تنظیم کرده.
حتی آخرین بازمانده پسرش، تنها وارث خاندانشان هم موسیقیدان نسبتاً گمنامی بود که در بارها و کافه‌های شبانه پیانو میزد. همین پسر ناخلف چند سال پیش قصر پدر و مادرشو به آتیش میکشد. همه در آتش میسوزند، حتی اسبای توی استبل. پلیس او را در حالی دستگیر کرد که جلوی پیانوی عظیمی روبروی قصر شعله‌ور نشسته و مشغول نوشتن سمفونی جدیدی بود که بعدها در برابر دادگاه آن را سمفونی آخرالزمان نام نهاده بود. و در آخر هم تو سلول زندان جسد حلق‌آویزش رو پیدا می‌کنند. هیچ کس هم نفهمید چرا. اختر نفهمیده شانه بالا میندازه. حالا آلمان یا هر جای دیگه هر وقت تصمیم تو گرفتی خبرم کن. و آهی کشید. کسی چه میدونه، شاید من هم روزگاری خواستم بیام پیشه. البته بعد از اینکه کارم اینجا تموم شد یا فکر کردم تموم شده. کارت؟ چه کاری؟ ماشین را کنار میدان نوبنیاد متوقف کرد. ترمز دستی را کشید. اما دستش را از آن بر نداشت. برگشت به سمت نابغه و عمیق و طولانی انگار برای آخرین بار نگاهش کرد. کارم. مکث کرد. نفسی عمیق کشید. انگار می‌خواهد تصمیم بگیرد چیزی را بگوید یا نه. کارم آتش کشیدن این بساط با تنم. تنها دارایی که دارم. این تنها آرزومه. قصد خودکشی هم ندارم، مثل اون پسر احمق بارون هافمن توی خوابت. و چون سکوت میم را که مبهوت در حالی که دستش به دستگیره در بود دید، با لحن مصممی اضافه کرد. یادت تو مقالت از سیبی گفته بودی که حوا به آدم داد؟ خب من کرم توی اون سیبم. میم باورش نمیشد. یعنی دیگه تو رو نمیبینم؟ اختر به نفی سر تکان داد. گاز ماشین را گرفت که راه بیفتد. اما انگار پشیمان شد. دنده عقب گرفت. شیشه را دوباره پایین زد. کارتی کوچک به دست میم داد. این شماره تلفن منه. هیچکی جوابتو نمیده. اگه برا رفتن مشکلی داشتی یا پول میخواستی زنگ بزن. پیام بذار. میم نابغه نگونبخت. نویسنده باران خاموشی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. بخش 17. زیر پایم یواش خالی شد. خواند دریا مرا به سوی خویش. عشق میگویدم نرو، برگرد، و هلم میدهد غرور به پیش. سرد مثل حقیقتی موهوم ساقهایم دوباره تیر کشید. آه عصیان نیمه کاره من، آه ای عقل عاقبت اندیش. سید مهدی موسوی. میم سرگشته به راه افتاد. مدتی مدید پیاده و بی هدف راه رفت. سرش اندکی درد می کرد. گیج بود. بیخوابی و فعالیت بیش از اندازه شب گذشته هم حالش را بدتر کرده بود. نمی توانست افکارش را متمرکز کند. چه می بایست می کرد؟ نمی دانست. دنبال جایی بود که سرش را بگذارد و به خواب رود. خوابی عمیق. با خود فکر کرد شاید بیدار که شدم بهتر بتوانم فکر کنم. ولی مطمئن نبود. به حرفای توی ماشین اختر فکر می کرد. چه قصدی داشت؟ کجا را می خواست به آتش بکشد؟ قبلا پراکنده از دوستانش گفته بود. زمانی که او داشت راجع به تناسخ بودایی ها صحبت می کرد. خندیده بود. بعد از اینکه البته با دقت به حرفهایش راجع به نیروانا و تناسخ و فلسفه های متنوع شبه قاره گوش سپرده بود. بعد اضافه کرده بود ما ایرونیا جور دیگری به تناسخ عمل می کنیم. یه بار بیشتر زندگی نمی کنیم البته، ولی همون یه دفعه رو 2، 3، 4 و حتی بیشتر زندگی داریم. زندگی های موازی.
انگار یک آدمیم به لحاظ جسمی که همزمان داریم چند زندگی متفاوت و بعضاً متضاد رو تجربه می‌کنیم. در محل کار یک آدمیم، در جمع دوستان یک جور، در خانواده زندگی دیگر. فکر نکن این فقط من هستم که نقشم در اداره با زندگی خانوادگیم و به همان ترتیب با زندگی خصوصیم از زمین تا آسمان تفاوت داره. من در تمام لایه‌های اجتماع دوست و آشنا دارم. حتی آن بازجوی اوین هم که بی‌وضوح است و بازجویی نمی‌کرد، در خانه نقش شوهری زحمتکش برای همسر و پدری مهربان برای دخترهایش را بازی می‌کنه و در زندگی خصوصیش عاشق پیشه‌ای هرزه است که شاید حتی دخترهای 14 ساله را هم برای عشق بازی پیر بداند. من اسم این زندگی چندگانه را گذاشتم تناسخ ایرانی. یادش افتاد که چندین بار در حین عشق بازی یا گفتگو سعی کرده بود بحث را به کار اختر سوق دهد، اما موفق نشده بود. به طور مشخص می‌خواست بداند که آیا تا به حال زنی مثل خودش را که نه به اتهام سیاسی یا مالی بلکه صرفاً منکراتی دستگیر شده شکنجه کرده و آزار داده و اگر جوابش مثبت است چگونه خودش را راضی به این کار کرده؟ چجور دلش راضی شده شلاق بر تن عاشقی فرود بیاورد که تنها جرمش پیروی از تمنیات تنش بوده، درست مثل خود او؟ حالا با یادآوری حرفهای اختر در ماشین جواب سوالش را کم و بیش یافته بود. 2-3 روز قبل هم گریزی به زندگی خانوادگیش زده بود. به چه مناسبت؟ یادش نمانده بود. شاید خودش صحبت را به آن مسیر هدایت کرده بود. اما حرفهای اختر را به خوبی به خاطر می آورد. از ازدواج اولش گفت با خنده. گفت شوهر اولش را در مسجد دیده است. مسئول بخش فرهنگی بود. جوانی خوش قیافه، با ریشی نرم و اندکی بور و چشمانی درشت و تو رفته در صورت استخوانیش. گفت همان اول بار که دیده بودش فهمیده بود با بقیه برادرها فرق دارد. لباسش مثل بقیه بود. پیراهنی سفید که دکمه یقه‌اش را تا ته بسته بود و بر روی شلوار گشاد و زمخت سربازی رها کرده بود. اما برعکس بقیه لباسهایش از شدت تمیزی برق میزد. میگفت دستهای ظریف و انگشتهای کشیده و زنانه‌اش بیش از بقیه بدنش او را به خود جذب کرده بود. بعدها از صحبتهای درگوشی بقیه خواهرها در حین قند شکستن و پاک کردن کشمش برای مراسم فرهنگی فردا فهمیده بود که حدسش درست بوده است. از شمال شهر آمده بود. گویا از خانواده‌اش بریده بود، چون در اتاقی پر از کتاب و نوار و لوح فشرده که تقریباً همیشه در آنجا مشغول کار بود می‌خوابید. روی زمین با 2 پتوی سربازی که صبحها آنها را با دقت تا می‌کرد و در زیر میز دستگاه تکثیر نوار می‌گذاشت. بعدها شنید که پدرش سرهنگ برادران، سرهنگ ارتش شاهنشاهی بوده و همان اول انقلاب پاکسازی شده یا شامل بازنشستگی پیش از موعد. پدر در خانه ماندن را به ترک دیار و مهاجرت برعکس سایر همقطارهایش ترجیح داده بود. سرش را با شاهنامه خوانی گرم می کرد. این را بعدها خودش دید. وقتی که عروس خانواده شد و برای رعایت تشریفات 1-2 باری به دیدنشان رفته بود. در خانه ای بزرگ با استخری پوشیده از برگ‌های پوسیده در کوچه مسجد جاوید نزدیک پیچ شمیران. بعدها اسمش شد کوچه شهید محسن برادران. مادر شوهرش زنی آلامد بود که برعکس پدر عشق به زندگی داشت و سرگرم مهمانی‌های زنانه. در همان 1-2 بار با چنان تحقیری به او این دختره جنوب شهری گداگشنه که محسنش را فرزند ارشدش را غر زده بود نگریسته بود که او هر گونه امیدی برای ایجاد رابطه ای تفاهم آمیز یا حداقل تحمل و مدارای همدیگر را از دست داده بود.
اما مشکل محسن خانواده‌اش نبود، خودش بود. او شیفته انقلاب بود. شرمنده از رفاه خانواده طاغوتی‌اش به صف پابرهنگان پیوسته بود. همواره با ناراحتی و امساک از خانواده‌اش صحبت می‌کرد. انگار تمام فقر و فلاکت یافت‌آباد، جایی که به راهنمایی دوست همکلاسیش برای خدمت به مستضعفین برگزیده و در مسجدش جای خوش کرده بود را از خانواده خودش می‌دید. برای من تور کردنش به راحتی آب خوردن بود. با چند بار رفتن به پیشش به بهانه قرض گرفتن کتاب و نوار مداحی به دامش انداختم. آن هم از پشت پرده، چون هیچگاه با زنها رو در رو نمی‌شد. همان دفعه دومی که به اتاقش رفتم، از لرزش صدایش فهمیدم که کارم را خوب انجام دادم. شاید حتی یک بار هم در صورتم کاملا دقیق نشده بود. چند روز بعد بود که پیش نماز مسجد مرا صدا زد و در حضور خواهر سکینه که با اندکی حسادت و تنفر مرا مینگریست، اما لبخندی زورکی بر لب داشت، گفت یکی از برادرها خواهان ازدواج با من است و بنا به دلایلی اگر من البته اجازه بدهم، او خودش به همراه خواهر سکینه برای کسب اجازه به دیدن پدر و مادرم بیایند. من سکوت کردم، حتی اسمش را نپرسیدم. نیازی نبود، به قدرت خودم واقف بودم. پیچیده در چادر مشکی، در حالی که تنها گوشه‌ای از چشم چپم بیرون بود، با انداختن سر به پایین موافقت کردم. 1 هفته بعد ازدواج کردیم. در همان نزدیکی مسجد، در خانه یکی از خیرین محل، در 2 اتاق با مختصری جهیزیه اهدایی به خانه بخت رفتم و همان شب اول پشیمان شدم. فهمیدم اشتباه کردم. او مرا که بر تشک سفید با تمام جاذبه و جنسیتم منتظرش بودم و همه نیروی میدان مغناطیسی جنسیم را به سمتش میفرستادم، بیش از 2 ساعت مرا معطل گذاشت تا نماز شکر به جا بیاورد. به دنبالش از من خواست در تلاوت 1 جزو کلام الله با او همصدا شوم، کاری که همه شب انجام میداد. بلا فاصله از او متنفر شدم. 2 ماه نشده بود که او بی آنکه خود دلیلش را بداند تقاضای اعزام به بلوچستان برای مقابله با ضد انقلاب و چه میدانم قاچاقچی ها کرد و در همان هفته اول با چپ شدن ماشین در جاده کویری هر 2 پایش را از دست داد، بی آنکه حتی گلوله‌ای شلیک کرده باشد. اول فکر کردم خبر شهادتش را آن وقت شب برایم آورده‌اند. تنها بودم که در زدند. یکی از مسجد بود و گفت محسن مجروح شده و الحمدلله چیزیش نشده. با هواپیما فردا منتقل تهران می شود. چیزی که باعث تنفرم شد نماز و نیایشش نبود. حتی یک جورایی از آنها خوشم می آمد. چون فکر می کردم داره سجده شکر به جا میاره که به وصال من رسیده. اما او دنیا را واقعاً صحنه نبرد شیطان و خدا می دید. و فکر می کنم در همان شب زفاف در جریان همان اولین عشق بازیمان فهمید که من در کدام جبهه ام. به نظرم او انتظار زجر و مصیبت و شکنجه در این دنیا را داشت و فکر می کرد نعمات بهشتی باید در آن دنیا و در بهشت موعود به سراغش بیاید، نه در اتاقی 12 متری و چسبیده به مسجد نور در دل محله فقیر و محنت زده یافت‌آباد. البته هیچگاه این را به رویم نیاورد. هیچ وقت راجع به آن با هم صحبت نکردیم تا روزی که برای دیدن جسم نیمه جانش به بیمارستان رفتم. انبوهی سرم و سیم به نیمه باقی مانده بدنش وصل شده بود. همین که مرا دید که تنها و با دست گلی کوچک به دیدنش رفته‌ام، وحشتی عمیق در ته چشمان درشت میشیش دیدم. دست گل را در پارچ گذاشتم و از شیر دستشویی کنار اتاق پر آب کردم. وقتی برگشتم دیدم با دستهای ضعیفش لوله اکسیژن را به زحمت در دستهای لرزانش گرفته و میخواهد خمش کند. میخواست اکسیژن را قطع کند. انگار حس کرده بود که شیطان پیروز شده است. گلها را روی میزش گذاشتم. لوله را از چنگش درآوردم. ملافه را مرتب کردم.
در راه غمگین بودم، شاید یک جورهایی هم پشیمان که با تلقین او را علیرغم میل دوستانش که میگفتند تازه داماد است و بهتر از چند ماه رفتنش را به تعویق بیاندازد تشویق به رفتن کرده بودم. راستش یک جورهایی خودم را آماده کرده بودم که نقش همسر یک جانباز را ایفا کنم. علیرغم آنکه بین راه خواهر سکینه و چند نفر دیگر از خواهران مسجد به اشاره و برای آنکه مرا به خیال خودشان از لحاظ ذهنی آماده کنند گفته بودند که هر چند حالش خوب است اما تنها پاهایش قطع نشده، ثوابی عظیم در انتظارم است که زن کسی هستم که یک شهید زنده است، نه یک شوهر به معنای واقعیش. به آن هم راضی بودم، مشکلی نبود. پوشش خوبی برای من و آن زندگی که می دانستم در انتظارم است می توانست باشد. اما وقتی که در بیمارستان با گلدان در دست برگشتم و آن نفرت عظیم لانه کرده در ته چشمانش را دیدم منصرف شدم. حالا که خوب فکر می کنم شاید من بد فهمیده بودم. شاید اشتباه می کردم. شاید آن نگاه نه نگاه نفرت که نگاهی از سر حسرت بود. حسرت آن که دیگر هیچگاه نمیتواند از چشمه تنم سیراب شود، نه نفرت سرباز ارتش پروردگار که در نبرد با شیطان شکست خورده. نمیدانم، به هر حال آن موقع با آن حس عجیب که در نگاهش موج میزد نظرم برگشت. تصمیمم عوض شد. لوله را از دستش درآوردم. ملافه را تا روی سینه‌اش بالا کشیده و تا زدم. انگار کفنش را مرتب می کردم. پیشانی تبدارش را بوسیدم و در گوشش به آهستگی زمزمه کردم: شب برای این کار مناسب تر است. نکند می‌خواهی این دم آخر خودکشیت را هم به گردن من بیاندازی؟ والا خوب فکر کن، تازه عروسی که با دیدن نیمه شوهری علیل در خشمی کور اکسیژن را بر شوهرش قطع می کند تا از عذاب ادامه زندگی با چنین شوهر علیلی خلاص شود. متوجه شدم که مادر گریان و پدر جنتلمنش تازه به پشت در رسیده اند و تنها ممانعت خواهرهای مسجد مانع ورودشان به اتاق شده است تا عروس خانم بتواند به راحتی با شوهر مجروحش ملاقات داشته باشد. این است که باز خم شدم، این بار در گوشش زمزمه کردم: تو اولین مردی هستی که در آتش تن من میسوزی، اما آخرین آنها نخواهی بود. به رویش لبخند زدم، لبهای تبدار و قیتانیش را بوسیدم و به سمت در برگشتم. رو در روی مادرش که حالا هر طور بود خود را از دست خواهران مسجدی همراه من رهانده و پا به درون اتاق گذاشته بود. چشمانم پر اشک بود. باور کن مصنوعی نبود. تنها زمانی که در عمرم گریه کردم آنجا بود. حتی در مرگ پدرم که چند سال بعد از داربست ساختمان سقوط کرد و مرد، یا مادرم که همین سال گذشته به خاطر تنگی نفس در بیمارستان به رحمت خدا رفت هم گریه نکردم. به هر حال از کنار مادرش که با چشمان متنفر و با نگاه دریده به من مینگریست گذشتم. او حق داشت که مرا مسئول تباهی و مرگ فرزندش بداند، در حالی که همه برعکس او فکر می‌کردند، اما او با حس مادرانه اش شاید قاتل اصلی پسرش را علیرغم چشمان اشک‌آلود من شناخته بود. در آغوش پدر شوهرم چند لحظه گریستم. کت اسپورت شیکی پوشیده بود که اشک‌هایم سر شانه‌اش را خیس کردند. از نگاه نجیب و آرامش در عینک ته استکانی گردش خوشم می‌آمد. همینطور از سیبیل‌های به دقت مراقبت شده و تاب داده به بالا و عطر ادکلون گران قیمتش. همواره به او احترام می‌گذاشتم. حتی حالا هم که زن و دخترهایش او را در خانه سالمندان گذاشته و به خارج رفته اند، گاه به گاه به دیدنش می‌روم. یک ساعتی کنار صندلی‌اش می‌نشینم و او برایم داستان بیژن و منیژه را می‌خواند. محسن همان شب مرد. آخرش هم نفهمیدم خودش را کشت یا از این شکست آخری که در مبارزه با شیطان به خیال خودش نصیبش شده بود دق کرد. اما این تنها شوهرم نبود. بعدها شوهر دوم و حالا شوهر سوم. با این آخری خیلی راحتم. حاجی بازاری است و البته دستی هم در کارهای خیر دارد. ملعون مادر به خطا رئیس هیئت امنای یک مؤسسه نگهداری از دختران بی سرپرست شده. همان حکایت قدیمی سپردن دنبه به دست گرگ.
ولی خب من با کارش مشکلی ندارم. کاری به کارم ندارد. سرگرمی‌های خودش را دارد و صیغه‌های طاق و جفتش را. من هیچگاه به رویش نمی آورم. به دست و پایم نمی پیچد. به لحاظ رذالت هم دست کمی از خودم ندارد. کارش در رخت خواب هم که برای من مهمترین عرصه ظهور مردانگی است حرف ندارد. مطمئنم بیشتر این مهارت را هم از فاسق‌ها و صیغه‌های طاق و جفتش یاد گرفته است. به همین دلیل از آنها هم ممنونم. میم از پیاده روی خسته شد. علی‌رغم اینکه 2 ساعتی راه رفته و به حرفهای اختر فکر کرده بود، هنوز نیمه راه بود. می‌دانست که دیگر اختر را نمی‌بیند. این را یقین داشت. با چنان قاطعیتی حرف دیدار آخر را زد که شکی بر جای نمی‌گذاشت. پر بکش برو، این خاک تو نیست. حرفهایش به نظر منطقی می‌رسید. دیگر کسی را اینجا نداشت. اختر رفته بود و مادرش در زیر خاک خفته بود. بهترین تصمیم رفتن بود. یاد مادرش که افتاد، فکری به ذهنش رسید. از پیاده رو به کنار خیابان رفت. دست بلند کرد. تاکسی مقابلش ایستاد. آدرس خانه را داد و در عقب تاکسی تقریباً ولو شد و بلافاصله به خواب رفت. خواب عجیب و بی سر و ته دید. ابتدا داشت در کاخی مجلل با اتاقهای بیشمار و راهروهای طولانی بازی می کرد. بچه بود. شلوارکی زرد و تیشرتی رنگارنگ به تن داشت. قصر ساکت بود. راهروها نیمه تاریک بودند. اما همه چیز در حد اعلای تمیزی بود. با روروک پلاستیکیش روی موکت‌های سرخ راهروهای بی انتها پا می‌زد و پیش می‌رفت. یادش آمد که مثل این روروک را مادرش در کودکی برایش از دست فروش توی کوچه خریده بود. پدرش خسته که به خانه رسیده بود سر مادر داد کشیده بود، حرفایی هم زده بود که پولی را که به زحمت در می آورد چجوری حرام می کند. کینه زمان نوزادی هنوز از دل پدر بیرون نرفته بود. مادر شاید برای نخستین بار در زندگیش لب به اعتراض گشوده بود. چه گفته بود؟ دقیق یادش نمی آمد. گفته بود پول نداده و نان خشک به جایش داده. پدر خسته شاید از محیط کار و متعجب و عصبانی از ایستادن مادر مقابل حرفش رادیویش را به گوشه‌ای پرت کرده بود، با سیگار بر لب به سمت او که کودکانه و بی توجه از این سر اتاق به آن سر می رفت خیز برداشته بود، از بازویش گرفته و او را به گوشه‌ای هل داده بود. جلوی چشمان متحیر او و نگاه وحشت زده مادر با پا روروک را شکسته و تکه‌هایش را از در اتاق به حیاط انداخته بود. حالا با همان روروک از راهروها و سرسراهای طولانی و خلوت قصر مرموز می‌گذشت و با دهانش صدای ماشین در می‌آورد. صدایش در فضای خالی قصر می‌پیچید. از کنار مجسمه‌ها و گلدان‌های مرمری غولاسا به مهارت ویراژ می‌داد. از روبروی تابلوهای نقاشی عظیمی که همه در یک ردیف بر دیوار نصب شده بودند گذشت. نگاهی سرسری به آنها انداخت. همگی پورتره‌های شاهزادگانی عبوس و از خود راضی بودند، با بینی عقابی. بعضی‌ها کلاهگیس سفید بر سر داشتند. حوصله‌اش سر رفت. دوباره پا بر زمین کوبید و به راهروی نیمه تاریک دست چپ پیچید. نور راهرو از شمعدان‌های دیوار کوب نصب شده بر کناره دیوارها تأمین می‌شد. انتهای راهرو اما روشنی مرموزی دیده می‌شد. نور از پنجره‌های دری پوشیده با پرده‌های نفیس توری به داخل می‌آمد. به انتهای راهرو رفت. با کنجکاوی بیرون را نگاه کرد. شیشه‌ها مشجر بودند و جز اشکالی خیالی با رنگ‌های در هم تنیده سبز و قرمز و زرد چیزی را نشان نمی‌دادند. از روروک پیاده شد. دستش را روی دستگیره طلایی در گذاشت. با اندک فشاری در باز شد. نور بیرون به فضای نیمه تاریک راهرو هجوم آورد. با تردید و در حالی که روروکش را به زحمت به دنبال خود می‌کشید از در گذشت. باغی سحرآمیز بود، پر از گلها و درخت‌های سر به آسمان کشیده و انبوه. سر و صدای پرندگانی خوش‌آواز و ناپیدا از لابلای شاخه‌های در هم پیچیده درخت‌ها به گوش می‌رسید. معبری پوشیده از چنهای سفید به سمت مرکز باغ می‌رفت. روروک را رها کرد. امکان رفتن با روروک روی ریگ‌های درشت باغ نبود. به سمت مرکز باغ رفت.
صدای فواره و شرشر آب می آمد. تازه متوجه کناره پیاده رو شد. در هر دو طرف جاده باغ نهرهایی از سنگ مرمر سفید ادامه داشت. به خاطر سفیدی درخشان مرمر بود یا واقعا در آنها به جای آب شیر جاری بود. در میانه 4 راهی حوضی عظیم و مدور دیده میشد که نهرها از 4 طرف به پاشویه آن وصل می شدند. در وسط حوض فواره عظیمی بود که صدای شرشر آب از آن بلند بود. درخت‌های دور تا دور میدانگاه زیر بار سیب‌های سرخ کمر خم کرده بودند. به کناره حوض رسید. به زحمت دستش را بر لبه آن گذاشت و خود را بالا کشید. چیزی مبهم در اعماق آب سبز رنگ می جنبید. نمی دانست چیست. شاید انعکاس تلألؤ سایه‌های درختان اساطیری غولاسایی بودند که چترشان را مهربانانه بر حوض افکنده بودند. سرش را درون آب فرو کرد تا بهتر ببیند. در اعماق حوض مردی را دید با موهای همچون خز سرخ که بر روی زنی برهنه سوار شده بود. صورت زن دیده نمیشد. موهای مواج در آب مرد نمیگذاشت صورت زن دیده شود. زن و مرد نفس نفس میزدند. صدای نفسشان به گوشش نمی رسید، اما حباب‌های ریز از اطراف تن برهنه مرد و از لابلای موهای قرمزش بالا می آمدند. ناگهان صدایی برخاست. سیبی در آب افتاده بود. سکوت مرموز و متافیزیکی همراه با موجهای دایره‌وار آب به گرد سیب شکست. مرد سرش را به سمت بالا بلند کرد. یک آن چشم در چشم شدند. به سنگینی و شاید با تأثر در چشم او می‌نگریست. خودش بود. شکی نداشت. از ترمز ناگهانی تاکسی از خواب پرید. راننده سرش را بیرون کرده و فحش می‌داد. نزدیک بازارچه محل رسیده بودند. برای لحظه ای واقعیت را گم کرد. نمی‌دانست آن قصر و باغ واقعی بود یا این شلوغی و ازدحام دیوانه‌وار. گیج و منگ سرش را در دست گرفت و روی پاهای لرزانش خم کرد. صدای شرق و شرق کابل در گوشش میپیچید و خواندن و دوباره خواندن خودش. سعدیا شرق، حب وطن شرق، گرچه حدیثی است شریف شرق. داشت بالا می آورد. به زحمت به پشت راننده زد. پولش را داد و بیرون رفت. ترجیح داد بقیه راه را پیاده برود. اگر احساس تهوعش نبود، شورت کوتاه توی تاکسی نیرویش را به او بازگردانیده بود. از زیر بازارچه به راه افتاد. بوی ادویه و سیرابی شیردان و عرق تن حمالها دوباره به بینیش هجوم آوردند. به زحمت از ازدحام و شلوغی بازارچه راهش را گشود و به کوچه‌شان رسید. کوچه خلوت بود. تک و توک بچه‌ها او را که تلو تلو خوران پیش می رفت نگاه می کردند. دیدن مست و تریاکی در آنجا عادی بود. حتی بچه‌ها تعجب نکردند. به در خانه رسید و آن را هل داد. داخل خانه شد. ایستاد. اول دنبال سایه فراگیر و گسترده درخت توت گشت. نبود. فکر کرد اشتباه آمده. سر در را نگاه کرد. درست آمده بود. درخت را قطع کرده بودند. تمام صحن خانه حالا موزاییک فرش شده بود. موزاییک‌های خاکستری و زشت جای آجرهای قزاقی سرخ و پاخورده را که هر کدام طرحی و شکلی به همراه خاطره‌ای در دل خود نهان داشتند گرفته بود. درخت که نبود، صدای گنجشکی هم نبود. خانه ساکت بود. تنها صدای اذان از رادیوی یکی از همسایه‌ها می آمد. چند نفر با صدای در سرشان را بلند کردند یا از در نیمه باز اتاق سرک کشیدند. اول او را نشناختند، اما دقیق که شدند بیشترشان ترجیح دادند به اتاقشان برگردند. طاووس خانم پیرزن کرد همسایه به استقبالش آمد. او را روی پله ها نشاند. سر دخترش داد زد که برایش چای بیاورد. خودش هم یک پله پایین تر نشست. از مادرش گفت و از خیلی چیزهای دیگر. میم ساکت بود. تنها یک سوال کرد. نشانی قبر مادرش را. چایش را نوشید. سرد بود و بیمزه.
طعم شاش میداد. دلش دوباره آشوب شد. طاووس خانم دوباره داد زد. دختر دوباره آمد با تیکه کاغذی در دست که آدرس قبر مادر را بامداد بر آن نوشته بود. دخترک سبزه بود با ابروهای قیتانی و گیسوان انبوه و آدامسی در گوشه دهانش. میم دست به زانویش زد و به زحمت از جا برخاست. کاغذ را در جیبش گذاشت و تشکر کرد. به سمت در به راه افتاد. از کنار حوض که پر لجن بود و آبی سبز داشت گذشت. راهش را کج کرد تا از جای خالی درخت که در ذهن داشت بگذرد. برای آخرین بار. سرش گیج رفت. بر زمین فرو غلتید. صدای جیک جیک گنجشک‌های پرگو در گوشش میپیچید و تلألؤ بازیگوش نور گذر کرده از لابلای برگها بر صورتش. پشنگه آبی به هوشش آورد. طاووس خانم و دیگر همسایه‌ها کنجکاوانه دورش جمع شده و نگاهش می‌کردند. اشتباه شنیده بود. اشتباهی حس کرده بود. صدای پچ و پچ همسایه‌ها بود، نه گنجشک‌ها. لیوان شربتی به دستش دادند. آبقند بود یا شربت بیدمشک، نفهمید. دهانش گس بود. به زحمت نیمخیز شد. تشکر کرد. در بین آدم‌هایی که دورش را گرفته بودند، مریم خانم مادر ناهید را دید. احوال ناهید را پرسید. مریم خانم با خوشحالی جوابش را داد. گفت: حالشان خوب است. شوهرش وضعش خوب شده. مغازه پلاستیک فروشی زده. درست زیر بازارچه. ناهید هم کمکش میکنه. حالا دیگر برای خودشان کسی شده اند. سرش را زیر شیر آب حوض گرفت. ماهی قرمز درشتی وحشت زده از زیر لجنها بیرون جهید. دلش لرزید. گویا فاجعه قریب الوقوعی را حس میکرد. نمیدانست برای چه. از همسایه‌ها تشکر کرد. گفت سر قبر مادرش می رود. همین حالا. بعدش هم معلوم نیست. همسایه‌ها راضی بی عذاب وجدان پراکنده شدند. وظیفهشان را انجام داده بودند. از در حیاط بیرون زد. ابتدا خواست سر خیابان برود و برای بهشت زهرا تاکسی بگیرد. اما منصرف شد. راهش را کج کرد و دوباره به بازارچه رسید. با یکی دو سوال مغازه شوهر ناهید را پیدا کرد. مغازه بزرگ و نیمه تاریک بود. انباشته از جنس‌های پلاستیکی و خردوریزها و خنزرپنزرهای چینی. ابتدا فکر کرد کسی در مغازه نیست. اما صدایی از پشت پاچال او را به درون کشاند. ناهید بود. نشسته بر زیلویی مخفی شده در پشت میز چوبی که ترازوی خاک خورده و بلا استفاده هم روی آن بود. بر روی بچه‌اش خم شده بود. داشت شیرش میداد. او را که دید حیرت کرد. سینه کوچک اما خوشتراش و سفیدش از دهان بچه بیرون زد. چند قطره شیر به صورت توپل بچه پاشید. صدای گریه نوزاد به آسمان بلند شد. ناهید به زحمت ایستاد. میم از او خواهش کرد دوباره بنشیند و کارش را تمام کند. ناهید نگاهش بیمناک بود. چشمانش هنوز برق گذشته را حفظ کرده بودند، اما اثری از شیطنت کودکی در آن به چشم نمیخورد. بچه دوباره مشغول مکیدن شده بود. اسمش را پرسید. ناهید از خجالت تا بناگوش سرخ شد. سرش را به زیر انداخت. با صدای خفه گفت: میم، هم اسم خودته. سرش را بلند کرد و در چشمانش نگریست. حس غریبی در چشمهایش موج میزد. حس پرنده‌ای به دام افتاده که از اسارت خود آگاه است و زجر میکشد. میم بحث را عوض کرد. از شوهرش پرسید و تبریک گفت که کاروبارشان خوب شده. ناهید با تنفر و سردی جواب داد: از وقتی تنبونش دوتا شده دیگه اون آدم سابق نیست. قبلا اگر پیر بود و زشت دلم خوش بود به صداقتش، ولی اونم پرید. الانم معلوم نیست کدوم جهنم دره‌ای رفته. یا تو خونه است با رفیقاش پای قلقلی و تریاک، یا هم رفته به الواتی و جنده‌بازی با همون رفیقای تاق و جفتش. دل میم به درد آمد. ناهید نماد عقل بود در آن خانه، اما حتی عقلش هم به دادش نرسید تا از آن منجلا پر بکشد. مثل گنجیشکا که دیگر نبودند. اختر هم اگر فرار کرد بیشتر شور و همتش به یاریش آمد تا عقلش. شاید هم دست تصادف. جوانی با پازلفی‌های زده از جلوی مغازه گذشت. پا سست کرد. برگشت و داخل مغازه را نگریست.
اما وارد نشد. ناهید از پشت میز سرک کشید. از رفقای حرومزادشه. بدبختی با این همه عیب و ایراد خونه گمان هم هست. منظورم غیرتیه. الانه که بره خبر بده بهش. برخاست و سر نیمکت پشت پاچال نشست. بچه‌اش را سر دوشش انداخت و اضافه کرد: تو بهتر اینجا نباشی. ممکنه شر به پا بشه. برو یه وقت دیگه بیا. میم اصرار کرد: اما هنوز کلی حرف نزده دارم باهات. بعدش هم میخوام برم سر قبر مادرم و از فردا هم میافتم دنبال کار خارج رفتنم. دیگه فرصتی نیست برا دیدنت. و پیشنهاد داد: میخوای برگردم خونه پیش مادرت؟ میتونی اونجا بیای حرف بزنیم نیم ساعت؟ ناهید با قاطعیت سر تکان داد: نه، اون فکر میکنه دخترش خوشبخت‌ترین دختر محله است. اونجا نمیشه حرف زد. بعد فکری کرد و گفت: مگه نمیگی میخوای بری بهشت زهرا؟ خب منم اونورا کار دارم، میرسونمت. برو سر میدون وایسا روبرو کبابی تا نیم ساعت دیگه میام دنبالت. میم پشیمان شد. اما با این بچه در مغازه هم که بازه، اصلا ولش کن. بچه رو میدم مامانم. همیشه این کارو میکنم. در مغازم بیشتر وقتا بسته است. کار من و اون بی غیرت هنوز تو آشغالیاست. منتها دیگه خودمون پلاستیک کهنه تو محل جمع نمی کنیم. شهرداری نمیذاره. بیشتر میریم از آشغال جمع کنم میخریم. و با تنفر اضافه کرد: این کارو هم انداخته رو دوش من، مرتیکه تنلش. از مردی فقط غیرتش رو یاد گرفته. و حرفش را قطع کرد. ناهید بچه را به آغوش میم سپرد. بچه خوابیده بود. در مغازه را قفل زد. بچه را از او گرفت و گفت: برو همونجا که گفتم وایسا. الان اگه سر برسه دیگه نمیتونم بیام. من برم کلید و بچه رو بدم دست مامان. زود میام پیشت. و پیچید به سمت بازارچه. میم گیج از پشت سر نگاهش کرد. بعد به سمت میدان رفت. بین راه احساس کرد کسی تعقیبش میکند. برگشت. چیز مشکوکی ندید. علیرغم حرفای اختر باور نداشت که به این راحتی دست از سرش برداشته باشند. میم نابغه نگونبخت. نویسنده باران خاموشی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. بخش 18. خداوند تو را نه از روی کارهایی که کرده ای بلکه از روی کارهایی که نکرده ای مجازات می کند. ژان پل سارتر، گوشه نشینان آلتونا. سر میدان رسید. از دکه روزنامه ای خرید. اول خواست کباب بخورد. دلش ضعف می رفت. اما منصرف شد. کلوچه خرید و شیر کاکائو. برای لحظاتی کنار بساط روزنامه فروش ایستاد. سرسری به تیتر روزنامه ها نگاه انداخت و سپس نظرش به کتاب‌های دست دوم نیمبها و حراج شده جلب شد. تا چه اندازه کتاب مسئول زندگی نکبتبار او شده بود؟ دقیق نمی‌دانست. شاید اگر آن روز زمستانی با اصغری پایش به کتابخانه باز نشده بود، حالا در مسیر دیگری بود؟ شاید. چه کسی می‌توانست جواب این سوالها را بدهد؟ نظرش به عنوان کتابی افتاد. از کتاب‌های ارزان پلیسی با قطع پالتویی بود. معمای مجهول آستارته، اثر آگاتا کریستی. به خاطر اسمش آن را خرید و در جیبش جای داد. آستارته، همان ایشتار، همان ستاره، همان اختر بود که یک هفته پر از شگفتی و غرابت را با او گذرانده بود. با خودش فکر کرد شاید در سالن ترانزیت فرودگاه یا صف انتظار اخذ ویزا فرصت خواندنش را داشته باشد. همانجا کنار پیاده رو زیر درخت چنار نشست. به فکر فرو رفت. همانطور که به آهستگی خرده های کلوچه‌اش را برای گنجیشکای کنار جوی آب می‌ریخت، به یاد کودکیش افتاد. به یاد درخت توت و گنجیشکای انبوه آن. به یاد دو زنی که هر دو را امروز دیده بود. دو تنی که به همراه او عاقل‌ترین و باهوش‌ترین بچه‌های آن حیات شلوغ بودند. به یاد سرنوشت‌های متفاوت آنها و خودش افتاد.
مثلث شوم عقلی که در آن خانه شکل گرفته بود. چگونه این چنین تکه پاره شده بود؟ آیا او یا تقدیر سعی در به هم پیوستن دوباره این مثلث نداشت؟ وگرنه او کجا و اختر کجا؟ و حالا چرا منتظر رأس سوم نشسته است؟ افکارش را سعی کرد نظم ببخشد. اما در شلوغی خیابان و سر و صدای ماشین‌ها و گنجشک‌های دور و برش نمی‌توانست. هر کدام به نحوی از هوششان استفاده کرده بودند. هوش ناهید تنها به درد آن خورده بود که آشغالی دورگردی را متمول کند. چهارچرخه فکستنی‌اش را به مغازه‌ای دو دربنده در زیر بازارچه تبدیل کند و خودش را از رفتگری شریف به معتادی حقیر و زورگو نشسته بر کناری منقل وافور. هوش او در کمند سنت و فقر خانوادگی مجال پروازی بیش از این نیافته بود. اختر برعکس او از هوشش در مسیر خودخواهی شخصیش استفاده کرده بود. حداقل تا امروز صبح چنین نظری داشت. اما امروز صبح صحبت‌های توی ماشین اختر به شکش انداخته بود. آیا او بلوف زده بود؟ خواسته بود به او بفهماند که دیدش اشتباه است و او هم به اندازه میم و شاید بیشتر دغدغه بهبود اجتماعی که در آن زندگی می‌کند را دارد. اما در مورد او هم که خوب فکر می‌کرد، باز هم دست تصادف را کمرنگ نمی‌دید. اگر اختر درست گفته بود، اگر واقعاً آن شب به طور تصادفی نرگس خواهر عفت را ندیده بود که برای بسته‌ای گرد روی پاهای شاغلام ولو شده و کفش‌های ورنی نوک‌تیزش را با اشک خیس می‌کرد، باز هم همین تصمیم ناگهانی را می‌گرفت، همین مسیری را که در پیش گرفته بود انتخاب می‌کرد. و در آخر خودش چه؟ رأس سوم مثلثی که خودت باشی چه کردی با این هوش خدادادیت؟ گاهی مثل نقاش‌های مینیاتور وطنت سعی در ترسیم جزئیات کردی. فکر کردی با اصلاح این خط تولید یا روانتر کردن چرخ آن کارخانه دیگر، با تغییراتی چنین ریز و خرد بالاخره اجتماع ذره ذره تغییر خواهد کرد؟ پس چرا ناگهان از این مسیر دست کشیدی و به این فکر افتادی که از نبوغت برای رسیدن به پول استفاده کنی؟ طرح کارخانه‌های پرنده را ریختی. تو که هیچگاه برای پول کمترین ارزشی قائل نبودی. شاید فکر کردی که پول یعنی قدرت و تنها با قدرتمند شدن و اعمال زور است که میتوان و باید مسیر این رود را از این بستر خشکیده 1000 ساله تغییر داد. و تصمیمت برای نوشتن آن مقاله به چه دلیل بود؟ فکر کردی با یک گل بهار می شود؟ اینقدر متوهم بودی؟ شاید تحت تأثیر انشای کودکانه‌ای که نوشته بودی و دبیر فحاش را وادار به عذرخواهی کرده بودی به چنین اعتقادی رسیده بودی. هر جور فکر می کردی می دیدی در مقایسه با آن 2 نفر دیگر تو با تشتت با پراکنده‌کاری بیشتر از نبوغت از هوشت استفاده کرده بودی و یا بدتر آن را هدر داده بودی. به هر حال اختر مسیر مشخصی را در پیش گرفته بود، همان مسیری که شمس و مانی و مزدک و سید جمال و 10 نفر دیگر پیش از او در پیش گرفته بودند. تأثیرگذاری و نفوذ بر حکام و شاهان، سعی در اصلاح سراجتماع برای آنکه تغییرات اجتماعی را با نیروی آنها در جهت دلخواه خود پیش ببرند. چقدر سید جمال اسدآبادی از دربار شاه قاجار به دربار سلطان عثمانی رفته بود، یا مزدک و مانی چگونه سعی کرده بودند با نفوذ بر شاه و تغییر دین او اجتماع را به مسیر دلخواه خود هدایت کنند. نفوذ شمس در شیخ شهر مولوی بزرگ چه کمکی کرده بود؟ اختر هم راه آنها را میرفت یا با حرفای امروز صبح فکر میکرد میرود. گنجیشکا حالا جسور شده و او را که بی حرکت به فکر رفته بود محاصره کرده بودند. حتی چندتایشان زیر پاهایش خزیده و خرده های کلوچه را نک میزدند. جسورترین آنها که حریص‌ترینشان هم بود با جثه‌ای لاغر مستقیم روی دستش پریده و باقی مانده کلوچه توی مشتش را نک میزد. به خود آمد. چقدر بود که آنجا روبروی دکه نشسته بود با کلوچه ای نیم خورده و شیشه شیرکاکائویی در کنارش. شاید نیم ساعت هم نشده بود، اما برای او انگار قرنی گذشته بود. صدای بوقی ممتد و عجول آمد. اول توجه نکرد، اما بالاخره سر بلند کرد. ناهید بود. پشت وانت نیسان نشسته بود و او را صدا می‌زد. به سمتش رفت و کنار دستش نشست.
فکر نمی کردم رانندگی بلد باشی. از دل خوشم نیست، مرتیکه الدنگ مجبورم کرد. گفتم که رفتن به محل آشغالی و تحویل جنس بچه‌ها و تسویه حساب باهاشون رو هم انداخته گردن من. دیوس. میم بحث رو عوض کرد. حالا کجا میریم؟ میخوای بریم یه جای خوب نهار بخوریم و حرف بزنیم؟ بعدش هم از تو به خیر و از من به سلامت. ناهید به علامت نفی سر تکان داد. نمیشه، 100 بار سراغمو میگیره. گفتم بددله، جاکش. من به مامان گفتم برای تسویه حساب میرم کهریزک. همین الانم زنگ زده اونجا ببینه من رسیدم یا نه. و پایش را روی گاز فشار داد. بین راه ناهید از همه چیز زندگیش گفت. از اینکه وقتی که دست چپ و راستش را شناخته بود کتک خورده بود. پدرش که میم او را به خوبی با آن شانه‌های همیشه فرو افتاده اش به یاد داشت و جوشکار ساختمان بود، مادر را به کمربند می‌بست. مادر دندان در تن بچه‌ها فرو می‌کرد و بالاخره برادرها او را که تحت قاری و تنها خواهرشان بود به گریه می‌انداختند و گیسش را می‌کشیدند. تازه مگر اصلاً از او پرسیدند که می‌خواهد در 13 سالگی ازدواج کند یا نه؟ خودشان نشستند و بریدند و دوختند و تا او به خودش بیاید رفته بود به خانه مردی که جای پدرش بود. اوایل اخلاقش خدایی خوب بود، چیزی نداشت، اما محبتش برایم کافی بود. بعضی وقتا سیبی را که صبح از جوی آب گرفته بود یا کسی تعارفش کرده بود و در جیب پیرهنش نگه داشته بود، شب به من میداد، با نگاهی که سرشار از نیاز بود، نگاهی که من آن را به غلط و در عالم کودکیم نگاهی پدرانه تفسیر می‌کردم. سنم هنوز آنقدر نشده بود که به عشق فکر کنم. شبی برایم از خیابان‌های بالای شهر عروسک باربی که پیدا کرده بود آورد. عروسک نو بود، حتی از جعبش بیرون نیامده بود. آنقدر ذوق کردم که از خوشحالی تا صبح خوابم نبرد. البته اینطور نبود که با من تنها رفتارش خوب باشد، با مردم هم مدارا می‌کرد. هر کاری که از دستش برمی آمد بیچشم داشت و بی‌منت انجام می‌داد، حتی اگر گرفتن بار یک پیرزن و رساندن آن به منزل باشد. شبها تا دیر وقت به طور خستگی ناپذیری حرف می‌زد. علی‌رغم کودکیم با من مثل یک آدم بزرگ صحبت می‌کرد. سواد نداشت، اما متوجه هوش من شده بود. میگفت با عقل تو و با زور من بهترین زندگی را برایت میسازم، طوری که از همه دوستایت سرتر باشی، همه اهل محل به زندگیت غبطه بخورن. حتی اگر خواستی دوباره میگذارم که به مدرسه بروی و درست را تمام کنی. خودم هم با کمک تو باسواد میشوم، با کمک هم بزرگترین مغازه بازارچه را میخریم. آن وقت تو در خانه می نشینی و بچه‌های من را بزرگ میکنی و من هر شب با دستهای پر میوه و سبزی به خانه می آیم. علی‌رغم بیسوادیش قدرت تخیل عجیبی داشت. فکرش هم خوب کار میکرد. دیوس. تنها چیزی که از حرفایش تا حالا درست در آمده همان خریدن مغازه زیر بازارچه بوده. چقدر گرسنگی کشیدم، چقدر شب تا صبح فکر کردم و نقشه ریختم و صبح تا شب پا به پاش برای برآورده کردن رویاهاش که آن زمان رویای خودم و او میپنداشتم، کوچه ها و خیابان ها را صددو زدم. اما همه‌اش چه شد؟ همین که میبینی. تا آبی به زیر پوستش دوید، رفیقای تاق و جفتش دورش را گرفتند. بعد هم که معتاد شد، یک سر خانه نشین و به اصطلاح خودش خاکستر نشین شد. اعتراض که کردم کمربندش را کشید و تنم را سیاه کرد. همان شب اول بیشتر از تمام کتک‌هایی که تا 13 سالگی در خانه پدرم خورده بودم نوش جان کردم، تا جایی که تصمیم گرفتم خودم را بکشم. حیف که مهر فرزندم که تازه به دنیا آمده بود مانعم شد. نمیدانم، شاید هم خودکشی جسارتی می‌خواهد که من نداشته و ندارم. مابقی حرفایش چیز تازه‌ای نداشت. همان حرفایی که توی مغازه زده بود را با آب و تاب بیشتر و اضافه کردن جزئیات دقیق‌تر تکرار کرد. میم اندوهگین و بی‌حوصله شد. می‌خواست چیزی بگوید، اما خجالت می‌کشید. بالاخره به خودش جرأت داد و گفت: او که می‌خواست هرچه زودتر، شاید همین فردا اگر امکانش بود، از این مملکت برود. پس چه بهتر که حرف نگفته‌ای در دلش باقی نگذارد. یادت اون بوسه‌ای با طعم آلبالو که آتش به کودکیم زد؟ یادش نبود. حتی بعد از اینکه نابغه با شرح تمام جزئیات آن بوسه اولین مزد نبوغش را یادآوری کرد، باز هم چیزی یادش نیامد. انگار گذر زمان بر او سنگین‌تر گذشته بود. سایه سنگین فقر کودکی و ظلم شوهر حریصش تمام رویاهای بچگیش را به باد داده بود. نابغه مایوس شد.
طعم گس بوسه همراه مزه ترش لواشک آلو در اعماق ناپیدای ذهنش جا خوش کرده بود. بوسه ای که نیمی از زندگیش، شاید حتی تمام زندگیش را شکل داده بود. درست مثل اولین و آخرین بوسه عاشقانه ای که نیچه از سالومه برداشته و در حسرت تکرار آن با تمام قوای ذهنی باقی مانده فلسفه‌اش را بنیان نهاده بود. فلسفه‌ای مبنی بر بازگشت، تکرار و یا نوعی چرخش در تاریخ. شاید در حسرت آن که دوباره طعم آن لبان نیمه باز و منحصر به فرد سالومه را بر لبانش یک بار دیگر حس کند. آرزویی که محقق نشد و به جای آن نیچه را به بهشت نبوغ رهنمون ساخت، به آسایشگاه روانی. ناهید اقرار کرد که هرگز مزه لذت جنسی را نچشیده است، از آن متنفر است و به اجبار و اکراه و زور همواره به آن تن داده و اگر از یک چیز تریاک خوشش بیاید همین است که دیگر مردش به ندرت به سراغش می آید تا بوی عرق و آشغال و گند تنش را همراه با ریش زمخت و نفس بدبویش در تن او فرو کند. میم یک لحظه مایوس شد، شاید شرمنده از این که به جای سر زدن به مزار مادرش ابتدا پیش ناهید آمده است. ناهید گفته بود او به کهریزک می رود که نزدیک بهشت زهراست. آنجا حرف می زنند و غذا می خورند. او هم به کارهای شوهرش می رسد و بعد سر برگشتن او را دم بهشت زهرا پیاده می کند. اگر هم بخواهد منتظرش می ماند تا کارش تمام شود و او را برگرداند. به کجا؟ هر جا که می خواهد شب را سر کند. بالاخره نمی شود کنار خیابان شب را صبح کند. ناهید هم با فراست سرخوردگی نابغه را انگار فهمید. بحث را عوض کرد. از حال و روزش پرسید. میم تقریباً همه چیز را گفت غیر از نحوه رهاییش از زندان و دیدن اختر. دلیلی نمیدید آنها را برای ناهید بازگو کند. تازه می‌ترسید برایش خطر هم داشته باشد و او این را نمی‌خواست. ناهید عشق پاک و روحانی دوران کودکیش بود، شمس عاقل آن حیات گیج. عشقی که بر زبان نیاورده بود و خاطر ای جز اثر بوسه ای ترش از لبان آلوده به لواشک قرمز از آن نداشت. نزدیک محل دفن زباله که رسیدند، ناهید شیشه ها را بالا زد و کولر ماشین را زد. پیر سگ همین کولرم دریغ میکنه از من. با 1000 زحمت رازیش کردم ببره درستش کنه. از دور کوههایی از زباله تا چشم کار میکرد به چشم میخورد. بولدوزرها و کمپرسیها بر بالای بعضی از آنها کار میکردند. از آن فاصله مثل ماشین‌های اسباب بازی کودکانه به نظر میرسیدند. انبوهی از لکه‌های سیاه آسمان را پوشانیده بود. نزدیکتر که شد، دسته‌های انبوهی از کرکس‌ها را دید که به آهستگی بر بالای کوه‌های متعفن چرخ می‌زدند. بوی دود ناشی از سوختن زباله همراه بوهای سرگیجه آور و تهوع‌زا از درز ماشین به داخل می‌خزید. نزدیکتر که شدند، انبوهی از آدم‌ها، بیشتر بچه و گاه مسن را دیدند که هر کدام با کیسه‌ای بر دوش کنار زباله‌ها مشغول بودند. از آن فاصله صورتشان معلوم نبود. ماشین را که دیدند، بعضی‌هایشان به سمت ساختمانی آجری پیش آمدند. ناهید هم ماشین را روبروی همان ساختمان پارک کرد. چندین انبار نیمه مخروبه اما با در آهنی و قفل‌های بزرگ کنار هم ردیف بود. ناهید از داشبورد دست کلیدی درآورد. بوق زد. پیرمردی در آهنی را گشود. با ماشین داخل شد. میم به پیرمرد اشاره کرد. ناهید متوجه شد. نیمه کوره، اما کسی نمیدونه. بیشتر گوشاش کار میکنه. اگه حرفی نزنی نمیفهمه. تو پیاده نشو تا من بگم سگا رو هم ببنده که سر و صدا نکنند. و از ماشین پیاده شد و به سراغ پیرمرد رفت. چند کلمه ای با او صحبت کرد. پیرمرد سگها را به داخل سوله سرپوشیده هدایت کرد. خودش هم به دنبالشان وارد شد. ناهید به نزدیک ماشین آمد و اشاره کرد که پیاده شود. با کلید دستش در اتاقی را در کنار درب بزرگ آهنی باز کرد و کنار ایستاد تا میم وارد شود. دوباره در را پشت سرش بست. ساختمان 2 اتاق تو در تو بود با یخچال و گاز و چند تیکه ظرف و قالی نیمدار بر کف آن. ناهید از یخچال برای او بطری آبی بیرون آورد. اطمینان داد که جایش امن است. اگر چیزی می‌خواهد از یخچال بردارد. اگر هم خسته است در تخت اتاق پشتی استراحت کند و اضافه کرد: من 1 ربع یا حداکثر نیم ساعتی کار دارم. باید حساب بچه‌ها رو تصفیه کنم. بارشون رو وزن کنم و پول بهشون بدم. میم یادآوری کرد: سرتو کلاه نمیذارن؟ مثلا سنگ و سرب و آشغال قاطی پلاستیکا کنن؟
ناهید خندید. اوایل چرا، ولی بعدش فهمیدن من خودم این کارم. خنده‌اش را خورد و با تلخی اضافه کرد: حالا هم که فرقی نمی‌کنه. اگرم بکنن خودمو میزنم به نفهمی. پول جمع کنم که اون دیوس از سوراخ وافور دودش کنه و شب با کمربند بیفته بجونم. و انگار از گفتن جمله آخر خود ناراحت شد، زیرا نه ایستاد و به سمت در رفت و دوباره در را پشت سرش بست. از محوطه صدای هیاهوی بچه‌ها می آمد. میم بلند شد. از کنار پرده پشت پنجره سرک کشید. چند دختر و پسر 10-12 ساله با صورت‌های سیاه و دود گرفته و موهای کثیف و به هم چسبیده، هر کدام کیسه پلاستیکی بر دوش، پشت در سوله صف ایستاده و سر و صدا می‌کردند. دلش گرفت. بطری آب را روی میز گذاشت و به اتاق دیگر رفت. پرده را بالا زد. بیشتر شبیه اتاق خواب بود، با چند کمد فلزی و چوبی قفل خورده و تختی فلزی و کهنه. ملافه ها اما سفید و مرتب بودند. با احتیاط لبه رو تختی را پس زد و دراز کشید. فکری آزاردهنده از لحظه ورود به اتاق چون مگسی سمج لحظه ای رهایش نمی کرد. آیا او اولین کسی بود که ناهید با خود به اینجا آورده بود؟ شواهد که چنین چیزی را نشان نمیداد. مشخص بود که ناهید دفعه اولش نبود که این کار را می‌کرد. اینکه قبل از او پیاده شد تا پیرمرد سگ‌ها را به داخل سوله ببرد تا سر و صدا راه نیندازند، چیزی نبود که در همان لحظه به فکر ناهید رسیده باشد، یا بستن در اتاق پشت سرشان و کشیدن پرده‌ها. ولی ناهید خودش عکس اینها را گفته بود. دلیلی نداشت به او دروغ بگوید، به او که با صداقت تمام همه چیزش را گفته بود و تأکید کرده بود که این شاید آخرین دیدارشان باشد و او قصد مهاجرت دارد. و افکارش خندید. هنوز هیچی نشده بود، نقش عاشقای حسود را داشت بازی می‌کرد، درست مثل شوهرش. سرش هنوز گیج می‌زد و تهوعش بدتر شده بود. بوی سمج زباله تا توی تخت خواب هم می‌رسید. به خواب رفت. وقتی بیدار شد، بوی پیاز سرخ شده و زردچوبه، شاید هم زعفران، از اتاق جلویی می آمد. برخاست، به آنجا رفت. ناهید را دید. لباسش را عوض کرده بود و پلیوری یقه اسکی و سفید با دامنی سبز با گلهای زرد آفتابگردان به تن داشت. موهای سیاه و براقش را پشت سر با کشی بسته بود. با خود فکر کرد: حتما اینجا حموم داره که دوش گرفته. من چرا ندیدم؟ و بلافاصله حدس زد که احتمالاً دوش و مستراح کنار هم در حیاط هستند، شاید هم درون سوله انبار. ناهید به صدای پای او سر برگرداند. لبخند زد. نخواستم بیدارت کنم، حوصله‌ام سر رفت. گفتم بعد مدت‌ها اینجا غذا درست کنم، هرچند خیلی مواد اولیه نبود. میم گفت راضی به زحمتش نیست و بیشتر می‌خواهد او را ببیند و حرف بزند، مخصوصاً که حالا سوء ظن شوهرش را هم فهمیده و کمی می‌ترسد. ناهید قهقهه زد. اون کونگشادتر از اینه که این وقت روز از پا منقلش باشه بیاد اینجا. بیشتر با تلفن چک میکنه منو دیوس. لفظ دیوس از زبانش نمی افتاد. میم نزدیکش شد و دستش را دور کمرش حلقه کرد. لبهایش را کنار گردن دراز و کشیده ناهید زیر موهای خیسش فرو برد. دست ناهید با قاشق توی دستش لرزید. میم لبش را نزدیکتر برد و نرمی گوشش را بوسید. با دندانهایش یقه پلیور زخیمش را پایین کشید. ناهید نفس میزد. پلیور که پایین تر رفت، لکه کبودی روی شانه اش را دید. یاد کودکیش افتاد. بیدرنگ فهمید. رد کبودی اثر شلاق بود. خودش در این مدت کوتاه تجربه زیادی کسب کرده بود. ناهید خاموش بود و تند پیازداغ را هم میزد. میم دو زانو نشست و دهانش را زیر پلیور به گودی کمرگاهش چسباند. آنجا هم پر از زخم و کبودی بود. میم دهانش تلخ و گز شد. یک لحظه تصمیم گرفت دست بکشد. دوباره حس تهوعی که از صبح آن روز دست از سرش بر نداشته بود به سراغش آمد. اما دیگر نمیشد. شبها و روزهای بیشماری خواب این لحظه را دیده بود. عنان از کف عقلش به در رفته و حالا احساسش چیره بر او بود. ناهید ناله‌هایی کوتاه سر داد، اما همچنان صدای خوردن قاشق به ماهیتابه نیز به گوش میم می‌رسید. با دستهایش دامن گلدارش را بالا زد.
سرش را به زیر آن فرو برد. لبهای تبدارش را میان کپلهای ناهید فرو برد. بویید و با زبانش تن نرم او را لیسید. ناهید ناله میزد، اما هنوز بر نگشته بود. میم چنین اجازه‌ای به او نمیداد. کلاسی فشرده و یک هفته‌ای اختر مفید واقع شده بود. او را به درجه استادی رسانده بود. با زبانش از گودی کمرگاه تا شکاف میان کپلهایش را لیس زد. گاه گاز کوچکی می گرفت. ناهید گر گرفته بود. جیغ‌های کوتاه می زد. آه می کشید و قربان صدقه او می رفت. میم شوری اشک را روی گونه اش حس کرد. از تعداد کبودی‌های تن ناهید متأثر شده بود. ناهید برگشت. او نیز بلند شد. پلیور ناهید را با حرکتی جنون‌آمیز بر تنش پاره کرد. پستان‌های خوشتراش و گرد او را در دست گرفت. هر کدام به دستی. به آرامی لمسشان کرد. داغ و تپنده. 2 جوجه گنجشک پر در نیاورده. آهی کشید و گفت: آن سیب سرخ پدر مرا از بهشت بیرون کرد. این سیب‌های کال با من چه خواهند کرد؟ ناهید نمی‌فهمید چه می‌گوید. گوشش زنگ می‌زد. روی پا بلند شد و با فشار دستانش میم را دوباره روبروی خود به زانو درآورد. دامنش در نیمه راه ران‌های کشیده و پرش گیر کرده بود. دهان تبدار و جستجوگر میم از گودی مدور ناف به موهای ابریشمی روییده بر تپه ونوس رسید. موهای زهارش که با مدل برمودایی مثلثی با قلبی واژگون تازه اصلاح شده بود. مادگی ناهید چون دانه گندمی متورم و در حال جوانه زدن با شکافی خوشتراش در وسط و لپه‌های برجسته و متقارن در 2 طرف زیر دهانش نبض می‌زد. دوباره نالید: گندم بهشت تو بودی تو. من اشتباه فکر می‌کردم. گندم تویی و هرچه سر اجداد من از ازل تا ابد آمده از بد و از خوب به پای تو نوشته شده. ناهید دهان میم را که لحظه ای در فضا به هذیانگویی پرداخته بود دوباره به میان پاهایش فشرد. پشت گردنش را گرفته بود و سرش را به تن خود می فشرد. میم حالت خفگی پیدا کرده بود. دستها و تن ناهید تشنج گرفته و می لرزید، اما باز هم با قدرتی جنون‌آمیز سر و گردن میم را به خودش بیشتر و بیشتر می فشرد. میم لبه دامن ناهید را بالا زد. هوا زیر دامن ناهید کم نبود، اما دهانش چنان به شتاب در اعماق تن ناهید در رفت و آمد بود که نفس کشیدن را برایش دشوار می کرد. نالید: داستایوفسکی اشتباه می کرد که گفته بود ما همه از زیر شنل گوگول به در آمده ایم. واقعیتش این بود و هست که هنر، چه می گویم، انسانیت به تمامی از زیر دامن زن سر برآورده است. آرزویمان در تمام عمر هم برگشتن به همان جاست، به همان بهشت گم شده. میم چنان خاخامی مومن سر فرو برده در زبور برابر دیوار ندبه، تمام تن و نه تنها سرش در رفت و آمدی منظم بود. نور از لابلای گلبرگ‌های آفتابگردان دامنش چشمان نیمه باز میم را نوازش می‌دادند. در ژرفای این گرداب که فرا گرفته بودش دوباره یاد بچگیش افتاد، یاد درخت توت، یاد برگ‌هایش و بازی نور از لابلای آنها بر صورتش وقتی که در سبد گهواره اش به آرامی خفته بود. تنها تفاوت این بود که صدای گنجشکی به گوشش نمی رسید. به جای آن صدای ناله های بریده و اوج یابنده ناهید با صدای یک نواخت جلز و ولز روغن سوخته در هم می آمیخت. میم چنان خاخامی مومن سر فرو برده در زبور برابر دیوار ندبه، تمام تن و نه تنها سرش در رفت و آمدی منظم بود. نور از لابلای گلبرگ‌های آفتابگردان دامنش چشمان نیمه باز میم را نوازش می‌دادند. در ژرفای این گرداب که فرا گرفته بودش دوباره یاد بچگیش افتاد، یاد درخت توت، یاد برگ‌هایش و بازی نور از لابلای آنها بر صورتش وقتی که در سبد گهواره‌اش به آرامی خفته بود. تنها تفاوت این بود که صدای گنجشکی به گوشش نمی رسید. به جای آن صدای ناله های بریده و اوجیابندی ناهید با صدای یک نواخت جلز و ولز روغن سوخته در هم می آمیخت. سرش را بیشتر و بیشتر در آن کندوی کوچک شهدآلود، در آن چشمه زلال لذت ناب فرو می برد و همزمان با دستانش دایره وار و آهنگین کپلهای ناهید را نوازش می کرد.
در آخرین لحظات روغن توی ماهیتابه گر گرفت و شعله کشید. پیش از آن که در اتاقک با ضربه تبری ناغافل در هم شکسته شود، چیزی به پشت سر میم خورد و او بیهوش کف زمین غلتید. بخش 19. نمیخواستم نام چنگیز را بدانم، نمیخواستم نام نادر را بدانم، نام شاهان را، محمد خواجه و تیمور لنگ، نام خفت دهندگان را نمیخواستم و خفت چشندگان را. میخواستم نام تو را بدانم، شاملو. با صدای زوزه شغالی از دوردست به هوش آمد. نیمه برهنه بود و به پشت بر شیب تپه‌ای از زباله افتاده بود. بر انبوهی از کاغذ و نایلون و کاندوم‌های آلوده و مستعمل، پارچه و پوست سیب و موز و انار. آهی کشید. ظاهراً اینجا تنها جایی بود که دوباره ماحصل زندگی همه ساکنان این شهر بی هدف به هم می رسید. پوست خربزه‌ای که کارگر گرسنه‌ای به عنوان نهار تهش را تراشیده و با نان خورده بود، در کنار برش‌های کیاموزی که در شب نشینی‌های با شکوه بالای شهر نیمه گازی زده شده و رها شده بود. سرنگ‌های آلوده و سیاه معتادان خاک سفید در کنار تکه پارچه‌های حریر و دکمه سردست لباس ساکنان فرشته و الهیه. خنده اش گرفت از فکرهای بی موقع و نابجایی که به سرش هجوم آورده بود. پشت گردنش به شدت درد می کرد و می سوخت. به زحمت دستش را بالا آورد و پشت سرش را مالید. خیس شد. سخت بود در نور اندک ماه که ببیند خون است. پیرهنش پاره شده و بوی تند روغن سوخته می داد. دستش به برجستگی روی لباسش رسید. به زحمت دست در جیبش کرد و کتاب خون‌آلود را بیرون کشید. معمای آستارته. مجال خواندنش را نیافته بود. با خود اندیشید. معمای اختر، ایشدار حل نشده بود. سرش را برگرداند. ستاره ها در آسمان سوسو می زدند. کاش می شد ونوس را پیدا می کرد. ناهید را. یاد افکار مادرش در آن شب افتاد. در اولین شبی که به این نتیجه رسیده بود که فرزند درون شکمش نابغه است. او مسئولیت پذیرفته بود. گیرم در رویا. مادرش در آرزوی کشف ستاره ها به او دل بسته بود. در آرزوی جاودانه شدن و او شکست خورده بود. تنها چیزی که برایش برمغان آورده بود زندگی پر از مهنتش بود و خودسوزیش مقابل در بسته و عبوس زندان. آن زمان که دیگر صبرش به انتها رسیده و امیدش را جوابهای سربالا و ریشخندهای زندانبانان به یأس کشانده بود. پارچه‌ای در نسیم متعفن شامگاهی در نزدیکش تکان می‌خورد. پچ‌پچی مبهم نجوای زمزمه واری چون لالایی به گوشش رسید. اختر آن لحظه در کدامین تخت در حال تکاپو بود. تکاپویی برای آنکه شاید اندکی آتش سیری ناپذیر باستانیش را فرو بنشاند. بر سر ناهید چه آمده بود؟ زنده بود یا مرده؟ و اگر زنده بود به چه فکر می‌کرد؟ مشغول چه کاری بود؟ چشمش را به زحمت مالید، بیشک با ناخن سبابه انگشت دست چپش. نفسش به دشواری بیرون می آمد. گیج و منگ بود. اما اگر یکی در آن لحظه از او می پرسید که آخرین خواسته اش چیست، بیشک جواب می داد که دیگر نه رویای دگرگون کردن جهان را دارد، نه کشف اسرار لایتناهی کهکشانها را و نه حتی افشاندن تخم کارخانه های پرنده در بیابانهای بکر و بدوی جهان سوم را، بلکه می‌خواهد فقط و فقط از یک چیز سر در بیاورد، اینکه ناهید پیش از فرود تبر بر فرقش به ارگاسم رسیده یا نه، برای نخستین بار لذت جنسی را تجربه کرده. صدای بال زدن آمد. کرکسی سمج، شاید پیشاهنگ گروه، شاید عاقل‌ترینشان، شاید هم نابغه تمام نژادش بر کپه‌ای آشغال روبرویش نشسته و خونسرد و بی‌تفاوت جان دادن او را تحت نظر داشت. به زحمت لبخندی بر لبانش نشست. تو چی کرکس؟ لاشخور مهربان. تو که آن موقع بیشک بالای سر ما در پرواز بودی، ندیدی؟ از ورای پنجره، پوشال سقف اتاق، حتی صدایش را هم نشنیدی؟ بویش را چی؟ شما که شامه‌تان قوی است. آهی کشید. عمر من حرام نشده بود اگر پاسخ همین یک سوال را دریافته بودم، اما حیف. بخش 20. چگونه است؟ آیا انسان خطای خداست یا خدا خطای انسان؟ نیچه، غروب بت‌ها.
و تو ای بانوی گرامی، ای تجسم تمام و کمال مهر مادری، میبینم که نتوانسته ای بر کنجکاویت غلبه نمایی، نصیحت مرا گوش کنی و کتاب را به گوشه ای پرت کنی. عیبی ندارد، آخر من وارث همان قصه گوهای قدیمی هستم و تو شنونده ای از شنوندگان همان جادوگران نشسته بر کنار آتش باستانی. حالا که کار از کار گذشته است، تو به صفحه آخر رسیده ای. مهم هم نیست. کنجکاوی میراثی اساطیری است که از نخستین تک‌سلولی‌های دریاها و اقیانوس‌های کهن کامبریان به من و تو رسیده است. دردی درمان ناپذیر است. پس همچنان که با یک دست پستانت را در دهان نوزاد 6 روزه‌ات گذاشته ای، همچنان که با دست دیگر کتاب را گرفته و در حال خواندن واپسین واژه‌های آن هستی، به آخرین توصیه‌ام گوش کن. از تو میخواهم، عاجزانه تقاضا میکنم، در احوال نوزادت دقیق شو. به آروغهایش به دقت گوش بسپار. هنگام تعویض پوشک به کیفیت و کمیت مدفوعش توجه کن. و اگر نشانگان ناهنجاری نبوغ را در دلبندت یافتی، تأمل نکن. پیش از آن که دیر شود، دست بالا زن و فکری برایش بکن. پایان. عین خ. زمستان 1395. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقای فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام بستر خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمامی فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید، در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. avayaboof.com